مثل این که نمیخواد اجازه بده. یه نسبم که چیز عجب متوسطی دارم، کارش نمیشه کرد. من دارم رکورد میکنم چون در هر صورت در نظر گرفته بودم که ممکنه سری جا قطع بشه. چی بگم، واقعا چی کارش میشه کرد. ولی آره این یکی از دلایلی که چرا استریم نمیکنم. و اینکه اینو میخواستم بگم سینا، اولا که بچه‌ها گیج نشن، من همزمان تو توییچ و یوتیوب دارم استریم میکنم بابت همین موضوع. من دارم از دو جا دارم چت میگیرم، الان نگن که خب این داره با خودش صحبت میکنه، هرچند که اونم اوکی فرقی نمیکنه. یه سری جاها مخاطب از من میخواد که من مثلا توی یه نقطه خودم رو حبس کنم. خب یعنی فقط راجع به ویدیو گیم صحبت کن و فقط راجع به فیفا مثلا صحبت کن، مثلا میگم. خب من کنت دیگه، یعنی واقعا اصلا به خاطر مخاطب اون کاره رو نمیکنم. الان آرکین تو زندگیم خیلی نقش داره، در نتیجه راجع به آرکین صحبت خواهم کرد. و مثلا میگم الان 2 ماه دیگه فکر کنم چنل بشه کلا کتاب. چطوری امیر؟ کلا بشه راجع به کتاب صحبت کنم، راجع به یه سری کتاب و یه سری چیزای دیگه که معجب میشه، چون اکثر مخاطبام جنرالیست نیستن. گذری باشه. آره الان من هر چی آرکین میذارم دیفالت داره بالای 1 ویو رو میگیره. خب اصلا من تو یه هفته پر شد، تو یه هفته 4000 ساعت واچ تایم من پر شد. اینطوری بودم که واقعا نمیدونم چه حسی داشته باشم. من چون آرکینه، چون داریم راجع به آرکین صحبت میکنیم، بذار تماتیک قضیه رو جلو ببرم. دقیقا فاز سیلکو رو داشتم که آره دیگه جلوی استاتیو وندر میشینه و اینطوری میکنه که او فاک الان میفهمم چی شد قضیه. حداقل این سفر شما داشته باشید. منم دقیقا همونطوری هم الان اینجوری هم که نیشن آف زان درآمدزایی یوتیوب 4000 ساعت واچ تایم واقعا هیچ حسی نداره برام، چون حس نمیکنم چیزی به دست آوردم، چون مخاطب گذریه، چون صرفا آرکین رو دوست داره آرکین رو میبینه و رد میشه میره. منتها اوکیه، اشکالی نداره، منم آرکین رو دوست دارم، پس راجبش با هم دوره هم صحبت میکنیم. حالا نهایت یکی هم از خود کرکتر من خوشش میاد و محتوا رو دنبال میکنه. ولی آره نیاز بود اینو بگم که بنده حس نمیکنم که موفق شدم. یوتیوب هم داره میتره کنه همون 6 تا ویو، اونقدر فرقی نمیکنه. حالا امیدوارم که اونقدر قطع نشیم. نیازی نیست دلت بسوزه امیر، من خودم با این قضیه اوکی ام. یعنی جای دیگه هم لایوی، آره تو توییچ هم لایوم. چی میگن، نیازی نیست کسی واقعا دلش بسوزه. اولا که مرسی حالا این حرفو میزنی، لطفتو میرسونه که مثلا دوست داری ویو من بیشتر باشه این حرفا. ولی من میگم من یک سری جاها با اینکه خودم رو اذیت میکنه ها، چون من دوست دارم آقا مثلا من یه حرفی میزنم به نظر من خیلی نیتپیکه، خیلی چیز نیشیه، هر کسی بهش توجه نمیکنه، چیز عمیقیه. خب من قطعا دوست دارم راجع به اون چیز صحبت کنم با بقیه و بشنون. خب منتها چون یک سری جاها احمقانه است، یعنی این تناقضه رو خودم نمیتونم هندلش کنم، چون صرفا تخلیه ذهنی از ویدیوه و مخاطب رو در نظر نمیگیرم، خیلی پیچیده میشه. یعنی کامنت میگیرم که آقا ویدیو خیلی پیچیده است، اصلا این سری کلماتی میگی که توضیح نمیدی و این حرفا، و کاملا همشون برای من قابل احترام، قابل درکه، به خاطر اینکه واقعا هم همینه. یعنی مثلا من دارم یه اثری رو میبینم، یهو به ذهنم میرسه پارالاکس ویو. خب این پارالاکس ویو من توضیح نمیدم چیه، ولی راجبش صحبت میکنم چون میدونی اثر رو تجربه کردم و اینطوری هم که اوکی دیگه مخاطب هم هم سطح و هم لول منه. نمیام مخاطب و یه چیز پایین‌تر در نظر بگیرم که بخوام بهش توضیح بدم، هرچند این دیدم اشتباهه. یعنی چون یه موضوع بلد نیست دلیل بر این نمیشه که پایین‌تر باشه. آقا توضیح بده دیگه، اوکیه. ولی حالا قربون رایان، چطوری لپ چرا واسه یه مدت ویو بالاست تبلیغ یوتیوب رو باز نمی‌کنی بعدن اذیت میکنه؟ آها چرا انقدر بدون ویرگول خوندم. الان اگه باز کنم چیزا رو، اولا که بخوام اپلای کنم خب باید یا یه دوستی تو خارج از کشور داشته باشم یا باید چیز کنم،
چیکار باید بکنم؟ انروپی و اینجور سایت برایتم انروپی و اینجور سایت ها باید پیگیر بشم که قبول نمیکنن، چون اون میانگین ویو تو دارن نگاه میکنن دیگه. طرف بیاد ببینه یه ویدیو 1000 تا ویو خورده، ویدیو بعد 6 تا داره ویو میخوره، اصلا قبول نمیکنه که بخواد تو درآمدزایی بکنی. و اینکه نه، صدمه نمیبینه چنل، به خاطر اینکه این واچ تایمی که الان من پر کردم 4000 ساعت تا سال بعد میمونه که سال بعد ریست بشه، من دوباره اون 4000 ساعت رو بتونم پر کنم. یعنی من تا سال دیگه ممکنه هر ویدیویی بذارم هیت باشه و ازش بتونم درآمدم داشته باشم. ولی خب نمیخوام اونقدر روش حساب کنم دیگه. اصلا من یه دلیلی که تونستم محتواهام، با اینکه میدونم یه سری جا پیچیده است، میدونم یه سری جا واقعا به ترکا افیلیت نمیدن، با اینکه یه سری جا میدونم اذیت میکنه و اینا، ولی تونستم اینقدر پشنت نگه دارم ویدیوامو، این بود که اما به ویو و پول اهمیت ندم دیگه. ببینم یعنی من یه جایی خودم رو پیدا کردم و این تصمیم رو گرفتم که آقا اوکی، اگه من هیچ درآمدی نداشته باشم از یوتیوب، هیچ کی نگاه نکنه، بازم ویدیو درست میکنم و وقتی جوابم آره است، خب پس ولش کن دیگه، چرا خودم علکی اذیت کنم. مخاطب مک در نظر بگیر، همه چیز کامل از صفر میگی، برو بریم. اگه به مگ باشه که اون میگه کیفیت میکروفون من مثلا در حد آپاراتیه، ولی اینجوری هم حاجی چی میخوای از من؟ مثلا سوار لامبورگینی برات ویدیو درست کنم؟ من به خودم اهمیت میدم، من پنکر رو روشن میکنم، حالا کیفیت صدا میخواد کم بشه هم بشه، چون اذیت میشم، نه اینکه مثلا در اون حد مخاطب تخمم. ولی خب من ترکیه ام، اگه کمک خواستی خوشحال میشم، در حد توان کمک کنم. قربون نایرزا، قربونت، یعنی صرفا همین، چیزی بیشتر نمیتونم بگم. باید ببینم چیکار میخوام بکنم. یه ذره گیجم، یه ذره چشید، یه ذره اون طعم کامنت ها و مخاطبی که مثلا میمد. ببین من عشق میکردم، یعنی واقعا این روزا که داشتم ویدیو آرکینو میذاشتم، مخاطبا میمدن چیز میکردن، کامنت میذاشتن که آره حالم گرفته است مثلا. حالا یه سری جا خیلی اگزاجره، یعنی قبول ندارم که یه نفر مثلا باید کل زندگیش حول محور آرکین بچرخه، ولی مثلا بچه‌ها کامنت میذاشتن که الان که آرکین نیست نمیدونم با زندگیم چیکار کنم، و اینقدر تونسته بودم فضایی رو درست کنم که راحت مخاطب این حرفا رو بزنه و حس نکنه جای بدیه. یعنی مثلا حتی کامنت گرفتم که آقا من باورم نمیشه یه نفر دیگه مثلا مثل من زار زده با آرکین، مثلا چه بدونم، خوشحالم که توی این کامنت اینجا میتونم بگم که آره منم گریه کردم، اگه بچگونه به نظر میادم یه موقع منو نزنید که خب نه واقعا بچگونه نیست. اوکی دیگه، احساسات رو که نمیشه زیر سوال برد. ولی خب من اصفهانم، به یهودیت دعوتت میکنم. بله بله. آره خلاصه که ذره طعمش چشید، اینطوری هم که نه I have to make it. I have to make it. ای خدایا، باید ملت رو میلک کنم. آره بچه ها، آرکین خیلی خوبه. آره حتم. ولی آره دیگه این صحبت ها فعلا به نظرم اونقدر چی بسه. حالا ما از هفته قبل که آرکین با تحلیل تو کنار شیم، کلا ذهنمون گیره اونجاست و گیجم. یه سری سوالا رو همون اصلا کامیونیتی هم چیز کردم، یه سری سوالا بپرسید جواب میدم و این حرفا. یه سری چیزا رو نوشتم، الان بهشون اشاره میکنم و اینا ویدیو میشه. ازتون میخوام که به هم اجازه بدید من این صحبت ها رو بکنم و پشت سر هم راجع به این چیزایی که نوشتم، پشت سر هم این چیزایی که نوشتم و بگم. ما بین حرفایی که دارم میزنم اگه چیزی تو ذهنتون اومد، میدونم شاید یه ذره زحمت داشته باشه، ولی ازتون میخوام که نگه دارید، یه جا برای خودتون بنویسید، یادداشت کنید. من تمام این چیزی که نوشتم تموم شه، این قراره توی قالب ویدیویی قرار بگیره. جدای از اون خب مشخصا شما اینجا هستید و سوالها رو میپرسید و من اونقدری که اطلاعات دارم جواب میدم. بعد از اون میشینیم چیز میکنیم، ویدیوی نکریت با کارگردان آرکین رو ببینیم و اون سوال جوابا و اون چیزایش که مهمه رو من باز به ویدیو اضافه میکنم. برو بریم کانتنت قطری. کلا ویدیو یه طور هست انگار رفیق آدم نشسته داره تعریف میکنه. هدفم هم همینه،
هدفم هم همینه. یعنی من یه چیزی مثلا داشت به یکی از دوستان میگفتم، یکی از دوستان به هم برگشت گفتش که خب تو چرا مثلا میای یک ریویوی رو میبینی؟ اون زمانی بود که خیلی ویدیو بیشتر میدیدم و حتی یه موقع همون حرفا رو مستقیم تکرار میکردم، اصلا خودم نمیتونستم از خودم حرف بزنم، توانشو نداشتم. یه چیزی که یادم افتاد و گفتم اینطوری بود که آقا دیدی وقتی یه سریال میبینی بعد میری این ور اون ور نکاتشو میبینی، ریویوشو میخونی و میای راجبه به چیزی که جفتتون دیدید با دوستت صحبت میکنی؟ من میخوام همون کارو بکنم. تموم شد. یعنی نمیگم هدف کل چنلم اینه ها، ولی دوست دارم بتونم اون حسه رو در بیارم. یعنی اون حس آقا نشستید کافه داری شاخه به شاخه راجب مزخرف ترین چیزا صحبت میکنی و حال بده دیگه. منتها اون اکثرا شکل محتوا سازه که تو یوتیوب هستن اینطوری نیستن و عملا دارن محتوا میسازن، عملا دارن محتوا درست میکنن، تحلیل فلان چیز، چه بدونم چیزای این شکلی دیگه. من یه سری جاها اونطوری نیستم، اصلا نمیتونم درست کنم. اوکی آره صحبت میکنم. خب پس من چیز میکنم، پس من این چیزی رو که نوشتم و میخونم و این ما بین چیزی تو ذهنتون اومد بگید. یه ذره این تیکه ممکنه فرمالیته بشه چون اول میخواستم ویدیو کنم، یه ذره اینجوری بودم که اوکی چیکار کنم باشه اینا. آره خب من رو متن شروع میکنم، از روشم میخونم دیگه، یعنی اینجا به بعد آها اگه کسی داره الان استریمو میبینه و اگه نمیدونم تایتلا آپدیت شدن نشدن من نمیتونم ببینم متاسفانه به خاطر وی پی ان و خوب بودن ایران. مخاطب این استریم کسی که آرکین رو دیده، بچه ها آرکین سیزن 2 را دیده است. هیوی اسپویلر وحشتناک و لطفا این تجربه خودتون رو خراب نکنید دیگه. آره خب نیازه بگم که نیومدم سوالا رو به چی؟ وای غلط املایی دارم تو متنم، فاک درست نکردم اینا رو، به فاک رفتیم. وای خدایا همون بر رکورد میکردم اشتباه شد. سلام تازه با چند داشته شدم با همون کار حال میکنم. لطف دارید دادش عزیزه. غلطم گن زدیم خراب شد. من فرض کن ویدیویی که رکورد میکنم الان دقیقا همین جوریه. خب برای همینه پیچیده است، چون مثلا برین استورم شدم، هر چی تو ذهنمه پشت سر هم نوشتم، بعد اون لحظه که بعد این چرک نویسم رو مشخصا مثلا مرتب کنم میتونم که فاکیت همونو ویدیو یه سری سوال و جواب میخوام در رابطه با آرکین مثلا چیز کنم. غلط چیه؟ غلط املایی شکارکاره؟ نفهمیدم. خب ببینید کلا خودم به خاطر پیش زمینه‌ای که دارم نسبت به لیگ و لور اصلا یک سری جاها سورپرایز می شدم از سوال و بحث هایی که داره میشه و چیزی که مخاطب مطرح میکنه که آقا چرا این اتفاقی داره میافته، در صورتی که همچین چیزی اصلا به ذهن من نمیرسید. یعنی من اینطوری بودم که اوکی دیگه اینو میدونم چرا، خب ولی مخاطبی که فقط انیمیشن دیده یک سری جا اینطوریه که خب همچین چیزهایی توی اثر بود و جواب اون سوالها داده شده بود، یا اینکه نه من باید برم یک مدیوم دیگر رو اکسپلور کنم، برم یک مدیوم دیگه که حالا میخواد کتاب باشه، میخواد بازی باشه، هر چی میخواد باشه، برم اونجا بگردم تا جواب سوالامو بگیرم. یک ویدیو گیم ادپتیشن اینطوری خوب نمیشه. اصلا کل ارورها و خطاهایی که ویدیو گیم ادپتیشن ها داشتن و آرکین اومد گفتی معجزه کرد همه اونا رو گرفت، این بود که تو نیازی نیست از لیگ هیچی بدونی. خب پس این چیز خوبی نیست حتما
که ما مثلا بریم 4 نفری که لیگ پلیرن رو ببینیم، بگیم آها جواب همه این سوالا در یک مدیوم دیگه هست، پس هیچی مشکلی نداره. اتفاقا ما باید در نظر بگیریم که چیزهایی که اثر توی خودش داره اینطوری بدون جواب میذاره چرا بدون جواب میذاره. و به نسبت اینا من توی کامیونیتی یوتیوب گفتم که آقا یه سری سوال که تو ذهنتون هست بپرسید، حالا هر چقدر میخواد سطحی باشه سطحی باشه، میخواد به یوتیوب مرتبط باشه، میخواد به لول مرتبط باشه، به چیزهای مختلف مرتبط باشه، بگید من جواب میدم. و آره هر سوالی باشه مربوط به آرکین باشه تا اونجا که بتونم و مغزم بکشه فعلا جواب میدم. بعد یه سری چی انصافا بیشترش رو توضیح داد سری. آره یک سری چیزا رو توضیح ندادم، به صورت تماتیک توضیح داد. مثلا بچه ها اینطوری بودن که آقا خب چی باعث میشه این آرکین نابود کننده باشه؟ خیلی سوال خوبی هم هست خب، ولی جدای از اینکه چی انسان رو کارپت میکنه و به نسبت لور بازی میتونی اون قضیه وید باشه و عملا یک جای خالیه، یه نمیخوام بگم حتما نبوغ، یه سجا وظیفه‌ش بود که این کار رو انجام بده، ولی توی اون شکل تماتیکی که برای خودش چیده بود آرکین، داستان تماتیکی که چیده بود، اون دوالیتی کرییشن و دیستراکشن که مستقیم ویکتور یک سری جاها بهش اشاره میکنه، میدونیم که این عنصر زندگی جادو یک سری جاها که همینه، در لحظه هم داره میسازه هم از بین میبره. و خب حالا این سورس قدرت رو وقتی دست یک نفر بدی، قدرت اوکی کلیشه‌ایه ولی کار میکنه. قدرت به خودی خود همینطوری خراب میکنه، مخصوصا که تو یک تصویر کلی از اون چیزا نداشته باشی، یک تصمیم اشتباهی میگیری که زندگی همه رو بین میبری صرفا به خاطر اینکه قدرت داشتی. ببین همچین منطقی الان مثلا واسه اونی که فقط انیمیشن میبینه کار میکنه. خب یک سری جا حتی کلیشه‌ای هم میشه، ولی مثلا میگم واسه منی که لول پلی دادم این کانتکست دیگه هم میتونه داشته باشه که آقا صرفا اون جادوی مثلا توی زمین و اون دوالیتی کریشن و دیستراکشن نیست، بلکه چیزم هست، تو یه ویدی داری، واچرا رو داری، تو ایسول رو داری، بیسیکلی خدا تو بازی هست. اینطور نیستش که یک تصوری از خدا باشه، یک ایمبادیمنتی از خدا باشه، لیترال خدا داره بازی. خب ایسول آرین سول الان براتون میارم عکسشو ببینید. داستانش رو خیلی کوتاه بخوام بگم، زمانی که کل دنیا وید بود، هیچی بود. ببین به شکل روایت رایت خیلی مهمه، با این کلمات بازی میکنه، با این داستانه بازی میکنه. میگه هیچی بود، اول هیچی بود. بعد تو وقتی خیلی صاف و ساده بخوای این کلمه رو برداشت کنی، خب یعنی اول هیچی بود دیگه، ولی نه، اینجا منظور از هیچی میتونه وید هم باشه، اون nothingless. خب بعد یه موقعی که قبل از اینکه ایسول کهکشان ها و ستاره ها رو به وجود بیاره، کسایی بودن به اسم واچرها، واچر لول، کسایی بودن به اسم واچرها که همون ویدیه که 20,000 رو من تو ویدیو میگفتم و مخاطب متوجه نمیشد. یک کوچولو دارم میخوام توضیح بدم که حالا اگه مخاطب دوست داشت مثلا پیگیرش بشه. و اینا اصلا شکلی که زندگی میکردن از حضور خودشون هم آگاه نبودن، یعنی چشم داشتن ولی نمیدیدن، گوش داشتن ولی نمیشنیدن، حتی متوجه حضور خودشون هم نمیشدن. که ایسول میاد میگه که خب من به این تاریکی میخوام روشنایی بدم و ستاره ها رو به وجود میاره. چون فضا روشن میشه، اتاق روشن میشه، یهو 1000 تا واچر بغل هم دیگه اینجوریه که من وجود دارم، what the fuck چیکار کنیم من؟ این way of not livingشون یه سه چیز فارسیش انگار خیلی بد چیده میشه، اون سبک زندگیشون که زندگی نکردنه در اصل، بعد از متوجه حضور خودشون تبدیل میشه به جلوگیری یا از بین بردن این روشنایی و این خلقته. و این یک بالانسی رو توی دنیای رونترا مثلا در میاره که تو سلستیال ها و اسپکت هایی رو داری، که اینا میخوان محافظین این سرزمین و این خلقته باشن،
تو اون ور قضیه ویدی رو داری که مثلا میخوان دائما از بین ببرن این اسپکت ها رو، این خلقت و این روشنایی و این سرزمین هایی که به وجود میاد و مثلا همه اینا از اینجا بخوایم بریم جلوتر وارد یه سری تئوری و دیپلور میشه که خیلی چیز عجیب و غریبی میشه. ولی چرا اینا رو گفتم؟ مهم این داستانی که گفتم نیست، مهم عمق اون داستانه یا چقدر سلسشیال و سوپرنچراله. حرفی که میخوام بزنم اینه که شما وقتی آرکین رو نگاه میکنی حس نمیکنی همچین چیزی رو. یعنی برای مخاطب معمولی که فقط قرار انیمیشن ببینه اون سطح از اسکیل از ماجرا رو نداره. خب یعنی اصلا متوجه نمیشه که داره یک داستان فانتزی سوپرنچرال رو تجربه میکنه. اصلا شکلی که فصل یک جلو میره مخاطب فکر میکنه که خب دیگه کل رونترا خلاصه میشه به پیلتوور و هکستک. چرا؟ چون تو داستان فانتزی وقتی تو میای مثلا یه پورتال میذاری که اون پورتال موجب میشه کرکترها به هر جای دنیا که میخوان سفر کنن، به شکل ناخودآگاه و غیر عمدی دنیا تو داری کوچیک‌تر نشون میدی برعکس به جای که بزرگتر باشه، چون خیلی ساده بین همه جا میشه جابجا شد. جدای از اون دوباره شکلی که سیزن یک رفت جلو انگار یک سری آدم میمون اوگا بوگا بودن، هکستک اومد، خب ما رسیدیم به تکامل. خب اون هکستک از کجا اومد؟ خب این جادوه چطور تو این دنیا وجود داره؟ آرکین یه سری جا دنیای خودشو خوب شهر نداده. نمیگم حالا توی سیزن دو باز یک کم به نظرم بهتره، ولی تو سیزن یک واقعا نه. یعنی تو مثلا اینجوری که آره که یه سری that's some nerd shit for us nerds دیگه too much nerd. اگه خیلی داشت نردی میشد به هم بگید، نمیخوام خیلی واردش بشم، صرفا میخوام اون چی میشه من ویدیو میخوام درست کنم، انقدر به من میگید من کلمه انگلیسی استفاده نکن، کل سرچام شده معنی کلمات که فارسی بگم. گرسپ نه بیرون از حد ادراک، ولش کن همون انگلیسی اون گرسپ این رو نداره مخاطب که اوکی چقدر این دنیا بزرگه، چقدر چیز میز تو خودش جا میده، مخصوصا که اینقدر رو کرکترها فوکسه و باعث میشه خب مخاطب یه سری چیزا رو متوجه نشه و اصلا برداشت دیگه ای بکنه به شکل این که به خاطر شکلی که خود آرکین داستانش رو روایت کرده. این حالا چند تا دلیل مختلف داره، راجبش صحبت میکنم، ولی اینو میخوام در جا همون اول بهتون بگم که آقا داستان اینقدر بزرگه، اینقدر فاز سلستیال داره، یعنی اصلا توی لولی ما داریم صحبت میکنیم که مثلا میگم شما وقتی نورس میفولوژی رو دنبال میکنی اینطوری که 9 رلم، این 9 تا رلم وجود داره و بعد تموم میشه. خب ولی وقتی راجع به رونترا صحبت میکنی میگه نه، من یک رونترا دارم که خود این رونترا 3 تا رلمه، فیزیکال، اسپریچوال و دفرلم داره، به جز اون 7-8 تا چیز سلستیال دیگه داره، یعنی اصلا فراتر از رلمه. خب تو همچین چیزی واقعا حس میکنی تو آرکین؟ نه، چون حس نمیکنی اینطوری که خب اینجا یعنی چی، اون یعنی چی. و این خطهای خود سریال هم هست و یه چیزی که واسه هم مهمه و بخوام بهش اهمیت بدید اینه تو طولانی مدت بچه هر کاری کنید تو طولانی، مرسی از اینترنت که وی پی ان نمیتونم بزنم، تو طولانی مدت هر کاری کنید داستانهای لول به خطا میخوره، آرکین به خطا میخوره. چرا؟ الان بهتون میگم چرا. توی این 10 سالی که لیگ اومده خب یک کتابی نبوده که از طبق اون مثلا همه چی ادپت شه. چمپیون های جدید که میان، یک چمپیون، یک کرکتر که میاد یهو داستان یه منطقه کاملا نسبت به اون باید عوض شه. مثلا میگم سرافین یک کرکتری خواننده است، توی پیلتوور و زانم دقیقا زندگی میکنه، اینجور چیزا هر چی دارم میگم اینا به هم کانکت میشه. این سرافین ما خب یه خواننده که توی پیلتوور و زان هست، وقتی این کرکتر رو توی یهو میخوای اضافه کنی و انقدر محبوبه، چطوری میشه که از قبل اون هیچ کرکتری از نقش این خواننده توی اون منطقه آشنا نبوده، اصلا از وجودیتش خبر نداشته؟
توی اون فرمول داستانگوی رایت گیمز همیشه یه کاری که اینا میکردن این بوده: یک، فضای خالی ما میذاریم، یعنی هر کرکتر رو که میخونی داستانش رو یه بخشی از اون منطقی یا ایونت ها رو داستانش رو میگه. دو، متنه. خب اینا میمدن اسکین مثلا میدادن جدید یا ویجیو یه کرکتری رو آپگرید میکردن، داستانش رو عوض میکردن. داستانم تو قالب متنی خیلی راحت عوض میشد. درسته که 100 تا کرکتر رو یهو باید آپدیت میکردی به نسبت اون داستانه، ولی میتونستن این کارو بکنن. حالا چه میخواد با داستان کوتاه باشه، چه میخواد با داستان کرکتر باشه، چه چیزای دیگه. ولی وقتی الان ما 2 تا رمان داریم، رمان انبسا داریم، رمان روینیشن داریم که یکی از مهمترین ایونت های دنیای رونتراه، تو نمیتونی اون کتاب رو مثلا عوض کنی، باید کلن رتکانش کنی. خب کاری که با بازی ها اینا کردن، یعنی بازی میمد در لحظه داستان بازی اشتباه بود چون با آرکین مچ نمیشد. خب چرا باید اینطوری باشه؟ و حرفم اینه تو طولانی مدت شما بالا بری پایین بیای، قراره یه سری چمپیون، یه سری داستان به پیلتوور و زان اضافه بشه. خب و تو اینا که اضافه میشه تو پیش خودت میگی خب چرا کرکتر آرکین تو سیزن 1 و سیزن 2 اصلا از وجودیت این چیز خبر نداشتن؟ حرفی که میخوام بزنم اینه که جدی بگیرید آرکین رو ها، ولی هنوز بدونید که قراره پر از باگ باشه. و کل حرفا که تا الان زدم خلاصش میشه این که آقا در طولانی مدت انقدر خطا از خودش نشون میده به خاطر شکلی که داستانگویی بازی کار میکنه که متاسفانه یک سری جاها اثر کمبود توی خودش رو بیشتر نشون میده. خب تا اینجا به نسبت چیزایی که گفتم چیزی میخواید بپرسید من یه چتا رو بخونم. و اینکه هولی شیت استرس دارم انقدر استریم نکردم، استرس گرفتم از استریم کردم و صحبت کردن. چطوری اوجن؟ به نظر من باربول اینطوری میگه که به نظر طبق چیزی که خیلی ها میگن باید 3 فصل میشد و خیلی چیزا رو نصف نیمه ول کرد. راست میگن؟ احتمالاً علامت سوال به جای علامت تعجب. الان به فرض مثلا یه نمونهش اونجایی که جینکس قصد خودکشی داره ولی یکو منصرفش میکنه و نجاتش میده، خب بلش کردن عملا. شایعه های مختلفی نسبت به این قضیه هستش که حتی تکذیب هم شده. یعنی میگفتن آرکین قراره از اول 5 سیزن باشه و خود نویسندش برگشت گفتش که نه شایعه است، ما از همون اول میخواستیم 2 سیزن باشه این حرفا. ولی سوالت رو جور دیگه اگه بخوام تغییرش بدم و اینطوری بکنمش که چرا سیزن 2 اینطوری شد و انقدر فضا کم داشت، انقدر چیز توش جا نمیشد، اینا تو ویدیو مصاحبه نکرید با کارگردانم که ببینیم متوجهش خواهیم شد که میگه که آقا اصلا قرار نبود سیزن 2 باشه. خب ما یه سیزن 1 دادیم که از اول هدفش یک لاولتری به فنهای گیم بود، اصلا برای مخاطب دیگه ای نبود. ما نمیخواستیم وارد صنعت انیمیشن بشیم، هدفمون این نبود. بعد یهو گرفت یه اتفاق دیگه ای که افتاد پشت پرده. خب بازم انیمیشن بینا ممکن ندونن. بعد از اینکه آرکین سیزن 1 موفق شد اینا اینطوری کردن که آرکین کننه و هولی شت کامیونیتی لیگ منفجر شد یه بار. چرا؟ چون نمیخوره، چون آرکین سیزن 1 نمیتونه کنن باشه، اصلا نمیتونه. به نسبت توضیحی که دادم به نسبت توضیحایی که دادم و چیزی که گفتم، آرکین به عنوان یک استندالون پروداکت چیز خوبیه، فوق‌العاده است. جوابه فقط سیزن 1 رو دارم میگم ولی وقتی کنار دنیای رونترا قرارش میدی اصلا کار نمیکرد. اینطوری بود که خب با اون سیستما نمیخونه، یعنی اصلا منطقی نیست. نمیتونی داستانت رو روایت کنی به خاطر شکل روایت و اینکه گفتم چجوری داستانا آپدیت میشن، چجوری کرکتر اضافه میشه و تمام این چیزها. و وقتی کنن شد اینا آرکین سیزن 2 جدای از اینکه مثلا خب دیرتر اون پروژه ساختش شکل گرفت و پروداکشنش شروع شد و این حرفا،
اینا حالا اینطوری بودن که خب اوکی، حالا که آرکن کننه، حالا ما میتونیم کلی چیز که تو دنیای رونترا هست رو اضافه کنیم مثلا به بازی. مثلا میگم الان این کلاغی که همه دارن میگن وای سوین وای سوین، آقا اون سوین نیست، میتونه مرتبط به سوین باشه ها، ولی از یه طرف میتونه بره سمت دیمونولوژی آرکین. میگم آرکین که نه، رونترا. میگم رونترا یک دنیای به شدت عمیقه که همه چی رو تو خودش داره، جهنم داره، دیمونولوژی داره، اینو داره، اونو داره. و این کلاغه مرتبط میشه به راوم دیمن آف ویژن، نمیدونم یه چیزی بود اسمش، و خود سوین قدرتش رو از این دیمنه میگیره. خب منتها تو الان هم چیزی اصلا نمیدونی، تنها نقشی که مثلا واسه مخاطب معمولی میتونه داشته باشه اینه که بفهم یک بار دیگه بهش یادآوری بشه که این چه دنیای فاکتاپیه، اصلا چی داره توش اتفاق میفته. خب ولی واسه چیزی که واسه من لول پلیر داره، جدای از این که میفهمم این به راوم میخوره، این به سوین میخوره، این میره ناکسز و این حرفا، میفهمم که اوکی اون المان هایی که توی داستان خودش داره، مثلا اون دیمونولوژیه رو قراره بیاره. و وقتی مثلا دیمونولوژی رو میاره، آقا تو نمیتونی فیدلستیکو زیر سوال ببری. فیدلستیکو باید داشته باشی فرست آف 10. خب این کسایی که لیک پلیر اینجا میفهمن، اگه بگیم مثلا 10 تا دیمنه اینطوری که فرست آف 10 فلان بیسار، تا اینم یک وسلیه از اون دیمنه، مثل که واقعا این تصویر اون دیمنه نیست، چون ترس اصلی یک ترس ناشناخته است که نمیتونه فرم خودش بگیره این چیزا. من میدونم که اوکی قراره به این سمت بره، قراره سمت زویی بره. مرسی خود فاک قراره سمت زویی بره. اگه قراره سمت زویی بره، باید سمت ایسول بره. و الان مثلا یه سوالی که الان میتونم جواب بدم که تصور من چیه نسبت به این که سیزنهای بعدی یا شوهای بعدی سمت چه چیزی میرن، اصلا من نمیتونم تصوری داشته باشم. باید سمت این برن که اون کرییشن آف رونترا رو شهر بدن، نشون بده که این چیز سلسشیال چیه. اگه میخواد بره ناکسز، باید داستان مورد کیس رو حتما روایت کنه. اگه نمیخواد روایت کنه تو ریدی. یعنی اگه بخواد اونطوری کنه، هر چقدر میخواد خوب باشه، داره گن میزنه تو داستانه و در طولانی مدت تو طولانی مدت این اروراشو هی بیشتر نشون میده، مخصوصا نسبت به صحبتایی که اوله گفتم. یه چی من بخونم. پس در واقع خدا رو نشون داده مثلا، چون چت یه ذره دارم دیر میخونم، نمیدونم دقیقا داری کجای حرفا می من شنیدم این کریستال در موجودات باستانی بودن. نه اشتباهه. ببین اسپکت ها وقتی رونترا رو از طریق رون ها به وجود میارن، اون رون ها بس با عکس نشون بدم وورد رونز. ببین خیلی احمقانه است، ولی رونترا وورد رون این همچین تصویریه که از این قضیه هست. توی لژندز آف رونترا هم داستانش خیلی بهتر میتونی دنبال کنی. یک سری رون هست که تو ویدیوهای مختلف مثلا من گفتم آقا دامینیشن، گرسپ، اینسپریشن، سورسری، اینها پرسیژن. مثلا جینز توی اونجا که داشت با وارویک فایت میداد از رون پرسیژن داشت استفاده میکرد. ناکسزیا معمولا از رون دامینیشن استفاده میکنن و اینطور گفته میشه کسی که همه اینا رو کنار هم مثلا داشته باشه، نمیدونم چجوری واقعا بگم، اونجرز توری یه چیزی از تانوس بدتره. و کنترل کردن تمام این قدرت ها یه چیز وحشتناک خطرناکیه. چرا؟ چون با یه دونه از اینا میشه کل رونترا رو بین برد. یعنی ببین باز اون دوالیتیت خودش داره. همونطور که موجب کرییشن این دنیا بوده، میتونه موجب نابودیش هم بشه. و مثلا میگم الان توی داستان خیلی خفنی داری مثل رایز که این آدم فاکینگ چند تا از اینا، آخرین باری که به ما نشون دادن 4 تا از این رونا رو داره. خب و از قدرتشون برای نابودی هیچی استفاده نمیکنه. اون قدرت رو میزنه کنار. دود اوه مای گاد
و یه ذره بذارید من یه چیزی فقط بگم قبل اینکه هر سوالی بپرسید. میدونم به خاطر اینکه یک حالت ربیت هول دیگه، وقتی تو فازش میفتی تا تهش میخوای بری هی ببینی خب اوکی این داستانش چیه، آورا این داستانش چیه، اون داستانش چیه. اه، این تا تهش رفتنه رو بچه ته نداره. بر همین بر همین یه سری سوالا رو بذارید یا سطحی جواب بدم یا زیاد شاخه به شاخه نشیم، چون دیپلورش خیلی عجیب و غریبه. یعنی اصلا یه کاری که اینا میکنن، ببین فن فیکشن و کامیونیتی توی لول خیلی تاثیر داره، خب خیلی مهمه. دیمولوژی این لول به شدت مهمه و استفاده میکنن از این قضیه. یعنی تا حدی که مثلا این عکس رو میذارن، بعد من چجوری اینو باز کنم که چیز نشه. حالا این چمپا اشتباه ها، حتما این نیست، این تئوریه. میان عکس اینطوری میذارن، میگن که آقا اوکی ما هیچی نمیخوایم بهتون بگیم، خودتون در بیارید. و از اون فن فیکشن ها و داستان هایی که مخاطب در میارم اتفاقا یه سری جا استفاده میکنن که مثلا یک سری چیزا رو به اون داستانی که دارن اضافه کنن. یه چیزی مثل نمیدونم کسی وارهمر 40k فن هست توی چت یا نه. وارهمر 40k هم خیلی چی بهش میگن، تداخل مداخله، نه نمیدونم، ارتباط داره با مخاطب، پاسکاری میکنن. خب نظر میگیره از مخاطب، از تئوریاشون استفاده میکنه، از اون فن فیکشن ها یهو تبدیل به یک سری چیزای کنن میشن. مخاطب تو ذهن خودش پیش خودش فکر میکنه که خب لاکس و ازرا قراره ازدواج کنن و لیترالی یهو ازدواج میکنن تو بازی. از این چیزا استفاده میکنه، هرچند که یه سری جا هم عوضش میکنه. ولی یه سری جا مثل وارهمر 40k، یعنی من نمیتونم همه چی رو بهتون بگم. این یه چیزیه که بازم میگم حواستون باشه، هیچ چیزی که دارید میبینید و به عنوان یک حقیقت 100% و فکت برداشت نکنید، به جز آرکین احتمالاً. چرا؟ چون جلوی یک تعداد خیلی زیادی از مخاطب قرار گرفته، توجه گرفته. اینا دوست داشتن ملت آرکین و اینا میخوان که آرکین کنن باشه و آرکین زیر سوال نره. ولی اگه مثلا میگم شما الان برید بازی چیزو بازی کنید، که یه بازی خیلی خوبم هست پیشنهاد میکنم، اگه چیز بازی که 1000 بار واسهتون چیز تبلیغ شده، رید شادو لجندز رویند کینگ گیم. وقتی شما برید اینو بازی کنید، که بازم میگم یه بازی خیلی خوبه و ماما میا واسه لیگ آف لجنده و مربوط به ویگو و روینیشن هم میشه، یه جا اهری میگه که I am the last Vastayan left. خب من آخرین کسی هم که از نژاد خودم مونده. که نه نه برا what the fuck do you mean. اصلا لحظه که این گیم اومده بودم اشتباه بود حرفی که داره میزنه. سر همین به جز آرکین وارد چیز دیگه قضیه اونقدر نشید. آره خیلی باحاله، من 10 سال از زندگیمو دادم به لول، خیلی باحاله میدونم، ولی انقدر چیزا راحت عوض میشه که یکی مثل نکریت هر هفته داره با هر آپدیت که اینا میدن مثلا میگه فلان داستان عوض شد، این زیر سوال رفت و همه این چیزها. ولی در نهایت خب از این داستان ها میشه کمک گرفت که اثر رو ما برای خودمون بهتر کانتکستچوالایز کنیم. خب من یه سری چیزا بخونم کلم داغ شد. یکم دیگه نرچی میگه چی؟ یکم دیگه نرچی میشه حاجی والا که لیگ آف لجند. ناراحتم. مفهوم خود آرکین نگفته درسته. هکستیک هکسکورشن کجا اومده؟ ببین الان هکسکور که از چیز اومده. هکسکور که من دقیقه اینور پیدا کنم. هکستیک الان هنوز هست. خب توی دنیای رونترا ما هنوز هکستیک رو خواهیم داشت. تنها چیزی که ما از دست دادیم هکسکوره که یک چیز بذار من بیارم بهتون نشون بدم. اول خیلی مهمه که بهتون نشون بدم، پیدا کنم. اگه پیدا کردم
آها اوکی. شما این فریم رو نگاه کنید. دوباره سیزن 1 به یاد بیارم بهتون که ما اینجا هکس تکی که داشتیم، این هکس تکه همینجوری تبدیل به جادو نشد. تمام اون رونها، پرسیژن، دامینیشن، ریزالو، سورسری، اینا کنار هم قرار گرفتن و اسکای به اون کلید آخری که اینسپریشن باشه اومد و وقتی این رونها کنار هم قرار گرفتن انگار کرکتر ما یهو تونست به وجودیت اون خلقت و جادو مثلا دست پیدا کنه و ازش استفاده کنه. پس هکستک به خودی خود چیزی نیستش که کارپت کنه و چیزی رو از بین ببره، به خصوص که محصول یک رونه، یعنی اصلا 4 تا رونی توش در کار نیست و اصلا یک چیز ارگانیک نیست. خب تو سیزن 1 جایی که ویکتور مریض میشه اصلا خونش دقیقا میرزه همونجا که تو سیزن 2 ما دیدیم جیس با چکشون پورتال رو میزنه و اون محصول رو ارگانیک میکنه، به خودی خود به وجود نیامد. همه اینا باترفلای افکتی بود که خود ویکتور و اون خونی که ازش ریخت و این چیز رو ارگانیک کرد موجب این چیزا شدن که بتونه به جادوی اون حقیقت دست پیدا کنه که حالا اون جادو رو ازت میپذیرن که آره اونو واقعا درست توضیح ندادن. خب به نظرم بیا پافاویزال 2 بلمون کن بابا. سازندگان و نویسندگان چی؟ یه ذره سوم شخص نوشتی بعد چیز نوشتی متوجه نشدم. سازنده و نویسنده ها چرا معلوم نمیکنن قشنگ که جینکس زنده است یا مرده؟ چون ببین شرودینگریه. خب اینا مثلا میگم من اگه برید ویدیو چیزمو نگاه کنید، انتظارات من از آرکین، برگشتم گفتم انتظار دارم کاراکترها بمیرن. خب گفتم که آقا میخوام کاراکترها بمیرن. یه لحظه من معدم اذیت میکنم. معدم موز میخوام. گفتم که آقا انتظار من میخوام کاراکترها بمیرن. چرا؟ چون اگه نمیرن لوله دیگه، کاراکترهای لولت رو نکشتی. خب ولی کشت. ولی این کارو کرد. این کاری که کرد باعث چند تا شکل از واکنش گرفتن متفاوت شد و دست خودشون هم باز گذاشت. خب بذار من اینجا متنششون نوشتم، از اون متنم میخونم اگه به نظرت جفت. بذار اینو جلوتر جواب میدم اوکیه؟ چون من سر جینکس خیلی متن نوشتم، نمیخوام چیزی جا بندازم که بعد دوباره آره الان دارم نگاه میکنم بیشتر نوشتم. بذار بهتون بگم چه سوالایی نوشتم که اینا رو نپرسید یا مثلا جلوتر بپرسید. سر جینکس اون پایان و شکستن اون چرخه نوشتم، سر مل و امبسا نوشتم، سر بلک روز یه مقدار نوشتم، سر این نوشتم که وای ریدن تو داستان لول گوه زدن توش، خرابش کردن، الان نصف چمپیونای لول از بین رفت، چیکارش کنیم؟ اونا رو نوشتم که راجع به اون صحبت کنم. راجبه که چرا واسه ایشا مموریال نذاشتن نوشتم راجبه سه شده. بذار اینا رو یکم جلوتر جواب میدم. سریال بعدی درباره ناکسس، ولی داستان ناکسس خیلی ارتباط با داستان دیگه داره، چطور میتونن داستان سرایی کنن؟ آفرین. اوه حال کردم، سوال خوبی بود. یه لحظه از این فازا گرفتم که یارو میره این اونور هزاران تا سوال ازش میپرسن ولی همشون خیلی خشک و معمولیه. اینجوری هم که اوه عجب سوال. خدا ببین نشدنیه، چون نشدنیه به نظرم اینا یه هدفی دارن. موقعی که سیزن 1 میاد خب قرار نبوده سیزن 2 باشه فلان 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 اینا رو که گفتم، ولی الان که سیزن 2 داره میاد و در طول این که ما داشتیم این محتوا رو مصرف میکردیم، کارگردان تو صحبتش با نکرید برگشت گفتش که آقا ما 1 ساله داریم رو محصول بعدی کار میکنیم. خب و حدس من اینه، با صدرا داشتیم صحبت میکردیم دوستامه که آقا اصلا صحبت داشتیم میکردیم که آقا اگه به نظر آرکین بعدی بیاد اصلا اون ترید مارکش باید چی باشه؟ اون برندش باید چی باشه؟ اسمشو قرار بذارن آرکین
اگه قراره بذارن آرکین، خب یه جوری نیستش که داستان اون چیزا ادامه پیدا نمیکنه. یا نه مثلا قراره بذارن گوستاف آیونیا یاسو که مثلا خب داستان یاسو رو روایت کنه. یه چیزی که با سر صحبتش شد و حدس من بود اینه، اسم اثر آرکین میمونه به خاطر چی؟ ببین بر همین من اون خلقت این رونت رو این چیزا رو توضیح دادم. اینا میان میگن که اوکی ما یه جادویی، یک سورس ماجیکی توی این دنیا داریم که توی همه چی هست، تو همه چی رخنه کرده. خب هر کسی هم با یه مقدار اطلاعات داشتن میتونه به اون جادوی مثلا دسترسی پیدا کنه. حالا ممکنه یک سری لازمه ها داشته باشه ولی این جادوی توی کل این دنیا هست. پس آرکین میشه سریالی که تأثیر این جادو یا تمام اون المان هایی که توی رونترا هست رو روی کرکترهای مختلف برای تو به تصویر میکشه. خب یعنی چی؟ یعنی من میگم این هیچ وقت نمیاد داستانی به تو بده که مثلا فوکسش بیلیس کرانک باشه، هیچ وقت نمیاد داستانی به تو بده که فوکسش روی کمیل باشه، هیچ وقت نمیاد داستانی به تو بده که فوکسش روی چه بدونم مثلا داریوس باشه. میاد میگه نه، من یه هکستک دارم، یه هکس کور دارم، یه جادویی دارم، به واسطه اون چیزی که دارم و اون تم دوالیتی که دارم تمام کرکترها و چیزایی که توی این قالب قرار میگیرن رو میام داستانش جلو تو میذارم. خب حدس من همچی چیزی. یعنی چی؟ یعنی الان اگه ما آیونیا بریم به نظرتون داستان چی روایت میشه؟ دقیقاً مسئله اون فیزیکال رلم و اسپریچوال رلم توی آیونیا خیلی فوکس تره روی این چیز جادویی و ارتباط با طبیعت، و این درگیری که با ناکسز دارن هم باز دوباره از اون دید جادویی میتونن روش سوارشن. خب یعنی تو یه منطقه‌ای داری که مثلا از جادو دارن استفاده میکنن واسه صلح و یک سری باورهای این شکلی نسبت بهش دارن و با ارواح باید ارتباط برقرار کنن این حرفا، ولی یه چیزی مثل ناکسز از اون جادوه فقط داره استفاده ابزاری و نظامی میکنه. یعنی کل آرکین قرار حول محور همین آرکین به چرخ دقیقاً، نیاد بیاد بگه من داستان یاسویونم، نیاد بگه من داستان دوتا خواهرم، بیاد بگه من داستان یه جادو هم، داستان رونترا هم، داستان فرست ماجیک هم. فرست ماجیک برای اون کسی که نمیدونن وقتی که کل این دنیای سلستیال یا رونترا به وجود میاد یه چیزی هم ازش در میاد به اسم فرست ماجیک، اولین جادو، و از اولین جادو این چیزهای متفاوتی که حالا مثلا این رونها باشن و چیزهای مختلف از توش در میاد اون فرست ماجیک و تأثیرش روی این نیشن های مختلف، کرکترهای مختلف رو به تو نشون میده. اینطوری به نظرم میتونه سیزن بعدی رو هندل کنه. خب هنوز جواب سوالت دیگه کم مستقیم ندادم که خب اوکی قبول، ولی نکته اینه خود ناکسز قراره به 1000 جا ربط پیدا کنه و با همه جا درگیره، پس چطوری داستانش رو هندل میکنن؟ من میگم تا یه حدی بیخیال میشن، تا یه حدی این کارا رو انجام نمیدن. چطوری انجام میدن؟ فرمول مارول توری میرن جلو. یعنی میان میگن آقا من داستان ناکسز رو که میخوام به تو بدم میام یه مقدار دیمونولوژی توش میذارم به خاطر سوین، داستان داریوس دریون دقیقا دوتا داداش، داستان اونو برای تو میذارم، با چند تا چیز دیگه رو میذارم، اینو با یه منطقه دیگه هم درگیر شاید بکنم، ولی اگه نکنم اون بیگ ایونت رو به عنوان یه فیلم یا یه سریال جدا به تو میدم. اگه اینطوری مارولی تور بشه درسته که ضعف‌های خودش رو هم داره و درسته که یه سری جا خراب میکنه، چون من خوشم نمیاد، من بدم میاد از اینکه 45 تا فیلم باید ببینم که فیلم 46می رو متوجه بشم و در نهایت خود مارول هم الان کاری که میکنه مثلا میگه آقا من 40 تا فیلم دادم، خب چیکار کنم مخاطب بیاد الان اینو ببینه؟ خب استندالون پروداکتش میکنم، از دنیای خودم دیسکانکتش میکنم. خب پس تو اون موقع چجوری میخوای توضیح بدی که وقتی یه همچین اتفاقی افتاد فلان کاراکتر رو هیچ کاری نکردن، فلان کاراکتر رو نبودن؟ اگه بتونه اون خطاها رو بگیره،
اگه بتونه یه کاری کنه که آقا تو آرکین رو دیدی فقط آرکین رو دیده باشی، یا اگه مثلا آیونیا رو میبینی فقط آیونیا رو دیده باشی، کارو در آوردن. اگه نتونن و بخواد مارول توری پیش بره، این میشه جواب سوالت که چجوری میخوان داستان ناکسس رو هندل کنن. مارول توری. ولی چه دایرکشنی یا چجوری خود سریال احتمالاً بره جلو، میشه آرکین و داستان داره در رابطه با فرست ماجیکه، در رابطه با اون جادو است که رو اون آدمای مختلف نیشن مختلف تاثیر میذاره، تاثیر اون دنیا رو کرکترها، و حالا با خیلی ریزبینی، یعنی تو فوکسی رو کرکتر ولی داستان اون دنیا داره روایت میشه، اونطوری میره جلو. مثل همین سیزن 2. اصلا تو سیزن 1 یه چیزی که مثلا بچه‌ها حس می‌کنم موقع توجه نکردن، کرکتر مل، اصلا کرکتر مل دریچه‌ای بود به بقیه دنیاها. خب یعنی تو وقتی کرکتر مل رو میبینی با ناکسزی ها آشنا میشی، میری یه منطقه دیگه، دوربینت میره توی محیط دیگه. تو سیزن 2 هم دقیقا کرکتر مل داره تو رو میبره ناکسز، یا تو رو با بلک روز آشنا میکنه. خب سر همین به نظرم دقیقا همین دایرکشنه رو نگه خواهند داشت که اوکی ما یه کرکتری داریم، خیلی با دقت و با ظرافت اینو مینویسیم، داستان یه سری چیزا رو باش روایت میکنیم. اینو که دارن گیم ام ام او میسازن به مشکل نمیخورن. از چه نظر به مشکل میخورن یا نمیخورن؟ ببین اینا گیم ام ام اوشون چندین بار کنسل شد. من معدم اذیت میکنه، یه درس عذر میخوام. چی بود بس؟ آها ام ام او. ام ام او که چندین بار کنسل شد، ولی چند وقت پیش خبر دادن گفتن که آقا ما میریم دوباره میخوایم از اول استارت بزنیم ساختن ام ام او رو، ولی میریم تو سکوت خبری، که خیلی حرف احمقانه ای بود به خاطر اینکه تو سکوت خبری هستن. تکلیفشون باهاش مشخص نیست، ولی الان که نوشتی از نظر داستان، از نظر داستانی هم باز نظر من همونه. این اصلا فرمول داستانگوی اینا یه جوری که به مشکل میخوره، به خطا میخوره. چون تو داری یه داستانی روایت میکنی که متن نیست، یه متن روی وب نیستش که بتونی آپدیت کنی، داری کاتسین درست میکنی، داری سینماتیک درست میکنی، داری انیمیشن درست میکنی، داری کتاب بیرون میدی. میخوای چیکار کنی؟ میخوای اونا رتکان کنی؟ نمیشه. هدف نویسنده اینه که خیلی هوشمندانه بتونه کرکتر رو به یک داستانی، به یک چیزی اضافه کنه و از اون المانهای قبلی که یک بار برای تو روایت کرده رو استفاده کنه و رو همونا سوار شه. ولی توی این اسکیل خیلی بزرگ نمیشه، یعنی اینا بازم به مشکل میخورن. حتی یه سری جا میشه مثل وارهمر 40K بازم، اونم باز مثال خوبی. 300 تا کتاب داره وارهمر 40K، 300 تا کتاب، یعنی هولی شit. خب یا بیشتر یا کمتر حالا، ولی خب اینا قراره به مشکل بخورن، قراره بدم به مشکل بخورن. سر همین نمیدونم، یعنی فقط میدونم که امیدوارم توی اون لول سطحی گن نزنن و اون فضای خالی که برای اصلا مثلا میگم خود ورد آف وارکرافت یه گندی که زد، خب خود ورد آف وارکرافت هم عمدن یک سری فضا رو خالی میذاره، یعنی یک سری چیزا سورپرایزیه، تو اینجوری که میخوای بدونی چی شده اینطوری شده. آقا الان این اسپکت ها، این خدایه بالاخره هدفش چیه؟ یعنی با وید مثلا سایت میشه یا با خود اسپکت ها سایت میشه که وید رو به این ببره؟ اینجور چیزا رو قرار نیست هیچ وقت تو جواب بده. به محض اینکه جواب بده خراب کرده. خب اگه اشتباه نکنم تو چیزی این اتفاق افتاد دیگه، اکسپنشن شادو چی بود که اومد خیلی از سوالا، خیلی از داستانا رو احمقانه رید توش، اصلا منفجر کرد داستانو. ببین اینا رایت گیمز ادعاش اینه، حتی ام ام او هم میخواستن بسازن از نظر گیم پلی، نخ میدم موضوع میخوام، ادعاشون این بود که آقا ما اشتباه بیلیزارد رو نخواهیم کرد، اصلا اشتباه هیچ کسی رو نخواهیم کرد که میاد بیلیزارد رو میبینه میگه آقا این فرمول موفق است، من این فرمول موفق رو تکرار میکنم و بازم موفق میشم. خب چون فرمول موفقه.
ادعاشون اینه که ما همچین کاری نمی کنیم. اگه این کار رو نکنن و بتونن هندل کنن کار در میاد. ولی حرف من اینه، منم حتی به عنوان مخاطب لور لیگ، منی که از روزی که پلی دادم لیگو به خاطر داستانش میبرم یه کرکتر رو انتخاب میکردم و برمی داشتم، الان نمیدونم چه خبره، نمیدونم قراره اینا چطوری هندل کنن. تنها راه حلش متاسفانه ساب کردنه. و چقدر بد میشه اگه، اینجا مهمه واسم، چقدر بد میشه اگه شرودینگری بخواد باشه همه چی مثل پایان قسمت آخر باشه. یعنی ویکتور و جیس، همین الانش من میتونم بگم ویکتور و جیس نمرده، هیمر نمرده، جینکس نمرده. خب کی مرد؟ خب وارویک هم که نمرده، بازم هیچی نمرده. ولی چون شرودینگریه، چون فضای خالی گذاشته، هر موقع میتونه اونو عوضش کنه و تو حس میکنی با یه محصول طرفی، حس میکنی که اوکی من باید برم پیگیری این بشم ببینم چرا این اتفاق داره میفته. اوکی من باید برم پشت صحنه قضیه رو بدونم که اوکی اینا مثلا همچین تصمیم های سیاسی پشت پرده گرفتن، سیاسی که حالا سیاست پشت پردهش مثلا این بوده و باعث شده که مثلا همچین کاریو بکنن که باعث شده الان این پایان آرکین به من حس پایان نده. میفهمم اذیت کننده است، میفهمم، ولی منم نمیدونم قراره چه گوهی بخورن. چون شکل روایت اینجوری وقتی یه بازی تبدیل به یه چیز لایف سرویس میشه همینه. خب لیگ اف لجند چیز لایف سرویس دیگه، هی داره آپدیت میگیره، هی داره چیز میز بهش اضافه میشه. هندل کردن این داستان، هندل کردن این سینماتیکا نتیجهش میشه کلی رتکان کردن، نتیجهش میشه ریدن. خب حتی دیویل میکرای هم من میتونم سر این قضیه مثال بزنم. دیویل میکرای که دیگه لایف سرویس که نیست، ولی چون یه محصولی اومده داده نمیدونه باش چی کار کنه. اینجوری که خب من دیویل میکر 3 رو دادم، حالا چیکار کنم؟ هی میاد ترتیبش رو عوض میکنه، هی میاد میگه نه اوکی این تیکش رتکانه، این تیکش ولش کن، اون تیکش بهش توجه نکن، این تیکش جای خالی بذار. تو طولانی مدت آرکین فقط میتونه خودشو نشون بده. ولی از الان یه حرفی که میتونم بزنم اینه، یا اینا یه بار دیگه نبوغ خودشون رو نشون میدن و یک بار دیگه نفرین این قضیه رو میشکنن. چون من بازم میگم آرکین سیزن 1 با اینکه خیلی دوست نداشتن، همون روزی که از فریم اولی که تو میدیدی اینطور که اوکی نفرین ویدیو گیم ادپتیشن ها شکسته شد، به خاطر اینکه بچه این یک ویدیو گیم ادپتیشنه. الان آرکین به یه لول خوبی رسیده، ملت این اسم روش بر میدارن دیگه، توجه نمیکنن به این قضیه. نه این برچسب روش بر ندار، این یه ویدیو گیم ادپتیشنه. خب و ویدیو گیم ادپتیشن ها همیشه با این قضیه مشکل داشتن، هیچ وقت نتونستن داستان روایت کنن، هیچ وقت نتونستن یک شکل خوبی تمام اون چیزی که داشتن رو استفاده کنن و مثلا برای تو به تصویر بکشن. آرکین یه بار تونست این کارو بکنه. منتها از اینجا به بعد چطور قراره این همه داستان رو تو خودش جا بده و فراتر از اون حالا یک ادپتیشن خیلی خوب بره، صرفا باید صبر کرد. باید ببینیم که اوکی اینا میخوان مارول توری برن جلو، اگه مارول توری جلو میرن قراره همون اشتباه ها رو دقیقا بکنن. میدونی نمیشه جواب داد، مخصوصا که خود نویسنده اومده، بازم میگم شرودینگری گذاشته جلوی تو، جعبه رو باز کنی هم گربه زنده است هم گربه مرده است. خب من به شما چی جواب بدم؟ هیچ جوابی نداره اصلا، از عمده. یعنی میخواد توی اون بلا تکلیفی باشه، هر چند یه ظرافتی که حداقل میشه داشت توی این قضیه و گفت اینه که توی اون حالتی که در نظر گرفته اثر، آقا ما میگیم یا صفر یا یک دیگه، یا کرکترها مردن یا نمردن. حداقل یه خوبی که آرکین داشت به نظر من، بی نتیجه نبود چیزها. خب نیومده بود بگه من نتیجه ندارم. تو چه به این نگاه کنی که مرده کرکتر، چه به این نگاه کنی که نمرده، فیتینگ داستان میچسبه. خب اوکیه، هدفش رو به دست میاره. پایان داستانی کرکترها رو حداقل بهشون میده. میری سینا، برو قربونت.
اگه کسی چیز میشه اینو بگم دیگه، اگه کسی قرار حوصلش سر بره اینو بگم که آلردی ما با یه استریم 3-4 ساعته طرفیم، شاید بیشتر. ولی خب یه سری صحبت هم قرار تکرار کنم چون یه سری چیزا که همین الان دارم میگم و نوشتم. ولی خب معنی کنن چیه؟ بکنم به جواب داد چیز، نه کسی به جواب نداد. معنی کنن عرفان حسینی مثلا میگم ما یک سورسی داریم، یک کتابی داریم. خب این کتاب اسمش دونه برفرض. خب این کتاب شما کننه دیگه، خود داستانه. خب ولی یه موقعهایی یک ادپتیشنی هم میاد، یعنی اصلا نمیگم فن فیکشن، نمیگم آرت. خب یه موقعهایی بین مخاطبا، بین گیکا، بین نردا این اتفاقی میفته. یه ادپتیشنی میاد و مثلا سازنده قبول نکرده که این کننه، صرفا با اینکه یک ادپتیشن از رو کتاب ها، ولی چون مثلا خیلی جاها رو طرف تغییر داده، یه سری مخاطبا میگن این کنن نیست. یعنی چی؟ یعنی با سورس اصلی یکی نیست، یعنی اصلا نمیخونه با اون. کلی خیلی میتونم اینطوری راجبش بگم. من یه لحظه رفتم از مرگ جینکس خیلی صحبت کردی. نه هنوز فکر کنم اصلا بهش نرسیدم و راجب پایان کلا داشتم صحبت میکردم و اینکه چی میشه چی نمیشه. بذار من بخونم چون اسم سریال لیگ آف لجند آرکین هست. خب آره خب آره خب میگم چیز دیگه، داستان لیگ آف لجنده، ولی انقدر مخاطب جذب کرده که ملت توجه نمیکنن به این قضیه. یه چیزی که من نفهمیدم هدف قسمت آخر سیزن 2 چی بود؟ مگه قرار نبود جادو آرکین از بین بره؟ جادو از بین نرفت، هکس کور از بین رفت. هکس کور از بین رفت و استفاده اشتباه و جاه طلبانه‌ای که ویکتور میخواست از اون جادو بکنه ولی نتونست، حالا یا نخواست. چرا ما بازم هکس گیت و هکس تک رو میبینیم؟ گفتم دیگه چون چون هکس تک از بین نرفت، هکس کور از بین رفت. این چیزی که تو خود اثر هست، این یه سری چیزایی که دارم میگم سعی میکنم از اطلاعات قبلیم استفاده نکنم و همون چیزی که تو خود اثر هست، یعنی صرفا یه ذره باید بیشتر دقت کرد. یه چیزی که خب اینو که خوندم، اگه درست یادم باشه بعد اکت 2 گفته بودی اگه داستان بره تو فاز مولتیورس خوب نمیشه. قسمت 7 شاید برای خیلی‌ها مثال خودم بهترین قسمت بود. ببین من گفتم حرفمو چون داری خلاصه میکنی اینطور به نظر میاد، اگر اون شکل مولتیورسی بخواد بشه که مثل کومیکا بشه، شکل مولتیورسی بشه که مارول داره مثلا یه سری داستاناشو روایت میکنه، اونجوری خوب نمیشه. خب اونجوری اصلا ببین مولتیورس، یه ویدیو جدا من باید سر این قضیه درست کنم. این استفاده از مولتیورس و پارالل یونیورس و چیزای مختلف یک سر جا بهونه است فقط واسه پیچوندن داستان. یعنی کم میاره اینجوری که خب چیکار کنم مولتیورس، و این انقدر باگ داره، انقدر خطا داره، اصلا یک سری جاها پارادوکسیکال میشه. خب که آقا اگه تو داستانت یه چیز سوپرنچرالی مثل سفر در زمان هست، این سفر در زمان چجوری کار میکنه؟ خب خود ویکتور اون سنگر از کجا آورده؟ چجوری تو زمان برگشت؟ چجوری الان چیزی که یک سری جاها ما با در نظر گرفتن چیزی به اسم اسپایرال استوری تلینگ میتونیم از اسپایرال استوری تلینگ از این قضیه یه ذره راحت بشیم، یعنی یه ذره بگیم که اوکی اشکالی نداره. اسپایرال استوری تلینگ اینطوریه که آقا این یه خطیه دور خودش هی داره میچرخه، خب همینطوری داره هی میره جلو، هی هم داره میاد بالا، به سمت بالا داره میاد. خب این نقطه با این نقطه با این نقطه همه اینا تکراری هن، همه اینا یکی هن، ولی 4 بار این مسیر طی شده، 3 بار این مسیر طی شده. خب و این به اندازه کافی که جلو بیاد به اون نقطه‌ای میرسیم که ما داریم اثر رو میبینیم و تجربه میکنیم و اثر به نتیجه رسیده. خب
همچین چیزی رو ما توی الن ویک 2 هم داریم که یک سری جاها خیلی میتونه گیج کننده باشه، یک سری جاها خیلی میتونه پیچیده کنه قضیه رو که آقا تو چه جوری داری یه مسیری رو مثلا هی دور خودت میچرخی. همین مثلا میگم توی اتاک آن تایتن احتمالاً دیدید، توی الن ویک 2 دیدید، تا توی آرکین دیدید خیلی جا ازش استفاده میشه، توی چیز حتی دیدید فکر کنم درست یادم نیست، ترو دیتکتیو سیزن 1 که کرگل میاد اینطوری میکنه آقا من این عکس رو برداشتم ولی این عکس رو در از خودم به خودم دادم و تو اینطوری که وات این میشه یه سری جاها حتما سفر در زمان نیست، حتما مولتیورس و پارالل یونیورس، این باز اسپایرال استوریتلینگی که داره. مولتیورس شده یه سری جا بهونه نویسنده تنبل، واقعا یه سری جاها آره، چون پیچیدگی های خودشو داره، چیزهای پارادوکسیکال خودشو داره که تو همه اونا رو باید منیج کنی و اگه نتونی منیج کنی داستانت بد در میاد. خب اصلا میتونی بپیچونی، یعنی الان میتونه بگی که اوکی توی این خط یونیورس که ما داریم میریم مثلا مارول، توی ارف 616 میدم عوض میخوام، توی ارف 616 هکستک نداریم، توی اون یکی یونیورس هنوز داریم. ای بابا اینم شد بهونه آخه. واقعا جذاب نیست ولی خیلی در شکل استفاده این از یونیورس رو بخوام بگم، این پارالل یونیورس رو بگم، خیلی درست استفاده کرده بودن. یعنی اصلا این چیزای واتیف که همیشه دوست داشتنیه، همیشه جذابه. وات ایف و این وات ایف ها اگه تو داستان اون دنیا رو دنبال کنی خیلی بورینگه، چون اینا زندگی معمولیشون رو دارن میکنن، هیچ اتفاقی نیفتاده. خب دقیقاً به خاطر این جذابه که تو داری داستان این رو دنبال کردی، تراژدیشو دیدی، میدونی چی شده میدونی چی نشده و اون وات ایفه جذاب میشه برات. مگر نه اگر اون وات ایفو از اول بهت نشون میدادن اصلا خوابت میبرد، اینطوری بود که ولم کن مثلا مهم نیست این داستانه. ولی اینا قشنگی چیزی که مثلا داشته به استفاده کردن این بود که آی من تنم مرمور میشه. ببین اکو رفت تو یک یونیورس دیگه، یعنی توی ببین داستانگویی تو نگو، رفت تو یک لول سوپرنچرالی تو یک یونیورس دیگه و اونجا با جینکس صحبت کرد که بتونه با صحبتهای خود جینکس برگرده تو یونیورس خودش و توی لول سوپرنچرال زمان رو برگردونه عقب و با برگردوندن زمان عقب صحبت خودش رو به خودش بگه و نجاتش بده. و ببین واسه چی سیزن رو یه سری داره اذیت میکنه، همون سکانس همون لحظه داره یه کار دیگه هم میکنه. توی اپیزود 8 وقتی زمان هی برمیگرده عقب، خب یه چرخه است دیگه، چرخه خودکشی، چرخه خودت رو از بین بردن. این زمان وقتی هی داره برمیگرده عقب، هر بار که اکو انتخاب میکنه چه کلمه‌ای رو بگه، چی به جینکس بگه، همون لحظه‌ای که جینکس دیگه خودش رو از بین نمیبره، دیگه بمب رو منفجر نمیکنه، چرخه شکست، دیگه نیاز نیست زمان دوباره برگرده عقب. حداقلش واقعا این کردیت رو بهشون بدیم که خیلی استفاده خوبی کردن از اون چیزای سوپرنچرالی که دارن تو داستان خودشون. یعنی ماما میا. ببین حتی وندره توی مثلا توی اون پارالل یونیورس میاد به جینکس اینطوری میکنه تو باید بری سفر کنی، تو باید بری مثلا بری بچرخی، جات اینجا نیست. و فرض کن این حرفا رو مثلا توی مخاطب میتونی حس کنی که خب این حرفا رو فرض کن به جینکس میگفت، اصلا این حرفا رو انگار داره به همون میگه، اصلا منفجرم میکند. ولی در نهایت هر چقدرم خوب باشه نمیشه این انکار کرد که یک سری جاها بخوای با مولتیورس و پارالل یونیورس و اینجور چیزا داستانتو بپیچونی تنبلی محضه. یعنی من داستان خوبی تجربه نکردم که بتونه از این مولتیورس درست حسابی استفاده کنه، اصلا باگی داره. ببین چجوری دستگاهی که تو ساختی مثلا یک، اصلا همینم بد توضیح میده، یک آنالومی که نه آنالومی ها
پرونانسش چجوری میشد؟ پرونانس Anomaly. انامالی. یک انامالی من چی میشه؟ ببینم فارسیشو بخوام بگم. ناهنجاری درسته؟ آره دیگه درسته دیگه. آخه ناهنجاری غیر خلاف قاعده. بیهنجاری نه، آره ناهنجاری میتونه میشه گفت به چیزای کاسمیک و اینطوری هم میشه گفت. انحراف، ناهنجاری، ناشناس. اوکی، میخواستم اینو بگم که این ناهنجاری که داره، این انامالی رو بازم درست استفاده نمیکنه. یعنی اینجوری که چطوری تو با همین هم میتونی تو زمان برگردی عقب، هم بین یونیورس ها میتونی جابجا شی. اوکی ببین، تو لحظه حس نمیکنی اینا، ولی یه قدم برگردی عقب فکر کنی اینطوری که اوکی، چرا یه نفر از یه یونیورس دیگه از این انامالی استفاده نمیکنه بیاد یونیورس رو بین ببره؟ میبینی باز دوباره مارول توری شد، باز دوباره اینجوری شد. خب سیکرت وارز، درگیری بین مولتیورس ها، در مزخرف، یعنی قشنگ مزخرف، چرت و پرت. حالا مثلا تو یه داستانی داری مثل مردکیسر. خب مردکیسر اینطوریه که این آدم یک ژنرالی بوده، اگه داستانشو عوض نکرده باشم، من یکی دو سال داستانا رو نخوندم، ممکنه عوض کرده باشم. یه ژنرالی بوده، این خیلی قدرت طلب بوده، یعنی اصلا همه رو بین میبرد و این حرفا، و هر کیو میکشته یه اتفاقی میفته، این میمیره. هر کیو میکشته میفهمیده که همه اینا میرن دفرلم. و این انقدر خونخواه بوده، انقدر کلمه درستش استفاده نمیکنم، پیدا نمیکنم، نمیخوام بگم خونخواه. رونوس درست میشه؟ بذارم معنی رونوس، یا از آهنگ لمب آف گاد یادم آمد. آره رونوس درست میشه. حریص، به شدت گشنه، پر اشتیاق. آره دیگه، خواه، خیلی رونس هانگر. فاکینگ از آهنگ لمب آف گاد ناراحتم. به شدت آدم پر اشتیاقی بوده، منتها اون شکلی نه، مثلا پر اشتیاق به خاطر اینکه پشنته، به نسبت قدرت طلبی و کشتن آدم ها. وقتی میمیره وارد دفرلم رونترا میشه، و وقتی وارد دفرلم رونترا میشه میبینه که آقا این آدمایی که اینجا هستن چرا اینقدر اصلا چی بهش میشه گفت، ناامیدن، خودشونو باختن، تسلیم شدن، فکر میکنن همه چی تموم شده. این میاد یه نقشه میریزه، میگه که اوکی، من زبان این دفرلم رو یاد میگیرم و جدای از این که میتونم با این ارواح، با این مرده ها ارتباط برقرار کنم، برمیگردم تو رونترا و میگردم دنبال قوی ترین ها که اونا رو بکشم که توی دفرلم بتونم دوباره کنترلشون کنم. ببین داستانش خیلی خفنه. خب ولی حالا من یه صحبتی دارم، چرا همچین آدمی نباید به جای اینکه همچین کاری بکنه به فکر این باشه که خب چه کاریه من برم تو مولتیورس آدمای مختلف از یونیورس های دیگه بیارم تو یونیورس خودم، یونیورس اون از بین رفت هم رفت، اگه انکر پوینت داشتم انکر پوینتش از بین بره، بعدش تو یونیورس خودم اونا رو بکشم که برم مثلا بکنم نوکر خودم یا ارتش خودم. خب میبینید چی میگم؟ به نظر شاید خفن بیاد، ولی همه چی رو خراب میکنه، حال به همزن میکنه، مارولی میکنه. من دوست ندارم. من مولتیورس اونجوری نیستم. خب هر چقدرم لوکی رو دوست داشتم، هر چقدرم خوب بود، خطا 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 پشت سر هم خطا، چون این پیچیدگیه رو نمیشه یه سر جا درست در آورد. همون بهتر که شما بیای بگی من این یونیورس رو دارم. خیلی هم سخته آقا، اصلا نمیگیم نیست. مولتیورس اصلا یک تئوریه که ما همین الان هم داریم دیگه، همین الان هم ممکنه مولتیورسی باشد، پارالل یونیورسی باشد، نمیگیم نیست، ولی جابجایی بین اینا انقدر سخته، انقدر وحشتناکه که شدنی نیست، کار هر کسی نیست. ولی آرکین سیزن 2 یه جوری اینو در میاره که آقاش هایمردینگ 6 ساعت نشست رو زی درایو کار کرد، بعد یارو بین دو تا یونیورس جابجا شد.
میدونی ایمپکت اون قضیه رو میگیره که چه کار مهمی اینا کردن. اصلا به قول یکی اصلا کرکتر اکو اونقدی بهش فرصت داده نشده بود که مخاطب حس کنه اینم مثل جینکس زرنگه، باهوشه. همه اینطوری بودن که اوکی این خلافکار زیرزمینی داره تو فاضلاب داره زندگی میکنه، چجوری این سفر در زمان اختراع کرد، چجوری 4 تا چیز رو تخت کشید سفر در زمان کرد. خب که این چیزی که دارم میگم یک سری جاها خطاش از خود سیزن 2 میاد و اینکه اثر خیلی پکته، خیلی توهمه، خیلی پشت سر هم داره یه سری چیزا رو روایت میکنه و وقتی ببین توی آثار مختلف سرعت تاثیر متفاوتی میتونه بذاره، ولی توی خیلی از آثار مثلا میگم 50 ساعت تو با یه کاراکتر وقت میگذرونی و این عینکیه، وقتی بعد 50 ساعت عینکش رو برمی‌داره و میبینی عینکی نیست، این مغزتو منفجر میکنه. خب و شاید واقعا خیلی چیز خفنی ها، یعنی نویسندگی تهشه، یعنی مغز منفجر میشه. ولی وقتی توی یه داستان دیگه پشت سر هم اتفاقهای سوپرنچرال توی اون اسکیل داره میفته و مثلا اکو میره میرقصه این ور هایمردینگری و جادو میکنه تو فضا و زمان میشه سفر کرد، ایمپکتش رو از دست میده. یعنی خیلی چیز معمولی به نظر میاد. وقتی بخواد انقدر معمول کنه، وقتی بخواد انقدر دسترس پذیر کنه چیزایی که توی این یونیورس هست، احمقانه میشه. خب پس تا اینجا نتیجه میگیریم چی؟ سفر در زمان اوکیه، مولتیورس اوکیه، اینکه چقدر راحت این اتفاق میفته یا چطور رو داستان و یه سری چیزا تاثیر میذاره میتونه اون چیزا رو خراب کنه و بدش کنه. یعنی هر جایی که مارول کم میاره بگید که خب من کاراکترای یونیورس دیگه میارم و اون یونیورس از بینم رفت. یعنی چی؟ What the fuck do you mean؟ اصلا نه حرفم این نیستش که مثلا وای سفر در زمان و مولتیورس مثلا مگه چقدر چیز عجیب و غریبیه به نسبت تمام اون چیزی که خودت گفتی توی این رونترا هست و توی یه لول گاد لایکه که مثلا انقدر عجیب و غریب باشه. خراب میکنه، خود داستان رو خراب میکنه، نه اینکه نمیتونه وجود نداشته باشه. خب آخرین سکانسش که نامه رو پرت میکردن یکی پاندن دنیا منتها با رنگ پوستی رو که نمیدونم شاید ازش استفاده کنه. چیز رو فکر کنم میگی، بذار فکر کنم میدونم کجا رو میگی، بذار بیارم. من اگه کس جدیدی اومده توی چت یه سلام و عرض ادب بکنم، اگه توجه نکردم به چتتون عذر میخوام، به اینکه یوزرتون تفاوت داره تا بهتون سلام بکنم یا هر چی. ولی آره یه ذره همین الان احتمالاً که دارید استریم میبینید میتونید حس کنید که این پیچیدگی ویدیو از کجا میاد. یه موقعی اون اثر پیچیده است، یه موقعی همین الان دارید میبینید ذهنم چجوری کار میکنه، یه روشن میشه و هی شاخه به شاخه داره میره جلو. امیدوارم که اذیتتون نکنه، ولی سوالی بود بگید، من سعی میکنم که جواب بدهم. مثلا هدف استریم اینه که خب شما درگیر باشید و بتونید اون سوال ها رو بپرسید، مگر نه که من هدفم رو نتونستم اچیف کنم. دور بر تو متین. داریم راجع به کجا صحبت میکنیم؟ داریم راجع به اینجا صحبت میکنم. اینو میگی تو؟ اینو همون اول میخوام بگم نه، چون جینکسرز دیگه، یعنی ما از اول دیدیم که آدم‌های مختلفی بودن که موهاشون رو رنگ آبی میکردن و حتما نشونه از این که اون مولتیورس داره اتفاق میفته نیست. چی میگم؟ یعنی خیلی خیلی راحت میشه ردش کرد این چیزی که میگی رو. و اینکه یه سری جاها مخاطب به شکل جنون‌آمیزی، به شکل دیوانه‌واری درگیر جزئیات میشه که من از اول استریم کل هدفم اینه که لطفاً این کارو نکنید. یه تعادلی باید بین این داشت که آره واقعا فریم به فریم ممکنه
یه هدفی پشت چیزها باشه و اینکه ممکنه واقعا هیچ معنی نداشته باشه، میدونی، صرفا هست، صرفا چیزی که همینطوری هست دیگه. اونقدر مسئله خاصی نیست. درود بر تو الیس. اونقدر نیازی نیستش بهش توجه کرد. میفهمم اون سطح از درگیری جنون آمیز با یک اثر رو، ولی من خودم سعی میکنم اون تعادله رو نگه دارم. یعنی اینطوری باشه که اوکی همه این چیزا که میگم ممکن اشتباه باشه، چون دارن جای خالی میذارن، چون خیلی چیزا توضیح داده نمیشه. هدف اصلا هنر یه سر جای همین دیگه، هر کسی بتونه برداشت خودشو داشته باشه. من نیام بگم اینجا فقط معنی این است و تمام، حقیقت محض حال نمیده اونجوری. ولی خب به نظرم اونقدر عمیق نمیشه بهش نگاه کرد، به نظر من. خب چقدر طول کشید. فکر میکنم تا الان تمام شه. من یه سری چیزا رو بس کنم. موزیک بک‌گراند بذارم. موزیک میذارم، صداش زیاد بود بهم بگید. موزیک های استاد سوشیما که بذارم الان جو میگیریم. پرسونا 5 جواب دیگه. درود بر تو لئوناردو. صدا زیاد بود بهم بگید. خب من یه سری چیزا که این بر آقا من این زیاده؟ من خیلی کمه. هولی شد وات فاک. مطمئنی زیاده؟ خیلی کمه ها. و اینم در نظر بگیری که جایی که من صحبت کنم صدا اتوماتیک، صدای موزیک اتوماتیک کم میشه. اگر که الان که دارم صحبت میکنم صدای موزیک به نظرتون زیاده بهم بگید. لطفا بچه بگید این قضیه رو به من که من بتونم دین دین. اوکیه میفهمم رایان. حال میده، اصلا حال میده. یعنی تئوری چیدن و این چیزا حال میده. اثری که دوست داری میچربه که بشینی مثلا واسش تئوری بچینی و فکر کنی وای اینجوری میشه، وای اونجوری میشه، و یهو اون حرکتی که فکر نمی‌کردی مثلا تصورشو داشتی و بزنن و عشق کنی. اوکی میگم من صحبتم میکنم صدا موزیک اتوماتیک کم میشه. خب من یه سری چیزا نوشته بودم چون به شدت اذیت داشتم میشدم سر این چند وقت. یه سری بچه‌ها کامنت میذاشتن که آقا بذار همونجور که نوشتم اینجا چیز کنم. آیا یه سیکس اینقدر باعث میشه نظرتون نسبت به اثر کلن زیر سوال ببرید و توجیه کنید خودتون رو که چرا اثر بده؟ یعنی از اول متوجه نشدی اثر چقدر بده، صرفا به خاطر اینکه هوموفوبی، زنستیزی، چه بدونم اینجوری اینطوری که اثر بد است. خدایا. در رابطه با شکل یک سری بحث ها و چیزایی که توی اون بحث جاگذاری میشه تا طرف بتونه باورهای اشتباه خودش رو به شکل منطقی پیش ببره، قبلا صحبت کردم تو چنلم به خصوص تلگرام. مثلا یه موقعی آقا پورن بده و مشخصا همه قبول دارن بده و بد مساوی بد، ولی یهو شخص به این نتیجه میرسه که زن زیبا تو گیم بد، یا مثلا میگم تربیت بچه به نسبت یک سری چیزا بده مساوی ترنسا برن خودشونو بکشن. هیچ ربطی به هم ندارن ولی به هم مرتبط میشن، مثلا به شکل منطقی. مشخصا این مسئله‌ای که مغلط است. خب آقا یعنی چی که من کامنت میگیرم بچه ها اینطوری بودن که گفته میشه جدای از این که حال به همزن اون سکانس وای باید پسر می بود. خب اینم ووکه عزیزم،
اینکه تو یک کاراکتر زن رو میخوای زوری پسر کنی و یک کاراکتر لزبیان رو میخوای زوری استریت کنی، اینم وکه. یعنی چه حماقتی، چه درکی از کلمات دارن یک سری، متوجه نمیشن. اما چی باعث میشه که من اینجا بخوام به این قضیه اشاره کنم؟ منم حس کردم طولانیه، منم حس کردم جاش بده. یعنی من با دوستم صحبت میکردم، باز فکر کنم دوباره با صدرا، اتفاقی که افتاد اینطوری بودم که آقا به کاراکترها میخوره اون لحظه. از نظر کاراکتریزیشن مشکلی نداره که بگم چقدر سورپرایز شدم اینا سکس کردن، ولی از نظر جاگذاری، ببین حتی لوکیشن هم مد نظرم نیستش که وای اول تو فاضلاب کیس گرفت ازش، بار دوم تو زندان باهاش سکس کرد. خب خود داستان مد نظرمه، از نظر جاگذاری توی داستان هم یه جوری بود، اشتباه بود، خیلی فورست به نظر میمد. چون این مسئله وسط جنگن یا بعد جنگن، قبل جنگن، هرچیه، پس نمیتونن یک سری کار رو انجام بدن، اصلا منطقی نیست. و کلی اصلا میتونم اسم ببرم که دقیقا رو همین موضوع سوار میشن که آقا اوکی وسط جنگیم، دلیل بر این نمیشه که من خوشحالی کنم یا زندگی کنم. اما پوینتم این نیست، تو خود کانتکست و فرمی که آرکین داره فورس به نظر میمد، عجیب به نظر میمد، زمان درستی نداشت. حتی اگه به نظرم یکم عقب تر بود اوکی میشد. چرا؟ سکانسی که ما اونجا میگیریم اینطوریه که اینا اصلا نمیدونن وسط جنگن. بذارید بچینم، اگه متوجه نشدید تو چت بهم بگید. ببین کیت وقتی میفهمه که اینا قرار جنگ داشته باشن که جیس و مل فاید میدن با اون پاپت ویکتور و میفهمن که اوه به فاک رفتیم، سکانس بعدش اینا سکس میکنن. خب اگر قبل این قرار میگرفت که کاراکترها نمیدونستن قراره تو همچین شرایطی قرار بگیرند، پیسینگ بهتر در میمد. خب چون اینطوری نبود، به نظر منم یه جوری بود که هم از طرف کیتلین ما میدونستیم که این آدم الان دید اون پاپت ویکتور رو، دید که چه تهدیدی شهرش رو داره به خطر میندازه. چطوری بنفی؟ خوبی؟ چه تهدیدی داره شهرش رو به خطر میندازه. هم از طرف وای دیدیم که از نظر احساسی چه رابطه الان با خواهرش داره و خواهرش چه حرفایی زد و ممکنه خودش رو بکشه بعد درجا بعدش سکس کردن. خب اون ایموشنال ایمپکت رو از تو میگیره به خاطر سرعت اتفاقهای و اون شکلی که کنار هم قرار گرفتن و پشت سر هم دارن اتفاق میافتن. خب پس نتیجه گیری، اون کاری که با هم میکنن، من نمیخوام چینی بازی در بیارم مثل مخاطب مثل چینیا بگم که مخاطب ایرانی بره این نسخه رو ببینه که هم سکس سانسور شده باشه، هم چیز شده باشه، یعنی هر جایی که این کاراکترها حتی نزدیک به همن کات شده، حال به هم زنه، سنسورشیپ بد است، زوری یک چیزی رو تو اثری جا کردن هم بد است. خب ولی ما اینجا زوری چیزی رو نداشتیم، پیسینگه به نظرم مشکل داشت. و یه مورد دیگه ای که میشه راجبش صحبت کرد توی یه لول سطحی، سکس سین ها حالا کلن واکنش متفاوتی میشه نسبت بهشون داشت. نمیخوام خیلی شاخه به شاخه کنم، ولی باید یادم باشه که به خصوص راجب تأثیر یک سکسین تو فیلم و رابطه و این چیزا بکنم. به خاطر چی؟ اگه دقت کنید سیزن یک شکلی که این کاراکترها با هم رابطه گرفته ارتباط داشتن و رابطهشون شکلی که بود، من یادمه مثلا یکی صحبت میکرد اینطوری میگفت تو سیزن یک انقدر رابطه بین این دوتا مقدسه، بادی لنگویجشون توی اون لول میکرو و بادی اکسپرسشون انقدر خوبه که تو ذهنت فکر میکنی اینا آردی با هم دوست دخترن. خب تو رابطن، اینا کیسو گرفتن تموم شده رفته. خب به خاطر اینکه خیلی یک سری جاها اون هم اسلو برن بود، هم خیلی خوب با ظرافت در اومده بود. خب کلن من میگم صرفا حرفم اینه اگه کسی متوجه شد،
صرفا مشکل سکسینه نیست توی آرکین، مشکل سکسینه و تأثیری که میذاره توی داستان، کرکترها، رابطه و واکنش متفاوتی که مخاطب بهش داره. خب و آقا یه سری جاها اون رابطه رو انگار به خاطر شکلی که تو خود میدیوم ها سکس به تصویر کشیده شده انگار از مقدس بودن در میاره، اذیت میکنه یه جوریه. یعنی اصلا همین که من به عنوان مخاطب دارم این سکسین رو میبینم انگار کرکترها تو اوپن ریلیشنن، یه جوریه. تمام این المانهای ریز و اون جاگذاریه بیشتر به نظرم خراب میکنه برای مخاطب معمول. خب ولی اون مخاطبی که میگه که آقا اینا لزبیانن پس کونه لقه لزبیانه، یا میاد زیر کامنت من فوش میذاره میگه ریدم تو هر چی ال جی بی تیه، ریدم پس کلت، نمیخوام فوش خیلی چرت پرتی بدم، گورتو گم کن. اون بهونه چرته. اگه این سکانس بد در اومده به نظر من دلیلش ایناست که گفتم که روشون خیلی بیشتر میشه سوار شد. اگه کسی دوست داشت شاید بیشتر راجبش صحبت کنم و ویدیو درست کنم. دونیت ها نمیدونم بنفی، اولا که مرسی، اولا که خیلی لطف داری، اولا که دمت گرم، مرسی بابت دونیشن، هر کی میخواد دونیت کنه، حمایت مالی و این حرفا، دمتون گرم. فکر کنم صرفا چیز نمیاد، نوتیفش بر من نمیاد. یه لحظه من چک کنم، که حداقل بتونی پیگیر پولت بشی اگه نیومده بود. جدایی از این که دمت گرم و این حرفا، هر کسی دونیت میکنه و این حرفا. بذار ببینم. آره یه عزیز دیگه امین هم 50,000 تومان دونیت کرده، مرسی. عذر میخوام اگه اشاره نکردم. من خب میام هم خیلی از استریم فاصله گرفتم، هم اینا اصلا کلا اوورلی و اینا کلا کنسل. دمت گرم. 10,000 تومان هم به این فی دونیت کرده، دلام به تو، دمت گرم. قضیه اون سکانس حذف شده جینکس و اکو چیه؟ مثل اینکه چیز بوده، مثل اینکه اینا با هم صحبت کردن، یه سه چیزا رو به هم گفتن و این کات شده. اینو ما باید بشیم صحبت‌های نکرید با کارگردان رو دنبال کنیم، ببینیم قضیهش چیه. ولی به نظر من تصمیم درستیه، به خاطر اینکه ببین خیلی باید با دقت بشینی اینا قرار به هم چی بگن. خب چجوری قرار همو قانع کنن، چجوری مثلا قرار یه سه چیزا رو به هم بگن و این حرفا، و واقعا میتونی حذف بشی یه سه جا تصمیم عاقلانه تر، نمیگم هوشمندانه، نمیگم خوب، عاقلانه تریه تا اینکه اون سکانس رو بذاری و صحبتی که اینا دارن با هم میکنن احمقانه باشه. چون توی مخاطب میدونی اینا قرار راجع چی با هم صحبت کنن و توی اون سکانس میبینی اصلا یه دلیل دیگه که جینکس متوجه میشه یا دست از ترکوندن اون بمب برمیداره اینه که اون ساعته رو میبینه، میبینه توش تو اون میمونا هستن و اون حرفی که اکو میزنه اصلا میدونه که این حرف رو این آدم از کجا میدونه، میدونی اون حسه رو واسش تریگر میکنه که باعث میشه مثلا دست بکشه از اون کاری که میخواد بکنه. به نظرم تصمیم عاقلانه‌ای بود، نمیگم هوشمندانه یا خیلی خوبی. یعنی اگه مثلا یه صحبت خیلی خوب در میبردن بین اینا قطعا هممون بیشتر لذت میبردیم، ولی اوکیه کات کردن. بچه‌ها یه چیز رو من میگید حالا که هستید، اینو دفعه قبل پرسیدم کسی نگفت. این پیام تست من هم تو توییچ هم تو یوتیوب داره نشون میده یا؟ چون من وی پی ان نمیتونم بزنم، به محض اینکه بزنم اصلا نمیتونم استریم کنم، دارم با ری استریم چتا رو میبینم، یه همچین حالتیه برای همون. مخمدم. خب عوض میخوام. خب به وای اشاره کردم، این از این چون لقرچی کویرفوب و اینجور چیزاست، میتونید سیکتون رو از این چنل بزنید و راجع به این چیزا صحبت میکنم. سر وندر و سیلکو
سوال خیلی ساده بود، اینطوری بود که سوال اینطوری پرسیده شده بود: مشکل بین وندر و سیلکو چی بود و بین اینا چی شد؟ آقا خیلی ساده است. یک بار دیگه من اینو بگم. این مسئله پارالل استوری تلینگ و پارالاکس ویو رو در نظر بگیرید. بچه‌ها تو رو خدا اگه من از کلماتی استفاده میکنم اینا رو اگه نمیدونید سرچ کنید، اذیتتون میکنه. اگه پارالل استوری تلینگ اگه متوجه نشین این کلمه رو تا اذیتتون میکنه. من سعی میکنم این بعد یه سری از این چیزها رو توی تصویر بذارم، ولی آقا این پارالل استوری تلینگ دو تا خطیه که خب مثلا به هم نمیرسن، درست؟ ولی توی شکل روایت داستانی جوری که استفاده میشه میاد میگه آقا من یک مین کاراکتر یک دارم، خب این یه بخشی از داستان رو روایت میکنه، مین کاراکتر دو یه بخشی از داستان، مین کاراکتر سه یه بخشی از داستان، ولی همه اینا جوری که به هم کانکت میشن انگار دارن داستان همدیگه رو روایت میکنن. خب این استراکچرهای متفاوتی تو داستانهای متفاوتی میتونه به خودش بگیره به نسبت اون پیسینگ و اون خطی که کارگردان و نویسنده میکشه و شکلی که از این مسئله استفاده میکنه. ولی ساده ترین مثالی که براتون زدم با سولز بود که مثلا میگم دقیقا جواب همونو بخوام بدم امیر، یه ذره صبر کنی. اتفاقی که میفته مثلا توی بازی سولزا ما یه کاراکتری داریم به اسم رادان. خب رادان، اوکی، این کاراکتر رادان پارالل میشود با گاتفری. داستان این دو در یک سری لول های مشخصی به نظر میاد هیچ ربطی به هم نداره، خب ولی گاتفری داره آینده داستان رادان رو تعریف میکنه و رادان داره گذشته داستان گاتفری رو تعریف میکنه. خب حالا پارالاکس ویو چیه؟ پارالاکس ویو همیشه بزنم این سینما تا بیاره چون اسم یه فیلم هم هست، این استوری تلینگ. اسم میکنم اول انگلیسی هستی بعد فارسی یاد گرفتی. به خاطر چیزه، به خاطر محتوایی که مصرف میکنم، کل محتوایی که مصرف میکنم کلن چیزه انگلیسیه، سر همون پیش میاد. اوکی، پارالاکس ویو میاد میگه ما یک ویو پوینت یک داریم که به یک آبجکت، به یک حقیقت نگاه میکند و به یک ویو پوینت بی داریم که باز دارد به یک آبجکت و یک حقیقت نگاه میکند، ولی هر دوی اینها یک نتیجه متفاوتی رو دارن میگیرن. خب همون قضیه که تو ویدیوم گفتم، هیچ کاراکتر دیده کاملی نسبت به این چیزا نداره، نسبت به هیچی. حتی خود ویکتور هم اونجا توی پایان وقتی دست از کارش میکشه که میاد دیده جیس رو نگاه میکنه و این قرمز رو آبیو با هم داره. خب متوجه شدید چی شد؟ این پارالاکس ویوه و شکلی که توی داستان‌های مختلف از این قضیه استفاده میشه و خواهش میکنم استفاده من از این کلمات و جمله‌هایی که کنار هم میچینم، واقعا یه سری سوالایی که بچه‌ها میپرسن تو خود همون ویدیو جواب دادم، ولی خب حس میکنم خودم کم کاری کردم، کم توضیح دادم و موجب شده که مخاطب دقیق نفهمه قضیه چیه. اوکی، پس پارالاکس ویو الان فهمیدیم چیه، پارالل ویو هم الان فهمیدیم چیه، قضیه شرودینگری هم که میدونیم چیه دیگه، امیدوارم. اوکی، ما یه بخشی از داستان رو نمیگیریم، ولی اگه بخواد برامون هنوز روایتش کنه و چندین هدف رو همزمان با یه کار به دست بیاره، چیکار میکنه؟ از همین قضایه استفاده میکنه. یه لحظه من بدم عذر میخوام. یعنی کاری که اثر میکنه چیه؟ برگردیم سیزن 1. خب ما میاد میگه اوکی، دیدی اینجا هدف جینکس صرفا کمک کردن بود، I just wanted to help، ولی موجب کشتن وندر شد. خب این واکنشی رو از وای گرفت. وای چی کار کرد؟ وای چک زد تو صورت جینکس و جینکس رو رها کرد و اون رها کردنش جینکس رو و اون تروما رسپانسی که بهش داشت
توی اون شرایط روحی و روانی و فیزیکی قرار داد. خب اوکی، ببین دقت کنید این سیزن که خیلی مهمه ها. پس چک زده میشه تو صورت جینکس، رهاش میکنه و پادر تبدیل به جینکس میشه. این از سیزن 1. توی سیزن 2 هم میبینیم که وقتی جینکس نامه وندر رو میخونه میگه اگه اینو خونده بود همه چی عوض میشد. اینو تو ویدیو بهتون گفتم. در عین حال هم صحبت وندر به سیلکو که هیچ وقت نشنید، همون لحظه انگار صحبت وایه به جینکس که بازم در لحظه چیزی نمیگه به جینکس، ولی به جفتشون و مایه مخاطب درک بیشتری و بهتری میده. خب این دوتا مثال زدم. بقیه چیزا و بقیه جاهایی که توی اثر از این تکنیک استفاده میشه رو خودتون میتونید کنار هم بذارید، ولی دیگه الان متوجه شدید دقیقا. خب اوکی، حالا بین وندر و سیلکو چه اتفاقی افتاد؟ ببینید ما توی همون سکانس، بذارید براتون بیارم، اپیزود 5 رو باید بیارم، آرکین 5 میشه دیگه. آره اینجا ببینید ما توی این سکانس هم که باز دوباره اون پارالل استوری تیلینگ، پارالاکس ویو اینا رو داریم. اینجا چی رو میبینیم؟ نیشن آف زان. نیشن آف زان دیگه. اینجا چی رو میبینیم توی خاطرات؟ سیلکو داره چه کتابی کار میکنه؟ کتابشو بذار ببنده. ببند، من الان کپی رایت میخورم، تو رو خود زودتر. اوکی، نیشن آف زان. خب we shared a dream Vander, our dream, our vision, nation of زان. هر دوی اینا چیزی که احتمال میره. ببین یه سر جا من دارم این نقطه هایی که توی اثر هست رو به هم میچسبونم. خب اون جزئیاتش هنوز یک سری جاها ممکنه خالی باشه و هر کسی میتونه برداشت خودشو بکنه یک سری جاها، چون بالاخره یک حقیقت محضی وجود داره. خب ولی جدا از این که توی سیزن یکم میگه آرزومون بود و پرچم نیشن آف زان و اینا نشون میده، چیزی که احتمال میره اینه اینا میرن اعتراض و عزیزشون رو از دست میدن. خب چه به خاطر زیاده روی سیلکو باشه، چه به خاطر اتفاقهایی که توی اعتراض ممکنه بیفته. اون حادثه باعث میشه وندر عقب بکشه و دست از جنگیدن برداره. ولی سیلکو بیشتر خودش رو میخواد هل بده به این سمت که اون خشم وندر بد نوشتم، یه ذره متنم اینجا بد نوشتم چون رو متنم میخونم، یه ذره برمیگردم عقب. اینا میرن اعتراض، عزیزشون از دست میدن، چه به خاطر زیاده روی سیلکو باشه، چه به خاطر اتفاقایی که میتونه بیفته توی اعتراض. اون حادثه باعث میشه وندر عقب بکشه و دست از جنگیدن برداره، ولی سیلکو میخواد بیشتر خودشو هل بده به این سمت که اوکی من میخوام درگیر شم، من میخوام اتفاقا بیشتر به تو نشون بدم آقای وندر که چرا تو باید این خشونت رو داشته باشی، چرا ما باید پیلتوور رو از دست بدیم. اما در این حال وندر خب هی داره عقب میکشه. اون تقاضاش برای از دست ندادن آدمهای بیشتری که اون تقاضای وندر و اون خشمی که داره. الان فهمیدم مطلب چیه. الان فاکینگ هر عذر میخوام، خیلی عذر میخوام که من یه سه جا واقعا متن نوشتنم بده. اون خشم وندر و تقاضاش برای از دست ندادن آدمای بیشتر که باعث میشه پیش خودش اینطور نتیجه بگیره که آقا من با کشتن سیلکو یا طرد کردنش به نتیجه بهتری میرسم احتمالاً به نسبت این که سیلکو میتونه از پس چی بر بیاد و این حرفا. و این خیانت دو دوست به هم و رها کردن آرزوها عملاً به صورت مستقیم باعث میشه سیلکو رو کور کنه سیلکو رو کور کنه، هم از نظر فیزیکی بهش آسیب بزنه و ردی از خودش رو بذاره توی اون کاراکتر دیزاین و شخصیت سیلکو توی صورتش. عملا ما هر لحظه‌ای که میبینیمش خب یاد وندر میافتیم دیگه، چون وندر این بلا رو سرش افتاده انداخته.
در عین حال همون قضیه چشمی که توی ویدیو گفتم، سیلکو دیگه اون تصویر کامل نداره، پر از تنفر و انتقام و این چیزا شده و نمیتونه رها کنه اون آرزوی نیشن آف زان رو و همه جوره یک آدم از دست رفت هست که خودش رو چسبونده به اون رویاها و به هر شکلی که هست میخواد اونو به دست بیاره، هرچند حتی با اینکه تو مسیر روانی خیلی غیر قابل برگشت تریه به نسبت جینکس، بازم ردمشن آرک خودشو میگیره. چرا؟ چون تو سیزن 1 بیخیال نیشن آف زان شد. ببین اصلا یه بار دیگه شما برو بعد از سیزن 2 سیزن 1 رو نگاه کن، اصلا ببین بیشتر تنت مرمور نمیشه. But is there anything undoing as a daughter؟ اون جایی که اون جایی که سیلکو میشینه پیش استاتیو، پیش اون مجسمه وندر و این جمله رو میگه و بیخیال میشه، میگه ولش کن، من جیکس رو بهشون نمیدم، ولش کن، کنه لقه نیشن آف زان. و تو یک لول سطحی سیلکو هم حتی ردمشن آرک خودشو میگیره، یا به خاطر حقیقتی که جلوش قرار گرفته و اون حقیقت، اون مشکله، حالا جینکس باشه و اون حس پدرانه و این حرفا، میفهمه که اوکی، حالا میفهمم اون دید وندر چی بود نسبت به این قضیه، حالا میفهمم که چرا نباید یه سری کارا رو بکنم. و از همین المان داستانگویی حتی تو سیزن 2 هم استفاده میکنه. یعنی حالا جینکس وایو درک نمیکنه، گرفتی چی شد؟ پارالل استوری تلینگ، پارالاکس ویو. جینکس جای سیلکو رو داره میگیره، وای هم جای وندر رو دیگه. خب حالا جینکس توی مسیر به نسبت قابل برگشتی هست ولی درک نمیکنه وایو. اتفاقی که میفته، حالا جینکس دختری بهش داده میشه، حالا چه میخواد خیلی خواهرطوری باشه، چه میخواد خیلی پرنتینگ باشه، حس پدرانه مادرانه باشه. خب ایشا جلوش قرار میگیره و به نسبت ایشا و اینکه دوباره دقیقا همون اتفاقی میفته که خودش تو بچگی انجام داد و باعث شد تو بغل سیلکو قرار بگیره، حالا یه دید بیشتری داره نسبت به این قضیه تا این چرخه رو بشکونه. اوکی؟ الان پس متوجه شدیم که چجوری داستان از این المان استفاده میکنه و داستانش رو روایت میکنه و میگه که در از من داستان سیلکو رو به تو گفتم، من داستان سیلکو رو چطوری به تو گفتم؟ از طریق جینکس. وقتی تو داری مثلا این روانی بودن، این پروسه ذهنی جینکس رو میبینی، انگار داری گذشته سیلکو رو هم میبینی. این میشه پارالل استوری تیلینگ، این میشه تکنیک نویسندگی. خب گرفتی چی شد؟ یعنی تو انقدر این کرکترها شبیه به همن، انقدر مثلا چیز شدن که تو میدونی اگر چرخه رو اصلا بازم آینده جینکس میشه دوباره همون آینده سیلکو، یعنی بازم به اون نتیجه میرسید چون ایشا جلوش قرار گرفت و فهمید که این پرنتینگ بودن، اون دیدی که وندر داشت چی بود. اوکی، من میخوام از این سوال رد شم، خب نمیخوام بهش برگردم. چیزایی که گفتم متوجه شدید؟ یعنی الان جواب این سوال رو گرفتید که اوکی، چون من میخواستم یه ذره عمیق‌تر به این سوال جواب بدم، نه اینکه صرفا بگم خب دیگه اینا اعتراض کردن، به هم مشکل خوردن، تو زیر آب خفش کرد چون اعصابش خورد بود و چون مرد، چون وندر مامان و مادر و پدر جینکس رو دید مرد، به هم ریخته بود. هر سنی باشه اون آدم نمیتونه ازش انتظار داشته باشه یه واکنش درست از خودش نشون بده، همونطوری که وای دید وندر مرد و نتونست یه واکنش درست نشون بده و جینکس رو ترک کرد، پاودر رو ترک کرد که جینکس شد. اوکی. اوه فاکینگ، من یه آب بخورم، اینقدر حرف زدم سریع. خب خدا رو شکر سوال باربودم در این حال جواب دادم. امیدوارم که تونسته باشم جواب بدم، چون دقیقا همینو پرسیدی که تو فصل 1 آرک این قسمت آخر چرا سیلکو میخواست در ازای استقلال شهر زان تحویل بده جینکسو. نه نمیخواست تحویل بده، خیلی مشخصه. باربود بیا اذیتم نکن. اخ میدم این اصلا میدم با اینکه
کرکتر ریسیور چه معنیه؟ منیپیولیتیو ریسیور گول زننده است، فریبکار فریبنده است، متقلب کلاهبردار و این حرفا. با این حال نه، واقعا طرف فهمیده قضیه چیه، واقعا اینطوری بود که اوکی Is there anything on doing as a daughter؟ من دخترم رو به هیچکی نمیدم و اون رابطه پدر و دختریان اینا رو دارن کاملا. امکان نداشت جینکس رو بده تا نیشن آف زان رو چیز کنه. خب به جز الیس هیچ کسی دیگه جواب نداده. بچه ها هنوز دارن حرفامو پروسس میکنن یا لطفا یه جوابی به هم میدن، چون اینطور که من دارم میبینم الان در ترکیب توییچ و یوتیوب 20 ویو داریم. لطفا بیشتر از یه جواب من بگیرم که میتونم از این سوالان رد شم. یعنی جواب چیزی که میخواستید رو گرفتید. میدونم دارید فکر میکنید ولی حداقل به من بگید تا من بتونم سراغ چیز بعدیایی که نوشتم برم. امکان داره جینکس تو اسپینافای دیگه باشه. من عذر میخوام، من الان چت رو دیدم، من دارم صحبت میکنم، سعی میکنم چت نخونم که ذهنم نپره، یه ذره جنریت کنه. با اینکه میگم متن نوشتم ولی خیلی چیزا دارم فعل بداهه دارم اضافه میکنم و در لحظه. ولی ممکنه، نمیدونم، یعنی آخه ببین یه اذیت میشم از اینکه اینو بگم، ولی ما به یه محصول طرفیم که این محصول به هزاران شکل مختلف میتونه میلک بشه و من شخصا ترجیح میدم اسپیناف نداشته باشیم. چرا؟ چون تمومی نداره. چون تا وقتی تو کرکتر رو نکشی میتونی داستان بهش بگی و خسته نمیشی دیگه. بازم داستان میخوای ولی یه جایی تکراری میشه و حال به هم زن میشه. ترجیح میدم یه سری چیزای با کوالیتی بگیریم که اون داستانه تمام شه. من شخصا اینطوری ترجیح میدم. بچه‌ها چت وصله اصلا، خواهش میکنم. همه مردن. اوکی پس من ادامه میدم دیگه اونقدر. ونده رو سیلکور که گفتم، وسط جنگل رو گفتم، چیزو گفتم. اوکی اینجا بازم تاکید کردم که آقا آره واکینت مثال خوبیه، نه تنها داره اثر رو خراب میکنه بلکه مخاطب بازم میخواد. احمقانه است، بازم میخواد. اوکی اینجا نوشتم که نیاز تاکید کنم یک سری چیزا که گفتم با جزئیات گفتم ولی خیلی راحت ممکنه تغییرش بدن به نسبت فضای خالی که خودشون تو اثر میذارن و از عمد میخوان که این فضای خالی باشه. برای آخرین بار تکرار میکنم همه حرفامون لطفاً 0 و 1 و فکت 100% برداشت نکنید. همونطوری که خود اثر میخواد اجازه بدید که برداشت های متفاوت از یک سانحه و خطا بشه کرد تا بشه از و اون فضای خالی بمونه در است. این اصرار روی فهمیدن همه چی رو من نمیفهمم خودم ولی اوکیه. در عین اینکه یک سری مخاطب ها فریم به فریم آرکین رو بررسی میکنن، همون فریم به فریم بررسی کردن باعث میشه یه ور دیگه بیفته مخاطب. چون آیا شما واقعا درک درست و 100% از این چیز داری یا میخوای نه همه چی رو تبدیل به یک چیز ریاضی و استراکچر توری بکنی که بگی آها اینجا چون اینجا قاب بندیشون این بود این هدف رو به دست آوردن که بایدم این هدف رو به دست بیارن و اگه مخاطب این حسو نگرفته پس احمقه. ته اون مسیره خیلی اکستریمه، خیلی اشتباهه و لطفاً نه. اصلا همونطوری که گفتم تو ویدیو دیگه اصلا خود آرکین هم به عمد کرکترهایی تو داستانش میذاره که تو داستانشون روایت نمیشه چون هر کرکتری لاکچری روایت کردن داستان خودش رو به مایه مخاطب نداره و فرصت نمیکنه هر چقدر که شیرینی و تلخی داره داستانش اون چیزها رو به ما بگه.
پس میگم بیاید لطفا همه چی رو حقیقت 0-1 نکنیم، چون واقعا ناراحت میشم چون اصلا ببین کل هدف اثر همون پیچیدگی این دوالیتی و بالا پایین شدن کاراکتر هاست و اینکه تو یک نقطه قرار نگیرن. من اذیت میشم اینکه میبینم مخاطب وقتی میبینه کاراکتر مثلا داره جابجا میشه اذیت میشه، اینجوری که ای بابا من نمیتونم کاراکتر رو دنبال کنم، ای بابا چرا کاراکتر مثلا وان دایمنشنال نیست، چرا کاراکتر دیولپ داره. وات تو باید بخوای که کاراکتر دیولپ داشته باشه. و مخصوصا که من دوست دارم اثر به یه لولی برسه که نه تنها تو ببین اصلا نقش نویسنده رو حس نکنی هیچ، بلکه خود نویسنده هم باید فکر کنه یه سری جاها که کاراکتر الان چی فکر میکنه. یعنی انقدر جون به خودش گرفته که از یک محصول در اومده و بعد فکر کنه چی ممکنه تو ذهن کارگر الان بگذره، انقدر به خودشون جون گرفتن و اون هیومن ارور ها رو دارن. اون هیومن ارور و اون شکلی که ما زندگی میکنیم، اون شکلی که من الان دارم با شما صحبت میکنم فل بداهه، ممکنه یک تو لول ناخودآگاهی سه چیز تاثیر داشته باشه که من یه سری کلمات انتخاب کنم، ولی همه چی فکر شده نیست. هنوز در غم تمام شدن آرکین نه. اوکی. سوال بعدی که نوشتم یا بچه ها پرسیدن چرا برای ایشا مموریال نذاشتن؟ آقا تو خود اثر هست دیگه، همچین لاکچری رو ندارن عزیزان و آدمای زان و خیلی مشخصه به نظرم. یعنی با نقاشی های اکو و کسایی که میمیرن و چطور این آدمای زان اینا رو به یاد میارن، ما میبینیم که همچین لاکچری رو ندارن آدمای زان. حتی استاتیو و مجسمه که از وندر توی زان ما داریم به یاد بوده وندر، از یه سری جانک در اومده. نمیخوام بگم آشغال، از این کلمه از ضایعات از ضایعات در اومده، از جانک در اومده و بازم کامل نیست. یه چیزی نیستش که حتی انگار به نظر مثل یک مجسمه خیلی لاکچری درست شده مثلا بتونه خودشو نگه داره. هر لحظه حس می‌کنی مثلا با یه طوفان خیلی راحت خراب میشه. یه تصویری رو من بیارم روی صفحه راجبه اینم حتی نوشته بودم صحبت کنم، چون میگم اول هدفم بود این ویدیو بشه. اوکی ویدیو. اگه مثل این کسخل هستید که مطمئنم نیستید مخاطبایی که اینجا هستن، امیدوارم که نباشن. ببین کسی که داستانشو نوشته فکر می‌کرد خیلی خفنه، ولی یه داستان به درد نخور و کلیشه‌ای در است. راجب تک کلمه کلیشه که تو ویدیوم صحبت کردم، تو ویدیو چرخ زمان، که اصلا جمله احمقانه‌ایه. کل بشریت کلیشه است. کل بشریت کلیشه سقوط و صعود آدم هاست. فکر کنم کلماتم دارم اشتباه انتخاب میکنم، انگلیسیشو میگم رایزن فال آدم هاست و تمام این چیزها. so shut the fuck up. بعد اومدن گرافیک و طراحی خفن بزن ایول دمشون گرم، یادشون رفته وای وای ما بر داستان هم تمرکز کنیم. what کسیش. اولین چیزی که اثرش فوکس میکنه کارکتر و داستان هاست. وقتی سریال رو میبینی حس میکنی داری لیگ پیس آف لجندز شت به صورت سینمایی نگاه میکنی که اوکی whatever. هر کسی بالاخره نظر خودشو داره و منم اصلا به هیچ وجه حرفم این نیستش که هر کسی بعد از آرکین خوشش بیاد فقط صرفا چرت و پرت نگه و مثلا به شکل منطقی اثر رو زیر سوال ببره برای خودش. حرفم اینه ما اون روز داشتیم با بچه‌ها صحبت می‌کردیم، برگشت گفتش که آقا من از کاراکتر کیتلین خوشم نمیاد به این دلیل منطقی داستانی، به این دلیل به این دلیل. و من اینطوری بودم ببین منطقی دیگه ابجکتیو، خب حرفی که داری میزنی اشتباهه به این دلیل. برگشت گفت اوکی میدونی چی از ظاهرش خوشم نمیاد، همین به خدا اوکیه. من نمیدونم مخاطب، سازنده، نویسنده، هر کی چی تو ذهن مخاطب انداخته که فکر میکنه مثلا این دلیل سطحیه، ولی اوکیه، واقعا اوکیه که بگی همین من از ظاهر کتلین خوشم نمیاد و همین باعث میشه واسم کارگردان نشستی باشه. به نظر من خیلی اوکیه تا اینکه بگی نه خوشم نمیاد چون فلان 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 فلان، چون اصلا تو چیزایی داری میگی که اصلا هیچ نقشی تو داستان ندارن. چی داری میگی؟
یا مثلا اینجا حالا این عزیزمون نوشته که یه سری عقب مونده که پدر و مادر ندارن، با گذاشتن پروفایل جینز خفن میشن، حس قدرت میگیرن. یو ایت گیر باسن جینز. این کوچر داره میگه، مهم نیست. مهم اینه، این مهمه. در کل نه با داستانش حال میکنم، نه با فناش، نه گرافیکش، نه با داستانش، نه با فضاش، نه با یه دختر موابی. داستانش رو هم تازه 2 بار گفته. خب حال نمیکنی همینو بگو. حرفم میگه چی بود؟ من حرفم اینه این یارو اوکی این نظر رو داره. خب من هیچ مشکلی ندارم این نظر داره، ولی تو این 2 خط اوکی. اینا دیگه چرت و پرته. نمیدونم چرا اذیت میکنید خودشونو. اوکی. خب رسیدیم به جینس. بذار من یه نفس بگیرم. رکیدم، منفجر شدم. چون میگم چون ویدیو بود، من الان میبینید بازم شاخه به شاخه است. همینه دیگه، تو ویدیو من کلا یه ذره شاخه به شاخه میشه. اوکی. واقعا don't be a stupid. یعنی صفحه همین تو میگم واقعا don't be a stupid. من خودم خیلی از سرا رو که مثلا تکنیکالی نه تنها فوق‌العاده‌ان، بلکه اصلا تاریخچه سینماست. خب اصلا پایه سینما یک سر از این چیز شکلی گرفته و طرف کارهایی رو کرده که نه تنها آل تایمه بلکه اصلا مثلش نیست. آقا اصلا سینما چیه؟ شکسپیر. خب آقا من یه سری چیز شکسپیر رو خوشم نمیاد. خب چیکار کنم؟ همین تموم شد. خوشم نمیاد، بابتش اثر رو زیر سوال نمیبرم و باید از حقیقت اون چیز آگاه باشم که این اثر داره چی کار میکنه. و در این حال اوکی خوبه ولی خوشم نمیاد، بده ولی خوشم نمیاد، بده ولی خوشم میاد. چون یه سری کامنت های متفاوت گرفتم دارم به این چیز اشاره میکنم. میدونم که سوال نیست ولی خب من یه آب بخورم بریم سراغ جینز. آب. پاچیدم. ولی آخرش دیگه، آخر صحبتمون بذار جینکس رو بذارم آخرش. یه سری چیزا رو راحت تر میشه جواب داد بگم. میدم من رو اینا هم یه تیک بزنم که معده منو سرویس کرد. بچه عذر میخوام اگه به هر دلیلی اذیتتون میکنه. منم اذیتم دیگه، شما رو چی بگم دیگه. رفیقم زنگ میزنه. الو سلام، چطوری علی؟ خوبی؟ قرمان تو. هیچی، وسط رکورد چیزی هم رکورد هم استریم. آره چطور؟ این آره مامانم که هست، ولی خودم داشتم اینو اوکی میکردم سر آرکین. الان کامنت دیدم که برادر بالاخره پسورد تویچش یادش اومد. ناراحتم انقدر استریم نکردم که. ولی آره اون این سر آرکین هم هست. چند روز قولشو داده بودم، بعد جات خالی دادش 2-3 روز دوباره معدم بگاه رفته بود و که معدم چرا نداره که بگاه رفته بود دیگه. نه آردی بگاه بودم، بگاه تر میرفتم. نه الان باز اوکی هم بهترم، ولی اصلا تو درد فیزیکی مزخرف بودم، نمیتونستم چیز کنم.
کجایی؟ حقیقتا میخوام این چیزه رو اوکی کنم چون میتونم قال قضیه رو بکنم، یعنی نمیخوام مثلا دو تیکه شه. حالا مثلا فردا پس فردا. آره آره. قاری بازم بهت میگم. قربونت فعلا، خدافظ. آقا من نبودم دونیت ها بالاخره میاد یا نه؟ در مرحله اول ازت تشکر کردم، در مرحله دوم آره میاد، دستت هم درد نکنه. من نوتیف ندارم کلا، خب هیچ وقت زیاد اونقدر توجه نکردم به نوتیف، ولی میاد. یه بار دیگه هم بخوام چک کنم. اوه مای گاد پولاتینی میتونم یک ماه دیگه زنده. بچه من اعلام رسمی خودم رو برگشت خودم به تویچ رو به صورت رسمی اعلام. ناراحتم. مرسی بنفی. what the fuck. با احترام دیکم تو سقف دونیتد به خاطر اینه که اشتراک ریمیت ندارم. با احترام بوس بهت و اینکه واقعا کیر تو ریمیت خیلی کارمزاش بالاست، خیلی کارمزاش بالاست. مرسی بابت 1,000,000 تومن دونیت. قراره برم با پولت گیم هودی بخرم. وای پسر انقدر تویچ نیستم و انقدر استریم نمی کنم، داستان هایی که دارم و چیزهایی که میتونم بهشون اشاره کنم خیلی قدیمیه، یعنی ناراحتم. دونیت شیم هودی بخریم، موله مخاطبو بپیچونیم. برای بالا بردن کوالیتی استریم استفاده نکنیم. لسکو. خب چیزو میخواستم بگم، ملو میخواستم بگم. بازم نمید گم بنفی، من واقعا نمیدونم چی بگم. لطف داشتی همیشه و بوس بهت، لطف داشتید همیشه و نمیدونم. من مثلا یه سری جاها کم میارم هر چقدرم که من یه سری جاها مثلا ویدیو که نگاه میکنم مشخصا خارجی، به خاطر این میگم خارجی که یه سری جاها ترجمه نمیشه و بد در میاد. هر چقدر دوست دارم این قضیه که مثلا ویدیو یه نفر رو میبینم و یه شکلی یه چیزی رو تعریف میکنه که لذت بخشه و من اون جمله رو مینویسم اینطوری هم که اوکی من یه روزی یه چیزی رو پیدا میکنم که اینطوری بتونم تشبیهش کنم، اینطوری بتونم همچین قلمی براش داشته باشم و اینطوری یه چیزی تعریف کنم و این استفاده از کلمات و اینا یک سری جا واقعا کافی نیست که اون کلمات کم میاره که بگم حالا مثلا چقدر ممنونم از یه سری مخاطب بچه‌ها. صرفا هم به خاطر این یه تومنه نمیگم. آره تاثیرگذار، نه چجوری بگم، نمیخوام حرفامو بیارزش کنم، نمیخوام بگم چون این پولو زدی دارم این حرفا رو میزنم. همیشه حمایت مخاطب‌ها واسم با ارزش بوده. من هنوز یادم نرفته روزای اولی که استریم میکردم و هر شب 10,000 تومن شهاب بهم میداد تا بتونم استریم کنم. 10,000 تومن فکر کنم، ولی خب منظورم چیزی. این ویدیو رو تو چنلت میذاری؟ آره هر چقدر طولانی بشه میذارم. از نظر خود بهترین اپیزود کدوم بود؟ بذار اینا رو یه ذره بعدن، الان نمیخوام چیز کنم. مل قطعا باید سریال بعدی باید باشه. آره باید باشه. برو کونه لقد امیر، برو کونه لقد. بازم دمت گرم بنفی، دم همه مخاطبایی که به هر شکلی ساپورت میکنن گرم. الان مثلا میگم باز همین دونیت رو دارم بهونه میکنم که راجع به این قضیه صحبت کنم، چون یهویی من خوشم نمیاد یهویی هر ویدیو بگم وای مخاطبا عاشقتونم. ولی مثلا سر آرکین هم کامنت هایی که میگرفتن و مخاطبا راحت بودن، راحت میگفتن که آره من چقدر مثلا خوشحالم از این که اینقدر راحت میتونم مثلا احساساتی که داشتم تو این ویدیو بگم و این فضای مثلا به وجود اومد و اینا. خوشحالم.
نه اوکی. در رابطه با مل و امبسا، ببینید امبسا از اول بلک روز رو نپذیرفته بود، یا حداقل شک‌های خودش رو داشت، یا حداقل ما اینطوری میتونیم فکر کنیم. خب ولی چیزی که به نظرم منطقی میاد اینه، ما میدونیم کارکتر مل یک پالیتیشنه، یک سیاستمدار زرنگه که اگزکتلی سیاست داره. اگه اونجا نمیپذیرفت که جزو این بلک روز یا هرچی که میخواد بشه، فکر کنم یه چی افتاد اینجا، یه صدا اومد، فکر کنم یه چی افتاد. حالا امیدوارم سوسک موسک نبوده باشه. حالا اگه نمیپذیرفت نمیتونست برگرده، پس توی موقعیت مناسب یه تیر و دو نشون زد. به نظر من میخواست جلوی مادرش رو بگیره ولی نمیخواست بکشتش، و چون مادرشه بچه، مادرشه، خیلی ساده است. ولی به خاطر اینکه ضعیف بود یا سری نبود، نتونست اونقدر سری واکنش نشون بده که اون کاراکتر از بلک روز امبسا رو نکشه. خب و دقت کنید رابطه این پرنتینگه، این مادر دختری، این پدر دختریه رو ما تو اثر زیاد داریم و به شکل‌های مختلفی میدونیم که آقا تو مثلا میگم الان با سیلکو ما میدونیم که تو هر چقدر ویلن باشی، هر چقدر حرومزاده باشی، چون یادتون باشه سیلکو هنوز حرومزاده بود، بعد از یه نقطه‌ای به بعد حرومزاده بود، میخواست جینکس رو وپنایز کنه، با اینکه دوست وندر بود و با اینکه تو اپیزود 5 سیزن 2 دیدیم به مامان جینکس قول داد که من مراقبت میکنم از این بچه ها، از این ارزش ها، بازم میخواست وایو بکشه. هیز ویلن. خب ولی ویلن آندرستندبلیه، ویلن قابل درکیه، ویلنیه که میدونی از دست داده، مغزه رو از دست داده، پر از یک سری حس‌های به خصوص شده، مثلا منطقی داره برخورد میکنه یک سری جاها، ولی درگیر احساساتشه مثل جینکس. اینو گفتم که بگم ما اثر به ما نشون داده که همچین کاراکترهایی هم اون پتانسیل و اون فضا رو تو خودشون میذارن که عشق پدرانه پدرانه و مادرانه رو تو خودشون داشته باشن. خب و به نظر من ما همچین رابطه‌ای رو بین مل و امبسا هم داشتیم، منتها اثر برای این نشون نمیده که هم فضا نداره دیگه، خیلی به اندازه کافی پر بود. خب همین که بعدن میتونه با این قضیه ور بره، خب که بیشتر روش سوار شه وقتی بره تو ناکسز و این چیزا، همین که داستان فوکال پوینت نداشت. خب توی سیزن 1 سیلکو فوکال پوینت قضیه است، سیلکو و جینکس. خب یه کاراکتری داره که هر کاری که میکنه واسه تو مهمه، میخوای دنبالش کنی ببینی چی کار میکنه. سیزن 2 اولاش انگاری هم چیزی نداره. خب ولی از یه جایی به بعد 2 تا چیزی که این شکلی پیدا میکنه، یکیش امبساه که اوکی اینا الان میخواد چیکار کنه، یکیش خود ویکتور دیگه. مشخصا ویکتور حالا خیلی فوکس تره ولی امبسا هم همچین نقشی داره. اگه بخواد در لحظه اونم برای تو خاکستری کنه، حس میکنم یه سری جا خشک میکرد مخاطبو، به جای اینکه پیچیدگی اثر رو نشون بده و اینکه همه چی خاکستری و این حرفا. برای همین رو مخاطب به نظرم داره حساب میکنه که آقا در نظر بگیری که اینا مادر دخترن دیگه، قطعا نمیخوان به هم آسیبی برسونن و همدیگه رو تو یک لول مولتی لیر پیچیده در هم تنیده شده دوست دارن دیگه. ما که ایرانییم اتفاقا اینو باید بیشتر درک کنیم به واسطه مشکلاتی که با خانواده هامون داریم. اگه داشته باشید دقیق میدونید چی میگم. یعنی تو هر چقدر بدت بیاد، هر چقدر تنفر داشته باشی، یا هر قدمی که طرف برمیداره اشتباه باشه، یه جایی یه چیزی دیدی یا یه چیزی هست که میدونی یه حسی رو زنده نگه میداره.
بر همین به نظرم بیهوده نبود، حرفم اینه، الکی نبود، یعنی تو خالی نبود، واقعا منو اذیت کرد. مادرش تو دستای خودش مرد. میفهمم که کلگری به نظر میاد که خیلی ویلن تره، ولی کامان گایز، دقیقا من دنبال همینم که ما اونقدی اون دید عمیقه رو تو خودمون داشته باشیم که اثر اگر یک پرسپکتیوی، یک بخشی از داستان رو برای ما حذف میکنه، سریع یک نتیجه 100% نگیریم. نمیگم باید باهاش همدردی کنیم، نمیگم مثلا کارگر خوبی بود، خب بحث اون عمق، پیچیدگی و مولتی لیر بودن اون چیز است و اینکه تو جاهای مختلف نقش آدم‌ها فرق میکنه. خب انبسا تو هر نقطه از داستانش، مخصوصا که کتابش هم قراره بیاد و امیدوارم بتونم بگیرم، 25 فوریه میاد، 2 ماه دیگه. حالا اونم بیاد بیشتر میشه راجع به این قضیه صحبت کرد، ولی تو میتونی بگی اوکی این آدم میخواد دنیا رو از بین ببره، ولی تو هر نقطه از داستانش یک مادر فوق‌العاده است، ویلن افتضاحیه، ژنرال آشغالیه، ولی که مادر فوق‌العاده است. خب یه مثال خوبش شاید جوئل باشه. اگه لستافاز بازی کرده باشید، جوئل کسیه که تصمیم میگیره که آقا من دخترمو نجات میدم، دنیا رو ولش کن. حاجی یارو دنیا رو بیخیال شد دیگه، بذار از این لفظای حاجی و اینجا شدن، دنیا رو به فاک داد که یک نفر رو نجات بده. خب به نسبتی که شما چطور به این قضیه نگاه کنی، جوئل خارمادر ویلنه. خب حالا نمیخوام از فاکینگ مدیوم های دیگه، از داستان های دیگه استفاده کنم تا انبسا رو توجیه کنم. صرفاً چیزی که یکی از بچه‌ها پرسیده بود این بود که آقا من رابطه این مل و انبسا رو نفهمیدم چرا اینا مثلا خب همدیگه رو کشتن یعنی اصلا مامانشو کش که بعد آخر بخواد تو بغلش مثلا چیز کنه، ناراحت شه، عزا بگیره، که بعد تازه دوباره جاشو بگیره. خب چرا؟ این چراهاش به نظر من میشه این که یک، اگه اونجا نمیپذیرفت نمیتونست برگرده، پس از اولا با بلک روز اوکی نشد، صرفا نقش بازی که سیاست داشت. 2 نمیخواست از اول انبسا رو بکشه، ولی در هر صورت باید جلوشو میگرفت و انبسا کرکتری بود که برای جلوشو گرفتن باید روفلس می بود. خب باید گرگ می بود، باید خشونت می داشت، نمیتونست روباه باشه، نمیتونست سیاست داشته باشه و با گرگ شدنش جای مادرش و نقش مادرش رو بازم پر کرد که دیگه از اینجا به بعد جای خالیه، فضای خالیه. بعد ببینیم تو سیزن بعدی چه اتفاقی میفته و چطور میخواد جلوی بلک روز وایسه. یک رابطه سوین لیبلنک توری میشه یا شکل دیگه ای، میخواد کاملا بلک روز رو از بین ببره به هر شکلی، حتی اگه منفعتی داشته باشن. به خاطر اینکه برای اون کسایی که لیک پلی ندادن، 2 تا نکته خیلی مهم. بلک روز قلب ناکسزه، خیلی مهمه. ویدیو بلک روز منو ببینید. 1 2 بلک روز میخواد جلوی موردیکیسر رو بگیره، پس تماما ویلن نیستن، نقش مهمی دارن. 3 هنوزم تو حکومت ناکسز نقش دارن و حتی سوین هم اینطوریه که you are my best villain with benefit، یا همچین چیزی. این دیالوگو خودتون فکت چک کنید. ولی اینطوریه که باهاش در ارتباطه، اینطوریه که اوکی تو دشمنه ولی دشمنی هستی که بنفیت داری و من با تو در ارتباط خواهم بود. این شکل ارتباط با بلک روز و اینکه چطور اینا رو هندل میکنن دیگه اینو نمیشه جواب داد و اینو باید نگه داریم واسه بعدن. ولی در همین حد که بگم ملو انبسا به هم هیچ حسی نداشتن یا مثلا چرا باید عزا میگرفتیم و اصلا چی شد که گرگ شد، خب آقا این اول فاکس بود، تو سیزن 1 میگه you are fox. خب و تو سیزن 2 الان you are the wolf که این wolf بودنه wolf خیلی وایس اکترشون خوب you are the wolf you are the wolf بودنه ممکنه، مطمئن نیستم، اینو فقط واسه لیگ نردا میگم، اون کسی که متوجه نمیشن اوکی چیزی از دست نمیدید، ممکنه به چیز برگرده، یعنی به کینرد و اون چیز اسپریچوال فیزیکال رلم رونترا و
آیونیا و یه سری گلید و اینجور چیزا برگرده که حالا باید ببینیم چی میشه. اگه اینجا بازم سوالی دارید فعلا بنویسید تا من بهتون بگم. و آره همین دوباره همین چیزا رو نوشتم که آقا در نهایت مادرشه. in the end of the day مادرشه، ناراحت میشه حتی اگه یه ذره. و دیگه چی بهش میگن؟ فکرم troubled love. آره troubled love، به رابطه‌ای که انبسا و مل دارن. نه نمیدونم، یه رابطه‌ای بود. ویدیو دکتر کی که یه روانشناسه رو میبینم و همیشه پیشنهاد میکنم، اون میگفت یه اسمی داره این رابطه که باخت باخته. یه سری جا تو اگه بخوای با پدرت رابطه‌ای داشته باشی باخت باخته، جفتتون دارید به هم صدمه میزنید ولی هنوز یه رابطه‌ای دارید و مثلا اون ته دلتون یک عشق پیچیده و آزاردهنده و کامپلیکیتدی هست. این خیلی ساده است سوالش، جوابش هم خیلی ساده است. هکس کور از بین رفت، نه هکس تک. همین. خب مسئله خراب کردن لور لیگ، خراب نکردن ولی زیر سوال بردن. اولا که گفتم خیلی چیزا الان حالت شرودینگری داره. این یک. دو، کی گفته خراب کردن؟ کی گفته کاملا بیخیال شدن؟ همیشه ببینید یادتونه اول استریم گفتم شکل روایت لیگ خیلی مهمه. چه چمپ ریمیک می شده چه داستان عوض می شده و بهتر می شده، هیچ وقت کسی گیر نداشته، همیشه یک سری چیزا تنظیم می شدن با اون داستانی که الان داره پیش میره، ادجاست می شدن که اوکی الان به نسبت این که مثلا توی آرکنین اتفاق افتاد، ما یک سری چیزا رو باز زمانی که اتفاق میافتن یا شکلی که اتفاق میافتن یکم تغییر میدیم. همین. یعنی اصلا منظورم سفر در زمان و این چرت و پرتا نیست بخوام بگم تایملاینا، ولی تایملاینش یه ذره عوض میکنن. اوکی سینجد تو حمله ناکسز و آیونیا و اون جنگ با کمیستری و اینجور چیزا نقش داشته، هنوز هم میتونه داشته باشه، حالا به یه بهونه دیگه یه شکل دیگه یه ذره تایمش عوض میشه. و هکستیک چون هست، کمیل، بیلیتز کرنک، خیلی کاراکترهای دیگه هنوز به بهونه‌های مختلف میتونن دو داستان باشن شکل دیگه ای. و همونطوری که هر چمپی یهو پاپ اوت میکنه تو داستان لیگ به خاطر بازم میگم شکل روایت رایت گیمز و اینکه یه چمپ اضافه میشه 10 تا چمپ دیگه بعد داستانش عوض شه و همیشه همه چی به هم میریزه. الان هم باز همه چی به هم ریخته که به نظرم فیکس میشه، یعنی جای نگرانی نداره، چه واسه حالا کسایی که آرکین میبینن باشه چه واسه کسایی که لول پلیگرن. نمیفهمم این چیزا رو، واکنش شدیده رو. اوکی نوشتم که الان مثلا داستان ویکتور عوض شده، کلا عوض شده، مگه بد بود؟ با فاکین کور همون داستان بازی رو داشت، حتی بهتر و چند لول بالاتر بود به نسبت بازی مثلا صرفا سایبورگ درست میکرد. و اگه با این منطق اصلا بخوایم بریم جلو، کلا آرکین ریده و نه دیگه شات فاک اپ. به نظر من هنوز توی اون لول کومیکتوری نرسیده که بگی من ویکتور ورژن مثلا نیل گیمر رو دوست دارم. خب یا مثلا کی بود نویسن اون اسمو نویسنده رو میخوام بگم کرمشو دارم اسمو نایم بذارین سومتینگ رایت آلن مور نمیخواد. یا مثلا بگی من بتمن ورژن یا سومتینگز ورژن آلن مور رو دوست دارم. خب هنوز به نظرم مولول نرسیده، یعنی داستان اگه داره عوض میشه داره آپدیت میشه، تو میتونی همون یه داستان رو در نظر بگیری و همون بهتره. یعنی ولی در نهایت بازم اوکی توی یه لول کمیک فنتوری که من خودم اونجوری دوست ندارم میتونی بگی اوکی من کمیک ورژن داستان ویکتور ورژن فلانو بیشتر دوست دارم، حالا چه میخواد سیزن 6 باشه چه سیزن 7 باشه چه آرکین باشه. به عنوان کسی که دنیای رونترا رو میشناسی و داستان کاراکترها رو میدونی، خیلی دوست دارم نظرت راجع به آینده بدونم که گفتم.
یه چی مونه؟ من هنوز مشکل بین وندر و سیلکور متوجه نشدم. گفتم آها یه چیزی آگنا پرسیده، امیدوارم اونا اسمش رو اشتباه نخونم. بحثی که هست اینه که فشرده کردن این همه دیتا تو فصل 2 به اثر کمک کرده یا ضربه زده. هم آره هم نه. نه به خاطر اینکه شرودینگری ها، نه به خاطر اینکه مثلا جعبه رو باز کنی معلوم نیست چیه. یک سری جاها کمک کرده، یک سری جاها ضربه زده به صورت ابجکتیو و تکنیکالی. یک سری جا شخصیه، نظر شخصیه. یعنی خیلی جاها سرعت موجب خیلی چیزها میشه، حتی تو سرعت رو هم در نظر بگیری باعث میشه تو اون ایموشنال ایمپکت چیزها بعضی جاها بیشتر بشه و خیلی سخت‌تر نه خیلی راحت هوکت کنه و سخت ولت کنه. از اون طرف خیلی جا تو یعنی یه لحظه یه قدم از اون فضای مانیتور بیای بیرون و حس کنی داری مثلا یه اثر رو میبینی و درگیر نشی با اثر، در جا متوجه میشی که چقدر سریع داره این مسیر طی میشه، چقدر سریع داره روایت میشه همه چی. چیزی که میتونم بگم به صورت منطقی، به صورت حالا یک حقیقت محض، یک حقیقت ابجکتیو میتونم بگم اینه که اثر تو اون مدت زمان کمی که داشته و اطلاعات خیلی زیادی که میخواد تو خودش جا کنه، اتفاقا یک سری از پیسینگ میشه تعریف کرد که چقدر خوب چیزها کنار هم قرار گرفتن و داستانی که میخوان رو روایت میکنن. و داستان همونطور که تو ویدیو گفتم اگه سریعه به خاطر این سریعه که 1000 تا اطلاعات داره جلوی تو قرار میده، نه به خاطر اینکه اسپیداپ کرده، نه به خاطر اینکه هیچ داستانی نداره، هیچی نیست و با سرعت زیادی داره اینا رو به تو نشون میده، مدت زمان کمی بهشون داده. نه، دیمندینگ شده، اطلاعات خیلی زیادی رو جلوت گذاشته که باید فریم به فریم بهش توجه کنی. و حالا یه نکته ای داره، یه سری جاها این قضیه شخصی میشه، یه سری مخاطبا با این قضیه حال میکنن آقا من اثر رو ببینم و فریم به فریم همین جزئیات رو متوجه بشم و عشق میکنم دیگه. خب یه سری مخاطبا حال نمیکنه، اصلا نمیفهمه طرفدار چی میشه، چون دیمندینگه، چون از تو میخواد که درگیر تمام اون چیزای ریز و درشتش بشی. سیزن یک جادویی که داشت اینطوری نبود. خب یعنی یه مخاطب میبینه میگه ای بابا آرکین هیچی نداره، چون هیچ اصلا اونقدر توجه نمیکنه، یا مثلا تو اون لول سطحی شاید واقعا هیچی نداره. خب واقعا داستان عجیب غریبی هم نداره دیگه. از اون طرف یه مخاطبی میاد میگه اوکی من یک بار که دارم به این اثر توجه میکنم میتونم به یه بخش به خصوصیش نگاه کنم، اینقدر چیز میست خودش داره، یه بار دیگه به یه بخش دیگهش نگاه کنم. اصلا همین الان که ما سیزن 2 رو دیدیم با یه دید دیگه میشه دوباره سیزن 1 برگشت و یه شکل دیگه نگاهش کرد. ولی سیزن 2 همچین پتانسیل چون برای آینده میشه دیگه، یعنی اثرهای بعدی بیان و ببینیم ما میشه این سیزن 2 رو دوباره دید و ریکانتکستوالایز شه، یه معنی دیگه به خودش بگیره یا نه. سیزن 2 به نظرم همین جوری، یعنی اثرهای آینده رو در نظر نگیریم، مثل سیزن 1 نیست. اینطور نیست که تو نگاه کنی به یه بخشش توجه کنی، نه، یه چیز داره، اون یه چیز همزمان ستاپ هم پیاف همینجوری همونجوریه و همزمان چندین تا کار رو داره با هم انجام میده که یه نفر ممکنه بیاد بگه اوکی از نظر تکنیکالی خیلی چیز خفنیه. خب از نظر تکنیکالی خیلی خفنه که تو با یه کاری که داری میکنی 10 تا تیر رو با یه نشون بزنی مگه میشه اینقدر پیچیدگی و عمق تو خودت داشته باشی. یا مخاطبی هم میتونه بگه هیچ کنم از اون تیر اصلا نخورد، اصلا من تفنگو ندیدم، اصلا هدف گرفت مگه. خب برای همینی که میگم یک سه جا صحبت راجع به کلیشه و یه سری فرمول ها احمقانه است، چون دقیقاً همون فرمول کار میکنه، همون کلیشه کار میکنه، همون یه ذره فرصت دادن به خودش و یه سری چیزای اینطوری کار میکنه. آره به مخاطب بذار مثلا اجازه بده پیش بینی کنه، بذار این کار بکنه اون کار بکنه، برداشت های متفاوتی میشه ازش داشت. من به نظر من اثر باید یه طوری باشه، میتونست فرصت، بذار اول اینطوری بگم، باید فرصت بیشتری میداشت، باید میداشت.
خب نه یه فصل، نه 2 فصل، نه 2 اپیزود، هر اپیزود 20 دقیقه بیشتر. خب کافیه، هر اپیزود 20 دقیقه بیشتر کافیه. ولی باید در نظر گرفت که فضای بیشتر که به یه سری چیزا میدی هم از یه طرف دیگه میفتی و خطاهای خودتو نشون میدی. مثلا ما 2 تا چیزو خیلی سریع رد کردیم. یک، enforcers are bad، پلیس ها بد هستند. خب و وای الان یک پلیس بد است. این توی یه سکشن موزیکال 2-3 دقیقه رد میشه. یه بخش دیگه هم دوباره همینجوری رد شد، یعنی با موزیکال بودن یک سری تو 2-3 دقیقه رد میشد. خب که وای از نظر روانی به هم ریخته است و آیدنتیتی پرابلم دارد و الان تروما ریسپانسش به اون ریلیشن به هم ریخته یا سیچویشنشیپ بودنش یا هر چی که هست داره از بین میبرتش و داره چه واکنشی به این قضیه نشون میده. خب اثرهای مختلفی رو میتونم اسم ببرم سر این قضیه که بد در میارن این تروما ریسپانس و بد در میارن اینکه آقا یه اتفاقی، یک مشکلی پیش اومده برای یک کرکتری و رد میشه سری ازش، یه جوری رد میشه که انگار تأثیری رو کرکترشون نداشته دیگه. نه، الان کرکتر تو تغییر کرده و به نسبت تغییرش به چیزهای مختلف واکنشهای دیگه ای نشون میده و شکل رفتار دیگه ای داره. تو اینا رو به خاطر اینکه با سرعت داری رد میشی انگار به هم نشون نمیدی، انگار اون تاثیر رو نداری، انگار اون ایمپکت رو نداری، انگار من حس نمیکنم که کرکتر تو آشفته و به هم ریخته است و میخواد خودکشی کنه و. الان مثلا میگم بیاید یه کات بزنیم، خودمون اثر رو کات کنیم، عوض کنیم. خب اصلا چرا کات بزنیم؟ اصلا همین جوریه دقیقاً. آخرین باری که شما جینکس رو میبینی میخواد خودکشی کنه، به ترتیبی که من میگم دقت کنید. آخرین باری که شما جینکس رو میبینی میخواد خودش رو از بین ببره. شات بعدی که میبینی آهنگ فرانسوی گوشه داره میاد این وسط بازی و تو اینطوری که خب الان می‌خواستی خودکشی کنی، تو نمی‌خواستی خودت رو از بین ببری. چجوری اون ایموشنال رنج رو رد کردی و اومدی پایین؟ میدونی وقتی به این چیزا فکر میکنی میبینی که آها میگیرم چی شد، الان فهمیدم چرا اذیت میکنه، الان فهمیدم که چرا مثلا ملت میگه سریه اون فرصت رو به مخاطب نمیده که یه سری کارا رو بکنن، ولی با ظرافت کارش انجام میده. یعنی گفتم دیگه با اینکه پکته، با اینکه خیلی جمع و جوره، با اینکه خیلی تو همه، ولی حداقل اینطوری میبره جلو که آقا اوکی بذار حداقل من چیز کنم، کرکترم به حالت قبلیش بر نمیگردد، کرکتر شما به حالت قبلیش بر نمیگردد، کرکتر شما به خاطر مسیری که طی کرده از آدم متفاوتی شده. حالا چه کیتلین میخواد باشه توی اون اینو مثلا توی کیتلین اینو به 2 شکل مختلف میتونی ببینی. یکی جایی که جنرال میشه، کاماندر میشه، یکی اینکه اکتینگش بهتر میشه. الان اکتور بهتریه به نسبت جایی که اینا نقش بازی میکنن که وای من وایو گرفتم اینا. و چقدر این خجالتی بودن در اومده، چقدر کرکترش عوض شد نسبت به سیزن 1 و این حرفا، چقدر مثلا جیس عوض شده نسبت به سیزن 1، چقدر جیس اونطوری چیز شده و چقدر متفاوت داره برخورد میکنه، متفاوت داره یه سری کنش ها رو از خودش نشون میده. اینا رو تو خودش جا داده، ولی تو اگه بخوای همه کرکتر رو دنبال کنی انگار هم چیزی رو حس نمی‌کنی. اینجوری که اوکی این با این سرعتی که داره میره، با این شکلی که داره میره، یه سری جامعه اذیت داره میکنه، حس نمی‌کنم که این کرکتر چجوری این ایموشنال رنج رو طی کرد، چجوری تونست اصلا میدونی این همه تغییر کنه تو یک مثلا بازه زمانی کوتاه. ولی حداقلش اینه خطای اثرهای دیگر رو نداره. وقتی تغییر میکنه و وقتی مثلا میگم یه برداشت اشتباه داره یه کرکتر از یه چیزی و میفهمه که یه برداشت اشتباه داشته، به حالت قبلی خودش بر نمیگرده جوری که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. نه، همه کرکترها عوض میشن و جوری عوض میشن که تو میبینی تمام اون چیزای میکرو ماکرو و چیز ریز و درشت در است چطور تاثیر داشته رو کرکترشون که حداقل اینو خیلی خوب در آوردن. یعنی حرفم اینه که شاید خیلی ساده میتونستم بگم توی اون محدودیت نمیخوام بگم مولتی بیلیون باجت شرکته،
گوه نخور، چند میلیون دلار بیشتر بذار اون وسط. خب من نمیام از یه شرکت مولتی بیلیون دلاری فاکین دفاع کنم. گوه خوردی، وظیفت بود بعد بیشتر چیز میکردی. خب ولی توی اون باز زمانی که داشتن، توی اون فرصته، توی اون شکل داستانی که دارن میگن، به نظر من آسیبی به داستان نزده. سرعته از این جمله‌مو بذار ریفریز کنم، آسیبی نزده به داستان از این نظر که داستان رو احمقانه کنه یا کاراکترها رو زیر سوال ببره و آره دیگه کاراکترها رو زیر سوال ببره، ولی تجربه رو خراب میکنه. مثلا تجربه یک سری مخاطبا رو من میبینم که خراب میکنه و اینو دیگه نمیشه انکار کرد دیگه. یعنی به تجربه اثر یک سری جاها یا به یک سری بخش های متفاوتی، همون چیزی که اول گفتم، هم آره هم نه، صدمه زده، ولی نیومده داستان و کاراکتر رو نقص کنه و برینه توشون که آقا چی شد این کاراکتر چرا داره همچین مسیر رو طی میکنه. صرفا خیلی دیمندینگ تر و تو باید کچاپ کنی با کاراکتر، مگر کاراکتر مسیر درستی رو داره پیش میبره برای خودش یا اون دنیا پیش میبره کاراکتر رو. ولی آره من این تیکه رو یه ذره پیچیده شد بهم بگید حتما، عذر میخوام، به خاطر اینکه خیلی از حرفا که دارم میزنم همشو که ننوشتم، ایلش دارم فل بداهه میگم و در لحظه من هم کنار شما دارم فکر میکنم راجع به این چیزها. نتیجه یه چیزی رو بهتون نمیگم، بازم بهتون میگم. چطوری این مورتال؟ بوسفت و اینکه اسپویل شدید داده داشت اصلا نزن این حرفو. بذار من اوکی. خب دیگه چیزی نمیمونه بخوام جواب بدم. آها یه سوال دیگه یکی از بچه‌ها پرسیده بود، دیجی علیزا ممکنه تو فصل بعدی چمپیون آرکین حضور داشته باشن؟ اصلا داستان دیگه با کاراکتر دیگه دارن که بتونن تو سریال دیگه باشن؟ دیگه ذره این یکر متوجه نشدم. آره معلومه که دارن، ولی امیدوارم فصلهای بعد اونقدر امیدوارم گیر نکنن. من هم از مخاطب هم از سازنده از همه میخوام که لطفاً گیر نکن رو کاراکتر جینکس و وای، بگذر، رد شو، کلی داستان دیگه داری. مخاطب گیر نکن، میدونم که تلخه، میدونم که ناراحت کننده است، میدونم که اذیت میشه، من خودم هم اذیت میشم. من هنوز نتونستم بگذرم از اکت 3 آرکین، هنوز قلبم را اذیت میکند، ولی بگذر، ولی رد شو و امیدوارم میلک نکنن، امیدوارم جای درستی از کاراکترها استفاده کنن اگه میخوان بکنن. و آره نوشته بود که داستان احساسی و قشنگی مثل آرکین یا چیز دیگه بازم به نظر هست یا نه. این تیکه رو اینطوری بهش جواب دادم که آقا اصلا خب هر کسی برای خودش اون احساس رو تعریف میکنه. من نمیتونم بگم برای من چی احساسیه و برای همه همون چیز احساسی باشه. نشدنیه ها ناراحتم، ولی آره خیلی داستانه خوبی داره و به نسبت وسعتی که رونش را داره و تمام کاراکترهاش، چند نظر گیم پلی بخوایم در نظر بگیریم، خیلی این حرف که میخوام بزنم حسکات تو ماچه، ولی چه به نسبت گیم پلی در نظر بخوایم بگیریم، چه به نسبت داستانی. ببین الان من آرکین رو دارم یه ذره هضم میکنم، به نسبت داستانی که از اول بود، به نسبت وای، کیت، جینکس و این کاراکترها کنار هم، یه چیز دی تیره. دی تیر خیلی بیرحمان از چیزی که دارم میگم ولی حرفم اینه من انقدر انتظار دارم از اثرهای بعدی آرکین و یک سری کاراکترها که قراره چجوری راستشون رو بچه لیترالی پرفکت، باید پرفکت باشه، یعنی پرفکت رو باید تا ته ببره. یه خطا حالا مخاطب به هم بخور. چون لیگ واقعا لیگ هد میشه گفت، لیگ نرد میشه گفت، نمیدونم چی میشه گفت، لیگ پلیر نمیخوام بگم، کسایی که لو رو دوست دارن، نرد لورن،
واقعا اذیت شدن از دست رایت و لول، به خاطر اینکه جای خطا خیلی زیاده برای رایت و اخطار. رایت یکی از مهمترین ایونت های خودش که روینیشن باشه رو خراب کرد. ریتوش داستانی، ریتوش کتاب و ریتوش بازی رو، ریتوش مینی گیم رو، ریتوش اسکینا رو، ریتوش برو. کرکترهای بی ربط آورد فقط برای اینکه اسکین بفروشه. کامان دود، کامان کامان. ولی آره، امیدوارم که خراب نشه. خیلی واسه من یک سری لورای لول مهمه، چون میدونی من 10 سال از زندگیم گذاشتم پاش. نمیدونم کی با وو تجربه داشته، نمیدونم کی با وار همرفورد کی تجربه داشته، هر کی با یه اثری تجربه داشته بیشتر از 10 سال. خب من فریاد این رو میزدم یه زمانی که پرو مطمئن باشی لارکی میتر کنه، میخواستم بتر کنه، برام یه چیز مقدس گفتم اینو. اون موقع که لول بازی میکردیم به دوستان میگفتم بابا لول به خدا فقط لول نیست، بیا داستانشو بخون، بیا داستان یاسو بخون، بیا داستان زدو بخون، بیا داستان جینو بخون. قطعا مهمه اینا چطوری ادپت میکنن و اینا. و لیگ شامل 150 میلیون پلیر میشه بچه. 150 میلیون پلیر داره، پلیرهای در لحظهش 1 تا 3 میلیونه. خب اصلا حق نداری تو خراب کنی. فکر نکن فقط کسایی که انیمیشن دیدن رو میتونی مثلا بپیچونی و چون از اون دنیا خبر ندارن داستاناتو خراب کنی. نکن آقا نکن. و بازم تکرار میکنم که لیگ یک ویدیو گیم ادپتیشنه. خب آخرین صحبتی که من میخوام بکنم سوالاتو رو بپرسید اگه هستید، اگه نمردید، اگر از خستگی تلف نشدید. 2 ساعت و نیم صحبت کردیم و چیزو خواهم کرد. من بریم ویدیو نکل و چیزو ببینیم. بذار من برم والا یه میوه بیارم. پاچیدم این اسکریم دونیت نداره برا.
آقا اگه طول کشید با عرض پوزش آره صحبت کردم فاکسی، گفتم که چرا یه سری چیزا مشخص نیست، ممکنه یعنی چی کار کنن، گفتم همینا رو. فقط دیگه قضیه مرگ جینکس مونده. البته وضعیت مشخص کردن اگه منظور چیز بود مارولی شدن و چه بدونم. لبو رو زود برداشتم، خیلی زود برداشتم، نپخته اصلا. با عرض پوزش مگه میگه بخورم صدا هم گرفت. بیار یه ویدیو خودم میذارم. یه ویدیویی که تو چنل نیست هنوز میذارم. من هنوز یه استراکچر خوب پیدا نکردم برای ویدیوام و میدونم مثلا بعداً راجبش ویدیو درست نکردم میگم حالا اینجور صحبت نیاز به ریز به خودم صحبت کردم، چون ویدیو در نهایت راجب خوب یک سری کلمه اینجوری که میگم تو متن، ولی برای مخاطبی که آشنا نیست رو صفحه یک سری چیزای مربوط به اون کلمه رو میذارم، چون میدونم اون شکل رفتاری که من تو مخاطبم درست کردم یک سری جا ویدیوام حالت پادکستیه و هنر تو دنیای واقعی بود. اینطوری نبود که من صرفاً یک سری رفرنس به یک سری مرگ کرکترها الان خیلی کوتاه نوشتم برای صحبت میکنم، کتاب ها و آرتیست ها دارم و از اون رفرنس ها استفاده میکنم تا داستان خودم رو روایت کنم، هم اون بخش قضیه رو داره و میشه از طریق آگاهی بیشتری که نسبت به اون مسائل شما دارید یا پیدا میکنید به اثر کانتکست بیشتری و داستان بیشتری بهش بدید، هم توی دنیای خودش به همین اون چیزا فرم میده و با همین مسئله واقعیت و فانتزی بازی میکنه و یک سری تویست خودش رو هم داره. اصلا به شدت فوکس تو کاری که میخواد انجام بده و اینشو من خیلی دوست دارم. نمیتونم بگم فقط المان نریتیوش خوبه، همه چی هدفمنده. یعنی مثلا میگم تو خود بازی اینطور گفته میشه که از اولین جادوهایی که شکل گرفت موسیقیه، که خب این جدای از اینکه تو داستان خودش چه کانتکست و فرمی داره، به صورت استعاره‌ای متافور اشاره به هنر اول که موسیقی باشه هم داره. و از همینجا تعریف‌های بنده شروع میشه و چیزهای رندومی که میگم اون جامپ زدن ها، تجربه به خصوص با یک سری چیزها که اگه اسپویلر هم نیاز به مخاطبی داره و کسی گوش بده اونا رو که اثر رو تجربه کرده، میذارم آخر ویدیو اگه همچی چیزی این ویدیو داشت. ولی فعلا در راستای همین موسیقی از نظر تکنیکالی کاری ندارم که چه خبره. This is what we call چقدر گوه میخوری این پسره. من یه ادیتور داشتم ویدیوم خیلی چیز میشه. a quarter note or a quaver for those of you that want to be interesting if you're British. When we are doing what this person is doing, it ends up looking like this. That's an X. And the X literally means that on the pitch, that's what that is. حس قضیه فوق‌العاده است، اما یه چیزی که برام مهمه چه در موسیقی خودش باشه چه چیزهای دیگه، یه کاری که خیلی خفن انجام میده متافور انجام دادن یه کار به خصوصه و همزمان چندین هدف رو به دست آوردن. مثلا میاد توی دیالوگ میگه humans are worst. شما که داری اینو بازی میکنی در لحظه با دنیای خودت یکی میکنی به نسبت اون اطلاعاتی که اثر بهت داده و اون کانتکسی که به خودش میگیره، بلکه درون اثر هم وقتی داستان هی جلوتر میره یک سری چیزها ریدیفاین میشن، یک سری چیزها دوباره میشن و شکل دیگه اون معنی ها رو به خودشون میگیرن. اما ریکانتکستوالایز چی میشه ترجمه کرد؟ معنی ریکانتکستوالایز کانتکستوالایز حالا به چیزی معنا اصلا معادل نداره. فاکینگ بافتاری، بافت شده، بافت
زمین سازی کردن، نه زمین سازی کردن خیلی اشتباهه به نظرم مورد ترجمه. what the fuck. نه واقعا اون دوباره معنی گرفتن به خودش، یا اینکه شما اون لحظه اول چی متوجه شده بودید و حالا که اثر جلوتر رفته حقیقتی که جلوتون میذاره چیه، یک استاپ ساین بهتون نمیده. یه موقعی تو خیلی اثرها یک سری سوالها مطرح میشه و یک سری چیزا که بی جوابه ما نسبت بهشون تئوری میچینیم. آقا این لبوه تموم نمیشه، ولش کن، بذار بریم راجع به جینکس اینا صحبت کنیم. ناراحتم اینم صحبت کنیم که بعدش ویدیو رو دیدنی من بتونم چیز کنم. با بذارم سرچه. چیزی که نوشتمو میگم توش فضای خالی بود بهم بگید که من دیگه بتونم جواب بدم و آخر متنم هم هستی، یعنی من بعد این هرچی نگفتم یعنی در نظر نگرفتم. سوال هرچی بود بگید، چشم. در راستای مرگ ها به خصوص خیلی میشه صحبت کرد و پایانی که داشتن و خیلی هم سناریو مختلفی رو کلا میشه پیش برد، چه از این که دقیقاً هدفشون این بوده که بلا تکلیفی باشه، شرودینگری باشه که هر کاری خواستن باش بکنن، یا نه تموم شد و ما متوجه نشدیم. خب چون یک سری جاها سوال درست کردن مساوی هایپ کردن نیست و همونطور که جلوتر گفتم من خودم هم خوشم نمیاد وقتی حس میکنم تصمیم هایی رو که معلومه، یعنی معلومه با یه محصول طرفی باید صبر کنی ببینی چطور تصمیم میگیرن داستان رو ادامه بدن. خب مدام یعنی به جای اینکه تو پایان اثر غرق شی در جا میای بیرون و فکر میکنی که سیزن بعدی چی میشه. خب داری به اون محصوله فکر میکنی دیگه، یا به این فکر میکنی چرا آرکین سیزن 2 این شکلی شد، دوباره باز داری به محصوله فکر میکنی. من یه سری جایی این اذیت هم میکنه وقتی یه اثری اونقدر میتونه منو در دنیای خودش مثلا قرار بده یا اونقدر درگیر کنه که حس نکنم قلم نویسنده رو، حس نکنم اینجا موزیک داره میذاره که من صرفا اشکم در بیاد و همه چی به نظر میدونی منطقی در میاد. این پایانه، این بلا تکلیفیه، حتی که مثلا منم اذیت میکنه. اینطوری نیستم که چون من لول پلیرم یا این کسایی که لول بازی کردن داستانو میدونن الان هایپن. اوکی الان تو به من راوم مثلا اون همون دیمونولوژی که جلوتر گفتم و سوئیل رو تو به من نشون دادی، خب چیکار کنم؟ تا وقتی معلوم نباشه با داستانش قرار چی کار کنی، خب چی کار کنم؟ خب مخصوصا که همین الان هم خیلی از ریمیک ویکتور به شدت ناراضیان. یعنی اصلا یه سری اسکینا که واقعا اسکمه، عملا رو داره اسکم میکنه و حتی از اون داستانم ناراضیان، اینجوری که نباید اینطوری میشد. خب و یه سری لورها کلا زیر سوال رفت که جواب یه سری چیزای اینطوری رو دادم. ولی چیزی که جلوتر گفتم و در راسته همین قضیه میخواستم بگم. چطوری آرتاس؟ من دیدم خوبی؟ امیدوارم اینو جلوتر ننوشته باشم که اینو جلوتر نگفته باشم که اینجوری که نوشتم الان تکرار حرفم نشه. ببین حتی اگه همه کرکترها الان دو حالت داره دیگه، 0 و 1، یا مردن یا نمردن. خب خوبی چیزی که در آوردن به نظر من اینه هر طور جلو بره، چه به صورت کلیشه‌ای، چه به صورت تراژدی، چه به صورت امیدوارانه، اگه مثلا مرگ جینکس رو در نظر بگیریم، چه خودشو کشته باشه چه نکشته باشه، باز چرخه رو شکست. یعنی یک هدف رو به روش‌های مختلفی به دست میاره، هیچ یک کاری که میکنه چندین تا چیز رو همزمان میتونه به دست بیاره. هر پایانی رو اگر ببین داستان درسته که تموم نشد، ولی به نظر من به شدت فیتینگ پایان، ولی پایان هر کرکتر حتی اگه با خواسته ما یکی نباشه. آخ میدم عیزه داری آرتاس.
مخصوصا که این داستان کرکترها و دنیا هیچ وقت تموم نمیشه، پس یواش یواش باید شروع کنن این مسیر رو که اوکی داستان کرکترها به اتمام رسید ولی داستان دنیا هیچ وقت never. حالا اینطور هم میشه گفت چون صرفا محصوله و این محصول تموم نمیشه فلان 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 فلان. ولی خب نکته‌ای که هست اگر همه چیز 100% تموم میشد ادامش یک سری جاها باز احمقانه میشد. یعنی میگم در نظر گرفتن کل لور رونترا و چیزی که توی لیگ هست باعث میشه یه سری جاها پایانی این شکلی بشه. من از این شکل پایانش اذیت نشدم اصلا، حتی اگه فرض رو روی این بذاریم که هیچ شوی دیگه قرار نیست بیاد، به خاطر اینکه میگم هوشمندانه اینا اومدن پایان کرکترها رو حداقل تو اثرشون جا دادن. آره ویکتور و چیز مرد، تموم شد. خب جینکس چه مرد چه نمرد بی نتیجه نیست، داستان به نتیجه رسید، چرخه شکست، گرفتی شد. و این قضیه هم هست دیگه، خیلی موقع‌های داستان که تمام میشه یه جور باهاش برخورد میکنیم انگار کل اون یونیورس از بین رفته. خیلی احمقانه است ولی دقت کنید ما اکثرا با داستانای اینطوری برخورد میکنیم. وقتی داستان تمام میشه انگار دیگه اون آدمه به زندگی ادامه نمیده، انگار مثلا یه تانوس بشکن زد، فیلم تمام شد، همه چی هم تمام شد، ما میتونیم خیلی راحت تر قدم بعدی رو برداریم که ازش بگذریم و بریم سراغ تجربه اثر بعدی. در طولانی مدت طبق صحبتایی که اول استریمم کردم رایت اصلا نمیخواد همچین مسیر رو پیش بگیره و میخواد که روی این رونترا سوار بشه و هیچ وقت تمام نخواهد شد داستان کرکترها، حتی تو ریجن هایی که از قبل داستانشو به تو گفته مثل پیلتوور و زان. شرط این قضیه چیه؟ شرط این قضیه اینه که 10 تا چمپ بیاد و این 10 تا چمپ انقدر داستان اینجا رو عوض کنن که حالا به تو اسپیناف بده یا دوباره برگرده پیلتوور زان. حالا اینکه هدف چی بوده و یا میخواستن صرفا یه سری کرکتر مثلا کشته بشه که مخاطب معمول ناراحت بشه، مخاطب لیگ هم سورپرایز بشه اینا، تو یه لول به خصوصی هم هدفشون رو به دست آوردن هم نه با بی جواب گذاشتن. مهم اینه که هر واکنشی که مخاطب داره میده دقیقاً چیزی که اینا میخوان. خب اگر یک جواب 100% میداد و رد میشدی تو از مردن کرکترها، فضای باز صرف اینو میخوام بگم، بحث فقط این نیستش که من کرکترها رو مثلا توی اون حالت شرودینگری نگه دارم که به نسبت این که مثلا بعدن چیکار میخوام بکنم میلکشون کنم. من که اصلا دارم میگم این میلک کردنه بده. خب این میلک کردنه مزخرفه، نکن، بکش کرکتر رو، بذار کنار، تموم شد، خداحافظ. خب ولی به نسبت مثلا میگم جایی که جیس و ویکتور میمیره، اون فضای خالی نه صرفا راجع به مرگشون بلکه نسبت به اون جادو هم هست. حداقل سر جادو میتونن یه قدم برگردن عقب و یه شکل دیگه اونو شهر بدن که نشون بدن آقا مثلا اینا رفتن دفرلم، خب یا مثلا رفتن اسپریچوال رلم، یا الان توی این دنیا سلستیالن، اصلا دیگه نمیتونن برگردن، کانشسنسشون توی وید گم شده برفرض اصلا هم چیزی میشه، یا به نسبت که بخوان چیکار کنن. نکته‌ای که به نسبت این مرگ ها هست اینه که یک سری جاها به نظرم جوابی که میشه داد به این سوال ها ساده است. هنوز اثر به نظرم اینطوری نشده که خب حالا برای فهمیدن یا دنبال کردن چیزها برو یه مدیوم دیگر رو اکسپلور کن. خب هرچند که در نهایت توی لول اینطوری هست، مثلا اسمیچ یوردله، هایمردینگر هم یوردله، یوردل ها توی این اثر مردند. نکته یوردل ها نمیمیرن، میرن باندل سیتی یا هر جای دیگه چیز میشن. خب تو اینو از کجا میفهمی؟ این در یک مدیوم دیگه باز باید اکسپلور کنی داستانشو متوجه بشی دیگه. همچین چیزی خوب نیست. خب منتها اینکه جواب ندادن، چرا جواب ندادن؟ اوکی خیلی سوال خوبیه، خیلی سوال خوبیه. گیم دیزاین، بذار صحبتو باز ببرم سمت گیم دیزاین، چون من راجع به گیم دیزاین بیشتر خوندم و ناخودآگاه ذهنم میره سمت اون. ببین هر لحظه‌ای که دیولپر تصمیم میگیره چه مکانیکی رو جلوی تو قرار بده یا نده، تجربه مد نظر تو رو عوض میکنه. باشه بذار این تیکر از اول شروع کنم. خیلی مکانیک ها هستن که توی گیم میتونه باشه، ولی
همین که دیولپر تصمیم بگیره چقدرش رو به تو نشون بده یا نده، میتونه اون تجربه مد نظرش رو کلا عوض کنه. خب با همین فرمول اگر آرکین بخواد به ما یه لحظه این چیز افتاد. اگر آرکین بخواد به ما نشون بده که هایمردینگر نمرد و یه لحظه باندل سیتی رو به تو نشون بده، تو گیج‌تر نمیشی؟ نمیگی که خب این باندل سیتی چی؟ what the fuck؟ چرا از بین این همه ریجه من یهو رفتم تو باندل سیتی؟ پس میم معقولانه تریه که به هیچ وجه به تو نشون نده که یوردل ها قراره نمیرن، اصلا نمیمیرن، چون یه موجوداتی هن که از مجیکن، لیترال جادوان، خب، و نمیمیرن. به نسبت اون داستان کوتاهش دارم میگم، اونا که لیک پلیرن ممکن اشتباه کنم، چون به محض اینکه اینو به تو نشون بده، تو اینطوری که خب چرا اینجا رو داری نشون میدی؟ چرا اصلا کاملا بی ربط میشه، اصلا قرار نمیگیره توی این شکل داستانی که میخواد برای تو بگه تا موقعی که خودش میتونه اون ارتباطا رو پیدا کنه. خب این از مرگ هایمردینگر. پس هایمردینگر و یوردلا رو به تو نشون نمیده که تو صرفا درگیر این باشی که اوکی مردن یا نمردن، درگیر این نباشی که باندل سیتی چیه، جادو چیه، این دنیا چجوری کار میکنه. حاجی آرکین هیچ اینا رو به من توضیح نداد که. آرکین مگه فصل دوم نبود حاجی؟ خب خیلی با راه حل ساده‌ای، نمیگم هوشمندانه، خیلی با راه حل ساده‌ای از این چیزا میگذره، ولی دلیلش اینه. یخ زد دیگه. خب جاتون خالی، نوشیدن کردم. این از هایمر. سر ویکتور و جیس نمیدونم چطور میتونم این قضیه رو ثابت کنم، چون ببین اون بذار چیزی چه بیارم نمیدونم اسم میمش چیه، امیدوارم با اون explain میم بیاره برای اینا trying to explain. ببین چون اگه یه سری کارکتر رو بخوام بگم چرا زندن، همین الان میخوام ببینم چقدر گیج میشید. البته خب احتمالاً گیج نشید، بخاطر اینکه من اول استریم گفتم که یونیترا چجوری کار میکنه، ولی خود اثر حتی اینطوری میشه اگه در لحظه حتی با یه اپیزود بیشتر بخواد بهتون نشون بده که چرا جیس و ویکتور نمردن. میدونی چند تا چیزو باید به تو توضیح بده؟ فیزیکال رلم چیه، دف رلم چیه، اسپریچوال رلم چیه، چیزای سلستیال چیان. خب سعی کن تو که اینا رو گفتی، ایسول چرا پس خب نبود؟ خدا کجاست؟ خدا چیکار؟ خب اگه خدا رو به من نشون دادی، چرا تارگان رو نشون نمیدادی که خدا رو برده کرد؟ اگه اونو نشون میدی، چرا وید رو نشون نمیدی؟ ببینی برای همینه که میگم آرکین در کنار داستان لول برای مخاطب لول کار نمیکرد، مخصوصا سیزن یک. سیزن دو باز خیلی چیزا رو به خودشون اضافه کردن، چون تو اینطوری که آقا الان من بخوام به شما بگم ویکتور و جیس زندن ولی در زنده نیستن، تو دفرل من شاید، یا شاید تو دفرل هم نیستن، تو سلسشر، خب همه اینا رو تو بخوای توضیح بدی تو کاملا یه فصل دیگه میخوای، خب مثلا نشدنیه. پس تا الان این دوتا اینجوری منطقیه که چرا داره کرکترها رو شرودینگری مثلا میذاره جلوت و هر استفاده هم میتونه ازش بکنه، میتونه داستان عوض کنه، میتونه بگه نه یوردلا واقعا میمیرن، تمام شد، من میخوام داستان عوض کنم، میخوام ریتکان کنم هر داستان مینی استوری که قبلا داشتم و اشاره کردم، میتونه این کارو بکنه. ولی سر جینکس ازم بپذیرید که از همشون، یعنی هم از هایمر هم از جیس و ویکتور چیزتره. try not to say Tyson از همشون اتفاقا بیشتر نتیجه داره، جدای از تمام المان هایی که جلوی تو قرار میده. یه لحظه میدم. 'Cause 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 'cause
چی داشتم میگفتم؟ میگم با توجه به چیزایی که گفتم، در نظر گرفتن اینکه آقا یک چیز همزمان میتونه چندین تا هدف رو به دست بیاره، یک هدف رو حتی میشه به خاطر چندین دلیل و به شکل‌های مختلفی با فیول‌های متفاوتی انجام داد، پایان بی‌نتیجه‌ای نیست. یعنی اتفاقا جینکس به نسبت همه مشخص تره. معدم ول نمیکنه. اوکی. به نسبت صحبتی که جلوتر کردم و از بین بردن اون چرخه که چه خودش رو بکشه چه نکشه، با دیدهای مختلفی در هر صورت چرخه رو شیکونده، مخصوصا به نسبت اونجایی که گفتم تو اون اپیزود 8 زمان برمیگرده عقب و در نهایت همونجا چرخه شکسته. پس من نمیپذیرم اگر جینکس بمیره، به نظر من 100% زنده است. و اصلا پوینت این قضیه اینه که آقا این نکشتن این جلوی چرخه رو گرفتن که آقا هر اتفاقی برای هر کی میفته نیاز نیست سری خودش رو حذف کنه و بکشه و دست به یک سری راه حل ها بزنه که بازم خودش رو آزار میده، که توی اون ویدیو چرخه زمان اشاره کردم. و حتی تو لیول های مختلفی میشه به قضیه نگاه کرد. یعنی مثلا توی اون ویدیو چرخه زمان گذاشتم که جینکس اصلا انگار فریم های آرکین اپیزود آخر رو هم خودش کنار هم چیده بود، زد اند. ولی خب بستگی داره به اینکه شما بود 4 رو چقدر جدی بگیرید. صرفا یه چیز استایلیش باشه بهش نگاه کنیم، نه کنترل کرکتر رو دوربین و پایان و داستان و این شکلی کنار هم قرار دادن چیزها، یا نه صرفا این چیز استایلیشه که آقا کارگردان اینجا گفته این آخرش که خواستید اند بزنید با نقاشی جینکس بزنید. به نسبت اینکه چقدر این چیزها رو جدی بگیریم، حتی اگر اون نشونه های این که جینکس زنده است رو هم نمیذاشتن، من راجع به همین تک فریم هم کلی صحبت میکردم و تاریخچه سینما و همه چی میکشیدم وسط که آقا تو باید ببینی که نقش دوربین چیه، نقش کات چیه، نقش بود 4 چیه. یه جایی کیتلین مش میزنه تو صورت وای، خونه وای میپاشه رو دوربین، جدای از این که مشخصا این تاثیر بیشتری داره و ممکنه تو درگیری تر کنه و اون افکت رو میذاره توی داستان، آیا میتونه نقشی داشته باشه. اون چجوری ما داریم پرزرو چی میشه؟ پرزرو کنیم داشته نو معنی پرزرو ای خدایا، پرزرویشن حفظ، نه واقعا حراست. نه حراست تا یه حدی درست میشه ولی حس میکنم مثلا این کلمه دیگه میشه استفاده کرد. الان کلمه تو ذهنم نمیاد. چطور میتونیم برداشت کنیم، چطور میتونیم اون لحظه رو برای خودمون نگه داریم، حفاظت کنیم فلان. و وابسته به این صحبت‌های مختلفی میشه کرد نسبت به این مرگ جینکس و همونطور که گفتم حتی همون تک فریم. ولی از منطق داستانی اتفاقا تنها، یعنی تنها نه، یکی از کرکترهایی بود که دیگه اصلا بهتر از این نمیتونستی داستانشو تموم کنی و به نتیجه برسونی. یعنی از همون اولش، اپیزود اولی که تو آرکین شروع میکنی میگه این من میخوام سوار این چیزها بشم، و از آخرش که دوربین، ببین دوربین رو گرفته به اون سمت و داره اونو بهتون نشون میده و باهات خدافظی میکنه، میگه the end، تمام میشه میره. خلاصه حرفام، امیدوارم الکی پیچیده نکرده باشم. مرگ جینکس اتفاقا از همشون، از جیس و ویکتور و هایمر خیلی مشخص تره، ولی هیچ کدوم بی نتیجه و بی هدف نیست و همشون داستانشون فیتینگه و نقش خودشو داره اون مرگ ها. مثلا سر هایمر و کرکتریزیشنی که این آدم داره، ما میبینیم که این آدم واقعا دیگه پالیتیشینه، خب ساینتیست نیست اصلا. وقتی فکر کنم توی یه کلیپ دیگه نشون دادن، تریلر بود چی بود، فکر کنم تریلر TFT بود،
نمیدونم متاسفانه یه جای دیگه باید هم چیزی رو ببینه، تو آرکین نشون نمیدن، ولی تو خود آرکین هم خیلی ریز میبینیم. اصلا نمیتونه این آدم چیزی درست کنه دیگه، هرچی درست میکنه انگار داره مثلا مشکل میخوره، اصلا کار نمیکنه، یعنی به اکو نمیتونه کمک کنه، انگار اکو ساینتیست تره تا این آدم. خب ولی اون محیطی که توش قرار گرفته و اون درکی که داره و اون مدت زمانی که توی یک پارالل یونیورس دیگه بود، نه تنها این اجازه رو بهش میده که فاکین معلوم نیست تو چند ساعت، تو 2-3 ساعت یک دستگاه زی درایو رو تبدیل به چیزی کنه که میتونه تو 2 تا یونیورس پارالل جابجا بشه، بلکه متوجه میشه کرکتر آرکش این بود هایمردینگر که آقا توی سیزن 1 خیلی فوکستر بود رو مرگ و زندگی، رو زمان. خب هایمردینگر کسی که اصلا نمیمیره، میگه آقا بذار 2000 سال روی این پروژه کار کنیم اشکال نداره، ولی یورین تو که آقا من 40 سال زندم، یعنی چی 2000 سال؟ خب و این باعث میشه که هایمردینگر و این نشون میده که هایمردینگر درک از یک سری چیزها رو نداره و متوجه نمیشه که بعضی موقع ها نباید به آدما یه چیزی بدی برای بقا، یه چیزی باید بدی برای زندگی. این دیالوگو ما تو سیزن 1 میگیریم فکر کنم. خب اینا رو باید یادتون باشه دیگه بچه‌ها، سیزن 2 ادامه سیزن 1 و اثر خوشبختانه از فلش بک و یه سری مزخرفات این شکلی تا اونجا که میشه استفاده نمیکنه و سیزن 1 هم باید در نظر بگیریم در کنار سیزن 2. و به مرور که میایم جلوتر، حالا تو سیزن 2 میبینیم که چیزایی که مثلا داره اختراع میکنه اصلا هیچ کمکی به کسی نمیکنه، صرفا به اون زندگیه کمک میکنه، قدر اون زندگی رو دونستن و تلاشی که یک نفر میتونه برای زندگی بکنه. نکته هایمردینگر به اکو برگشت گفت چه همینجا بمون، همینجا زندگی کن، چه اشکالی داره؟ چون لیترالی واسش مهم نیست، اینطوریه که من آردی 2000 سال اینجام عادت میکنی دیگه، هو کرز. خب ولی میدونی در نهایت این اکوی ما رو برگردوند تا بتونه تلاش کنه در این دنیایی که عاقبت بخیر نیست، نتیجهش 100 باخته و اصلا امیدی شاید بهش نیست، این اکوی ما بهشت رو عملا گیواب کنه و برگرده به اون جهنم تا دوستاشو نجات بده. و اون فداکاری که هایمر میکنه برای زندگی کردن، فرصت بده به بقیه برای زندگی. خب ایول، این از مفهوم مرگ هایمردینگر اگه بگی مفهوم داره. این برداشت منه ها. خب مفهوم مرگ جینکس هم که گفتم، شکوندن چرخه، killing is a cycle. خب ببین اگر killing is a cycle، پس تو هم خودتو کشتی، همون چرخه رو ادامه دادی، یا شاید حتی شیکوندی چون خودت هم باز میکشی، هم اگه نکشتی باز اون میدونی همزمان دو تا هدف داره به دست میاره. پس این که کاراکتر جینکس رو به تو نشون نمیده، بابا خیلی خفنه این. کامان گایز، ببین یه اتفاقی میفته، اجازه بدید الان بهتون با تصویر میگم منظورم چیه که میخوام بهتون بگم. پایان آرکین، پایان سیزن 2 خطا داره، خب ولی it's flawed but it's beautiful. You know what I'm saying. این خطا رو شما endless در نظر بگیرید، از اینجا مهم نیست. خب اینجا رو چرا این چیز کردم، اینجا رو در نظر بگیرید جاییه که ما مثلا داریم این سوال از خودمون میپرسیم جینکس مرده یا نمرده. خب یه چیزی تو داستان سرایی هست به اسم استاپ ساین، پاز. حقیقت، اگر حقیقت این باشد که جینکس مرده، تو این نتیجه ها رو نمیگیری، تو به این چیزا فکر نمی کنی. خب حالا یک سری اثرها، من تو ویدیو خودم راجع به این قضیه صحبت کردم، میان از این حقیقت فیک و دروغین استفاده میکنن و بهش هم میگن فیک استاپ ساین. خب مثلا تو هر کاری کنی وقتی این دیواره نباشه، این دیوار حقیقت نباشد، تو ذهنت به این سمت ها میره. خب برای اینکه اثر جلوگیری کنه از اینکه
تو به این چیزا فکر کنی و یه جایی سورپرایزت کنه یا یهو بخواد دوباره این مسیر رو ادامه بده، بهش میگن فیک استاپ ساین. فیک استاپ ساین میذاره و میاد میگه که اوکی نه اشتباه داری فکر میکنی، اصلش اینه. خب مثلا بهترین مثالش فیلم دون رو میتونم مثال بزنم که احتمالاً خیلیاتون دیدید. اگه این چیزی که میخوام بگم من به خصوص اسپویل نیست، ولی خب ماینر اسپویلرز، خیلی هم ماینره. این میاد میگه که گوششو میذاره رو زمین، خب بعد میگه که صدای خواهرم انگار دارم میشنوم، شکلی که دیالوگو کنار هم گذاشته شده، شکل کاتر، شکل همه این چیزا، تو پیش خودت میگی چرا سرشو گذاشت رو زمین داره میگه صدای خواهرمو دارم میشنوم. نه تنها دابل مینینگه، خب بلکه ذهن تو رو داره به این مسیرهای مختلف میبره دیگه. بعد یه کات میزنه میبینی نه زنه واقعا بار داره و خواهر داره، این میشه فیک استاپ ساین تو، این میشه اصلا استاپ ساین تو، نمیگه مثلا فیکه. خب تو دیگه به اینا فکر نمی‌کنی، میگه آها نه ولش منظورش همون واقعا خواهره بود، در صورتی که تو دو تا برداشت متفاوت از اول داشتی و جدای از اون دو تا از برداشت متفاوتی که داشتی خود اثر هم در صورت تو رو میخواد به یه حقیقتی برسونه. اینجا یه ذره جمله بعد گفتم امیدوارم گیج کننده نشده باشه. اگر که جینکس به شما نشون بده که مرده یا نمرده به صورت یک حقیقت 100%، مخملم من و شما اینجا نمیشینیم توی یک لول عمیق‌تری به این قضیه فکر کنیم که اگه نمرده باشه باز چرخه رو شیکونده، اگه مرده باشه باز چرخه رو شیکونده. چقدر این زیباست. گرفتی چی شد؟ اینشو من اتفاقا دوست دارم. ببین ویت تجربهش، حسش به نسبت اون بلا تکلیفی آزاردهنده است. خب اذیت میکنه، یعنی منم نیستم، گفتم دیگه منم خوشم نمیاد وقتی حس اون محصول بودن رو بهم میده. ولی در نظر بگیری که این استاپ ساینه همه جا وجود داره. مثلا میگم وقتی ما یه بازی رو میریم، خب استاپ ساین شما میشه چی بچه؟ میشه کردیت بازی میشه استاپ ساین شما. خب دیگه تمام شد، به سلامت. خب وقتی شما داری مثلا چیز میکنی، یه اثری میاد و من میگم آقا بینج واچ کردن خوب نیست، چرا خوب نیست؟ شما داری مثلا پشت سر هم میبینی، اپیزود یکو میبینی، اپیزود یکو که میبینی فرصت تئوری چیدن داری، فرصت کلی فکر کردن داری که چی میشه چی نمیشه، یه هفته میتونی راجع به اون چیز صحبت کنی. ولی اپیزود بعدی که میاد، اون اپیزود بعدی میشه این استاپ ساینت. درسته که داره ادامه میده اون مسیرها، ولی میشه استاپ ساینت، چون یک سری مسیرهای ذهنی رو داره از تو میگیره، داره به ذهنت مسیر میده، میگه آقا به این فکر نکنی ها، به این فکر نکنی ها، من دارم این مسیر رو میرم. خب من دارم این کارو میکنم، من دارم مثلا اینکه بی جواب میذارم صرفا برای همین میگم از یه سری جاها به نسبت بهش پیچیده میتونم واکنششون بدم، چون هم آره هم نه. ببین الان من این همه صحبت کردم که بگم آقا این استاپ ساینا هست، همین الان تو تجربه اثر خودتو نگاه کنی دقیقاً اصلا امتحان کنید، یه بار امتحان کنید، یه انیمه 7 اپیزوده دانلود کنید، 12 اپیزوده کوتاه خوب، یه اپیزود ببینید بعد هیچی نبینید، یه هفته فقط بهش فکر کنید. خب بعد میبینی که چقدر ذهن من داره برنچ میکنه، چقدر مسیرهای ذهنی متفاوتی دارم، چقدر به چیزهای مختلف دارم فکر میکنم. تو به محض اینکه اپیزود بعد ببینی نصف اون خطا کنده میشه. خب پس مشخصا وقتی نویسنده میخواد این تجربه رو برای تو بسازه، خب نباید اون استاپ ساین رو جلو بذاره، یا یه سه جا به عمد میذاره که میشه فیک استاپ ساین. منتها با این try to explain منتها با این که الان من به خودم همچین حالتی گرفتم و دارم این چیزا رو بهتون توضیح میدم، در آن واحد در آن واحد باید بگم در این حال نه، در لحظه متوجهم که مخاطبی مثل من رو اینجوری میتونه بپیچونه، صرفاً میتونم خودم رو دارم قانع میکنم، خودم رو دارم میپیچونم که هدف اینا اینه، میخواستن این کارو بکنن و به خاطر همین باعث شده که مثلا میدونی
همچین مسیری رو طی کنن. هنوزم ممکنه فکر پشت اینا یه تکنیک نویسندگی نبوده باشه، بلکه صرفاً این بوده باشه که خب یک جعبه خالی بذارید که این چیزی که من وارد این میکنم و این آرکین باشه، هر موقع خواستم به نسبتی که این فضای تو خالیه و یک محصول یک بازم میگم جعبه شرودینگریه دیوونه شدن، هر نتیجه‌ای که ازش خواستم بگیرم و میلکش کنم، کرکترها رو زنده کنم، بکشم، هر گوهی میخوام باشون بخورم. خب همه اینا رو ما با یک کامن سنسی، با یک منطقی در نظر میگیریم، ولی نه، نمیخوام در نقض حرفام بگم، و در کنارش بین اون حقیقت ها میبینیم که اصلا حالا که فکر میکنم آره اینجور که پارسا داره میگه اگه اونجوری بهش نگاه کنم، و امیدوارم بچه، امیدوارم کاری که دارم من میکنم توجیه نباشه، امیدوارم توی لول ناخودآگاه خودم رو نپیچونم و قانع کنم با 4 تا تکنیکی که حالا به واسطه فیلم و اثرهای مختلف یاد گرفتم. اگه خودم رو نپیچونم یا نپیچونیم، آره حتی پایانش هم یه زیبایی داره که مثلا میدونی این فرصت رو به من میده که من بیشتر درگیرشم، راجع به چیزهای مختلف فکر کنم و میبینم که هنوزم باز پایان داره. خب هنوزم میبینم که اون سایکل شکسته، چه خودشو بکشه چه نکشه. هایمردینگر این هدف رو به دست آورد، جیس و ویکتور این هدف رو به دست آوردن. که ای خدایا. آره جینس نه بیشتر مشخصه که نمرده، یعنی اصلا من میگم، گفتم دیگه اگر جینکس مرده باشد اصلا یک سری جا نقض یک سری المان هایی که داستان جلو من قرار داده، ولی چون به من نشون نداده است یک سری چیزها رو، چقدر بد دارم جمله ها میچینم و کلمه هامو سوم شخص اول شخص هی دارم قاطی میکنم، میشه برداشته متفاوتی ازش داشت که به نظر من اکثرشون زیباست، اوکیه. یعنی درسته که یک سری جاها توی این حقیقت ها یه بخشش اینه که آقا این یه محصوله، این یک محصولیه که از توش میتونه هر چیزی در بیاد، میتونن خرابش کنن، میتونن میلکش کنن و ولی زیباست. مثلا من به نظرم زیباست. خب این تمام چیزایی بود که من نوشته بودم. مغزم داره سود میکشه چون به اینا قبل لایف هم فکر کرده. من خودم خستم. من بار اولی که اینجور چیزا جلوت قرار میگیره میفهمم آزاردهنده باشه، چون تو یهو داری با یک سری کانسپت و موضوعهای مختلف داری آشنا میشی و اینطوری که اوکی با الان what the fuck من با این همه اطلاعات دارم چیکار کنم. حتی یکی از بچه‌ها کامنت گذاشته بود، برگشته بود گفته بود که آقا میدم حتی که بچه‌ها کامنت گذاشته بود، برگشته بود گفته بود که من به نسبت اینکه آرکین سیزن 2 رو دیدم و این تحلیل ها و نقد ها و ویدیو بقیه حس می‌کنم هیچی نمیدونم، بعد برم 50 تا اثر دیگه ببینم بعد بیام آرکین ببینم. خب من یاد چیز افتادم، یاد خودم افتادم تو 2021. آقا با همین آرکین اوکی کن. خب هم نظر احساسی ازش لذت ببر، هم نظر تکنیکالی این چیزا رو یاد بگیر. خب عشق میکنی چون 5 سال دیگه به خودت میای میبینی نه تنها کلی چیز بلدی و اثرهای مختلفی رو به شکل متفاوت یا عمیق‌تری لذت میبری ازشون و درک میکنی، هرچند که فراستی بازی نباید در بیاری و چک لیست بزنی که خب این تکنیک رو استفاده نکرده پس بد، مهم اون حسیه که در میاره، حالا هر جوری که هست به خودت میای میبینی
این وقتی که من با آرکین گذاشتم و چیزایی که به کمک آرکین در کنار آرکین یاد گرفتم و اینکه اصلا آرکین اینقدر اثر با ارزشی بود که بخوام در کنارش چیزهای مختلف رو یاد بگیرم، خیلی چیز عزیز و خفنیه. پس بیل بعد دارید و شخم بزنید عزیزان. الان من واقعا حس نمی‌کنم یه مخاطب توی این استریم بوده باشه که یه چیزی یاد نگرفته باشه. خب من هم چیزی به شما یاد ندادم، من خودم هم از اثرهای مختلف یاد گرفتم. یه فیلم میبینم فوکسش رو ساوند افکته، همه میگن آقا ساوند افکتش خیلی خوبه، از همه چیه فیلم بدم بیاد دقیقاً راجع به همون ساوند افکتی سرچ میکنم، میخونم، یاد میگیرم. یه فیلم میبینم میگن آقا ویژوال استوریتلینگش گاده، همه چیزش من ویژوال استوریتلینگ هم خوشم نمیاد. اوکی ویژوال استوریتلینگش رو یاد میگیرم ببینم چه جوری این داره با ویژوالش داستان میگه. خب و تو با همه اینا خیلی لذت بخشه. من از من خیلی دوست داشتنیه، خیلی خفنه که آدم یه کاراکتر سیکر داشته باشه. اینو تو تلگرام هم چون گفتم اینجا تکرار میکنم، جنرالی سیکر، آرکاتایپ سیکر داشته باشه که بگرده این چیزا رو پیدا کنه، یاد بگیره، لذت ببره از یاد گرفتن و اینجور چیزا. بابا منم مخاطبم، نه من نویسندم، نه سازندم، نه انیمه ساختم، نه فیلم ساختم، هیچ گوهی نخوردم. خب من یک گاوم که اینو گفتم دیگه تو ویدیوم، دقیقاً همون حرفو تکرار میکنم. من یک گاوم که هی میبینم چقدر گاوم و سعی میکنم چیز کنم دیگه، به این گاوه دیتا بدم، بگم اوکی حداقل دیگه ذره کمتر گاو باش، 4 تا چیزام یاد بگیر، میبینی که غذا هم خوشمزه‌تر میشه. ناراحتم. نتیجه چی شد؟ نتیجه چی علی جان؟ خب من که یه داستان بعد پایان بودش برای خودم درست کردم برای شخصیت ها. خب دیگه اگه اثر تموم میشد میبستی میرفتی همچه اتفاقی میافتاد؟ نه، چون تموم شد. تو حق نداری مسیر دیگه رو برای خودت تصور کنی، هرچند که خیلی سطحی ها، یعنی یه سری آدم ها توان این قضیه ندارن، یا شاید خیلی، نمیدونم دقیقا، من دیتایی ندارم الان، ولی حرفم اینه که مثلا تو در هر صورت بازم میتونی پایان بیخیال شی و تو ذهنت حس کنی و یه قدم برگردی عقب دوباره تصور کنی که اوکی چه مسیری رو میتونست پیش بگیره. همچین چیز دور از ذهن عجیب و غریبی هم نیست. ولی آره من از که بازم نوتیف نمیاد، یه بار دیگه دونیت ها رو چک کنم. ای بابا کسی دونیت نکرده، ای بابا 200 دونیت نشد. بازم در هر صورت مرسی از امین و بنفی برای دونیت هاشون، دمتون گرم. کل این بحث که بله به نتیجه رسید، ولی خب یه کاری رو بگید ما بکنیم یا نکنیم. من اینجوری هم که همین الان بکنیم که تمام شه بره، من خودم هم دیگه به زندگیم برسم، یا میتونیم فردا این کارو بکنیم. استریم نکریت 4 ساعت است با کارگرد. بذار اینطوری بهتون بگم، مهمترین آدمی که تو زندگی میشناسم به نسبت لیگ و داستانش کارگردان آرکین. خیلی ساده، بشینیم 4 ساعت استریمش، ولی از 4 ساعت فقط 2 ساعتش راجع به آرکین صحبت میکنن. آره 2 ساعت دقیقاً، و بعد از اون اصلا میرن کارهای دیگه میکنن. این 2 ساعت رو هم بشینیم ببینیم یا بمونه بعدن. من میگم الان میدونم خستید، منم خودم هم خستم، ولی میخوام حال قضیه رو بکنم دیگه، داره حالم از آرکین به هم میکنه. خستم واقعا. ولی آره میشونیم این 2 ساعت رو ببینیم و اینکه الان وقتشه دیگه. اون سوال هایی که بچه هم من پرسیده بودن دیگه من همه رو جواب دادم. اگه سوالی تو ذهنتون هست الان در لحظه به نسبت چیزایی که گفتم یه چیزای مختلف بپرسید من جواب بدم. حالا این استریم رو یا میبینیم 2 ساعت رو یا نمیبینیم دیگه. ان شاءالله در آینده کلی دونیت چی. نه شوخی میکنم، اوکی لطف دارید در هر صورت، ولی خب من خیلی جاها اگه واقعا شرایط زندگی چی میگن رو به سامان تر بود، چیز نمی کردم، دونیتو میبستم. همیشه این حرف رو زدم از همون زمانی که تو آپارات هم بودم، میگفتم که ای بابا ای بابا دونیت شدیم. اصلا یادمه وای چه دورانی بود دونیت میشدم،
تو رو همینجوری تازه فهمیده دونیت تو زندگیش چیه، میخواد دونیت کنه حالشو ببره. من همین گفتم پسر خیلی داری دونیت میکنی یا مثلا اوکی ممنون بکن، اتفاقا بکن نیاز دارم ولی وابسته نشو، چه بدونم زندگی تو به خاطر دونیت به فاک نده، فکر نکن خبریه. چیز عجیب و غریبی بود. عجب انقدر استریم نکردم که داریم میریم تو گذشته. پس به نظر امکان داره از جینکس تو سریال بعدی زیاد استفاده کنن؟ زیاد نه ولی به نظرم میتونه نقش خودشو داشته باشه. یعنی میگم به نظرم بد نیست به عنوان یه ساید کاراکتر باشه، خیلی ریز یه سری کارا رو انجام بده که اونقدر تو داستان تأثیر نمیذاره، چون من نمیخوام یه بار دیگه مثل مارول بشه. من نمیخوام برای فهمیدن لوکی سیزن 1 یا 2 20 تا فیلم دیگه ببینم، نمیخوام. و اگر بتونه اینو هندل کنه که نمیتونه، به احتمال زیاد حداقل تصورم اینه، خیلی خوب میشه. درس دارم، گناه دارم دیگه منم زندگی دارم، آرکین زندگی هم را اونم فردا میتونیم ببینیم ولی خب تایمشو مطمئن نیستم، فردا میبینیم نهایت. ولی خیالتون راحت که این استریم تبدیل به یه ویدیو میشه، فقط شاید طول بکشه خب چون 3 ساعت صحبت کردم، من میخوام اینا رو دوباره بشنوم و کات بزنم. حدسم اینه که با لو کات برم جلو، یعنی خیلی کم کات بزنم و خیلی اینطوری برم جلو که آقا اوکی فقط غلطامو بگیرم و هر فاصله‌ای که میدم، هر نفسی که میگیرم و کات نکنم که دهنم سرویس بشه. تو یوتیوب میاد فردا هم که مثلا استریم چیزو دیدیم، استریم نکریت و کارگردان دیدیم، یک سری سوالم اونجا جواب داده میشه که دوباره اضافه میکنم به آخر این ویدیو و همش هم روی یوتیوب میره. من یه چیزی یوتیوب هم باز نمیشه، یه چیزی من بهتون بگم آقا بچه‌ها، افتر گلو بشینید این 3 اپیزود رو ببینید. مرسی. اینا چیه دیگه حاجی؟ یا علی افتر گلو آرکین، یا افتر گلو اکت 1، افتر گلو اکت 2، افتر گلو اکت 3. هر اکتی که داشت تموم میشد هر هفته نیم ساعت یه ساعت بعد از اینکه آرکین تمام میشد این میمدن از هم یک سری سوال ها رو میپرسیدن. اگه نه نمیتونم اینا رو تو استریم نمیتونم، البته میتونم ببینم، باید دانلود کنم صرفا چون وی پی ان نمیتونم بزنم، باید دانلود کنم. میتونیم اینا هم تو استریم ببینیم ولی پیشنهادم اینه خودتون ببینید، چیز عجیب غریبی نداره، سوالای مختلفی مطرح میشه و میگم اکت 1 اومد این اومد، اکت 2 اومد این اومد، اکت 3 تمام شدم این اومد. داستان عاشقانه بین کوبا جینکس هم ادامه پیدا می‌کنه تو سریال بعدی. بعید میدونم طبق گفته خود کارگردان اینطوری گفته که یک سری داستانا رو می‌خوایم ادامه بدیم ولی چه جوری میخوان ادامه بدن و اینا رو نمیدونم. و اینکه احمقانه میشه اگه فقط بخواد داستان اکوبا جینکس رو روایت کنه، احمقانه میشه. مگه اینکه اسپیناف بده اونم طول میکشه. یعنی به راه حلش باید خیلی باید فکر کرد دیگه. چرا روایت نمیشه؟ اگه روایت بشه چرا باید بشه؟ چطوری بشه؟ اگر توی منطقه دیگه باشن و فقط صرفا داستان این دوتا باشه چقدر احمقانه میشه؟ چقدر اسکیل به قضیه بدن یا ندن؟ و تو اکت 3 اشاره مخفی به زنده بودن جینکس کردن. اشاره که نه ولی خب معلوم بود دیگه، معلوم بود. آقا پس قرار شد این استریم هم نبینیم، فردا ببینیم این 2 ساعتو. سوالی دیگه ندارید؟ ارزش ادامه دادن رو که داره ولی خب حرف من اینه خیلی تصمیم ها رو باید در نظر گرفت. به سادگی این که من مخاطب میخوام داستان این دوتا ادامه پیدا کنه نیست. همین دقیقاً همین صحبت هایی که توی این چند ساعت کردم دیگه. ادامه دادن داستان یک سری کاراکترها برعکس خراب میکنه و آسیب میزنه به داستان کلی شاید یه سری جاها و احمقانه میشه در نهایت چون خود مخاطب تقاضای بیشتری داره.
برای یک سری چیزها. خب اگر چیزی نمیمونه ما دیگه بریم. دمتون گرم که تو استریم بودید و این حرفا. حالا فعلا نمیبندم، منتظرم اگه سوالی بود بپرسید. اینا حالا باید ببینم کی ویدیو میکنم. فردا بازم لایف خواهم بود، ساعتش رو نمیتونم قول بدم یا بگم کی. 2 ساعت استریم نکریت و کارگردان رو میبینیم. همین دیگه فکر نمیکنم محتوایی از آرکین بخوام بمونه اون عجیب و غریب، مگه اینکه نکات اکتسه با یه چیز دیگه میمونه. ولی خب حالا شاید تو دماسیا بتونن با جینکس ادامه بدن. آخه همون حرفی که دارم میزنم و همین الان خودت گفتی، دماسیا، اسم دماسیا اومد. چرا باید داستان اکو و جینکس رو فقط تو دماسیا دنبال کنی؟ اصلا چرا باید بری یه منطقه دیگه که فقط داستان اکو و جینکس رو دنبال کنی؟ میدونی اصلا خودت یه جوریت میشه تو اینطوری که خب چرا اینا رفتن کاملا یه ریجن دیگه و بازم فوکس رو اکو و جینکسه. قربونتون. اوکی پس من بیت یه دقیقه بازم میمونم، بعد از اون دیگه استریم میبندم، چون ترجیح میدم برای کسی خواست چیز بپرسه بگه، مخصوصا که نمیدونم استریم چقدر دیلی داره. امیدوارم که خسته نشده باشید. امیدوارم که یه سه جا من فیل بداه قضیه رو بردم خوب رفته باشه جلو. این صحبتی که ما تو این استریم داشتیم فکر کنم میتونست تو 1 ساعت جمع بشه، چون میام یه سری چیزا رو متن نوشته بودم، اگه 100% رو متن میخوندم. اون تو ترجیح دادم یه سری جا فیل بداه باشه، یه سری جا شما مخاطب درگیر باشید با ویدیو. اسمتونم بگم یادگاری بمونه تو ویدیو: علی زمانی، فوکسی بوی، رایان سبزچی، ایمورتال، لستود اسچندین، اوه مای گاد، امیر ادلر، reestream.io، علیز بهرامی، امیر 207، محمد، بنفی، باربوت، نات آیتاها، لئوناردو داوینچی، ایفریت، علیرضایی، لوپ لوپ و اوجن هم که اومد یه چرت پرت گفت رفت دیگه، اون مهم نیست. نمیدونم شاید بخواد دنبالش بگرده با اینکه مثلا بگم اکچولی یه چیزی هم بذاری من بگم بعد میرم دیگه هیچی جواب نمیدم، برای این واقعا میرم. قربانت. این یه المانی توی سری داستان ها هست که این هم باز کلیشه است. ما یک دنیا و یک اکوسیستمی داریم برای تعریف کردن. برای تعریف کردن این اکوسیستم و دنیا یک کرکتری رو میذاریم جلوی این دنیا که اون دنیا حالت الین لایک توری براش داشته باشد. یعنی چی؟ یعنی اگر من انسان برم مثلا توی یک چه بدونم مریخ و اونجا یک جامعه، یک سوسایتی، یک چیزی باشه، من چون به نسبت اونا ناآشنام به تمام حرکاتشون توجه میکنم و همه چی رو سوال میپرسم. خیلی چیزها هستش که ما توی کالچر، فرهنگ، ناخودآگاه، هر چی کالچر فرهنگو چه دوبار گفتم، حالا توی اون ناخودآگاه همون، توی اون سبک زندگیمون رخنه کرده و نمیایم اونا رو توضیح بدیم همینطوری. حتی بچه هم وقتی به دنیا میاد ناخودآگاه همینا رو میفهمه و همون کار رو انجام میده. ولی تو وقتی همچین چیزی رو میخوای در بیاری و به مخاطب نشون بدی، یه کرکتری میسازی که الین لایک توری دنیایی که توش قرار گرفته و اینطوری همه چی رو زیر سوال میبره و تو درک بیشتری از اون دنیا خواهی داشت. اگه به این حرفم دقت کنید احتمالاً تو یه سری فیلم‌های مورد علاقه‌تون همچین چیزی رو قطعاً دیدید، امکان نداره ندیده باشید. به نسبت این شاید مثلا داستان جینکس و اکو رو اونطوری دنبال کنیم که مثلا به کمک اینا با دماسیا و فرهنگ و کالچر اونا آشناشیم. دیوید لایت، دم شما هم گرم. میام الان میام. اسم شما هم نگفتم.
جمالی، دیوید لایت، دم شما هم گم. منم خواب بودم ولی دنبالت میکنم. دمت گم که واقعا اینقدر تایم گذاشتی پای آرکین. آرکین رو دوست داشتم، دوست نداشتم واقعا منت چیزو اینا نمیذارم. وای برای مخاطب این کار کردم. آرکین رو دوست داشتم و لذت میبرم از وقتی که بابتش میذارم. خوشحالم که میتونم در کنارش چیزی یاد بگیرم و با آدم‌های متفاوتی راجع به اون اثر صحبت کنم. اصلا لذت بخشه که یه چیزی مین استریم باشه، کامیونیتی بیشتری داشته باشه تا با آدم‌های بیشتری راجع به اون چیز بشه صحبت کرد. من خوشم نمیاد از الیتیست بودن این حرف. خیلی مفید بود چون وقتی این نکاتی بود که تو گفتی به دوستان میگفتم نمیتونستم صحبت کنم، در واقع یکم گیجشون میکردم. یه ذره حرفتو متوجه نشدم ولی کلا منم سعی میکنم تو مثلا یه سری توضیحایی که تو ویدیوام میدم سعی میکنم عمدن توضیحایی باشه که اگه یه نفر کم آورد مثلا نسبت به فلان جا برای دوستش چطور اون چیز رو تعریف کنه یا بگه، بتونه یه چیزی بگه و تعریف کنه. یعنی اصلا خوشحال میشم که بتونم دقیقا همین کارو بکنم، یعنی بتونم یه 4 تا مثال درک بیشتری از یه چیزی به مخاطب بدم که دقیقا بتونه اون حسی که داره ولی نمیتونه تو کلمات بچینه رو، حالا چه به کمک هر چیزی که هست، بتونه بگه مثلا به دوستش. واقعا اثر ارزشمندی. آقا بوس بهتون، دمتون گرم. من همیشه حالا خیلی وقت استریم نکردم ولی اون کسایی که از قبل استریم من دنبال کردن میدن من همیشه خدافظی واسم سخته، یعنی سخت تموم میکنم استریمو دیگه، بس دیگه چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم. امیدوارم که از این استریم لذت برده باشین، امیدوارم که مخاطب نخورده باشم این حرفا. همین چیز. شب و روزگار خوش. خب الکی ادا اینو در بیارم که نمیدونم استریم تمام شده مثل قدیما.